جنگجویان جهادی و کمدی الهی. نویسنده کوروش ب. تولید و پخش از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com. خاطرات جورج. کم کم به منزل رسیدیم و بعد از آماده کردن قهوه با هم به تراس پشتی منزل رفتیم تا سیگاری بکشیم و قهوه بنوشیم. گفتم میدانی یکی از لذت‌های به ظاهر کوچک من چیست، جورج؟ نه نمیدانم، شاید کنجکاوی باشد. گفتم بله دقیقاً، و الان کنجکاوم که کمی بیشتر تو را بشناسم. جورج لبخندی زد و گفت دکتر جان کوتاه بیا، باور کن من آنقدرها هم که تصور میکنی عجیب و غریب نیستم و شخصیت ساده‌ای دارم. گفتم پس تعریف کن. جورج از چه بگویم؟ گفتم از زندگیت و اینکه چرا غمی در صورتت پنهان داری. جورج راستش دکتر جان داستان زندگی من طولانی است و شنیدن آن حوصله میخواهد. گفتم سر و پا گوشم. جورج وقتی بچه بودم یک باغ زیتون در لبنان داشتیم و من و پدرم و هر سه برادرم که از من بزرگتر بودند در آن باغ کار میکردیم و کل خرج خانواده را در میآوردیم و پسنداز هم داشتیم تا اینکه پدرم سرطان گرفت و تمام سرمایه من را برای او خرج کردیم. کارمان به قرض گرفتن رسید و بدهکار شدیم تا آنجا که باغ زیتون را فروختیم. بعد از آن هم مادرم هر روز گریه می‌کرد. نمی‌دانم اشک‌هایش به خاطر باغ بود و یا به خاطر سرنوشت ما. من و برادرانم و حتی مادرم شروع به کار در باغ‌های مردم کردیم و نیز در باغ خودمان که دیگر به ما تعلق نداشت. خیلی سخت بود برای باغی کار کنی که یک روز متعلق به خودت بوده و حالا خود از آن نصیبی نداشته باشی. هرچی می‌دویدیم و به جایی نمی‌رسیدیم. احساس می‌کردم که دست و پایم را با طناب بستند و در دریا انداختند و هرچه بیشتر خودم را تکان می‌دهم بیشتر در عمق آب فرو می‌روم. زندگی ما از غرق شدن در کف مخوف و مرگبار دریا تلخ‌تر شده بود و هرچه حال پدرم بدتر می‌شد فشار روی ما بیشتر می‌گردید. یک همسایه مسلمان هم داشتیم که بی‌دریغ به ما کمک می‌کرد، اما مگر چقدر در توانش بود؟ آنها هم کشاورز بودند و وضعیت اقتصادی خوبی نداشتند. یک روز پدرم همه ما را جمع کرد و بوسید و در آخرین نفسهایش گفت هوای همسایه را داشته باشید. سپس چشمانش را بست و به دیار باقی شتافت. ما مانده بودیم و یک زندگی فلاکتبار که هر روز مشکلات جدیدی به آن اضافه می شد. آنچنان در تنگنا قرار گرفتیم که برادرانم یک به یک برای کار به اسرائیل رفتند. اما من نمی توانستم مادرم را تنها بگذارم. انگار تقدیرم این بود که هر روز با چشمان خودم پژمرده شدنش را ببینم. خسته و غمگین شده بود. آنقدر که بالاخره یک روز ریشه هایش بوسید و از جمع زنده ها محو شد. برادرانم که برای تشییع مادرم از اسرائیل برگشته بودند، از من خواستند همراه آنان بروم و من نیز که دیگر امیدی برای زندگی در لبنان نداشتم، پیشنهاد آنان را قبول کردم و راهی شدم. جورج آهی کشید و ادامه داد: لبنان برای من خاطرات خوشی نداشت، بلکه انبار غمی بود در سینه‌ام که غبارهای سفید رنگش بر موهای من 20 ساله نشسته بود. برای همین بود که در مقابل پیشنهاد مهاجرت مقاومت نکردم و به امید پیدا کردن راه نجات راهی اسرائیل شدم. در اسرائیل در گاراژ برادرانم مشغول به کار شدم و همزمان به دانشگاه رفتم. علاقه‌ام به رشته تحصیلیم موجب شده بود که دیوانه‌وار درس بخوانم. احساس می‌کردم که اگر حرکت نکنم گندیده خواهم شد. جورج نفس عمیقی کشید و گفت: در دانشگاه با یک دختر آشنا شدم به اسم بتیا. من به او آسیه می گفتم، همان کسی که طبق کتاب مقدس موسی را از آب گرفت. او در اوج ناامیدی من به نجاتم آمد. به طرز عجیبی شبیه بودیم، هم در رشته تحصیلی و هم در عشق به شعر و ادبیات و هم در شخصیت. آنقدر دوست داشتنی بود که چاره‌ای جز عاشق شدن نداشتم.
غم، شادی و حتی سکوت یکدیگر را می‌فهمیدیم. 23 ساله بودم که آسیه را شناختم. او هم تقریباً همسنم بود. تا آن زمان نمی‌دانستم لذت کنار کسی نشستن و آرامش قلبی یافتن یعنی چه. با او بود که خلأ زندگیم پر شد و عشق واقعی را یافتم. همانطور که جورج راجع به عشق خودش و آسیه میگفت بی‌وقفه لبخند میزد. برق شوق را در چشمانش میدیدم. گفتم جورج، من تا حالا تو را اینطور ندیده بودم. گفت دکتر جان، ما با هم روزگاری داشتیم. در اولین کتابی که به او هدیه دادم شعری از نزار قبانی برایش نوشتم. هرگز از دیده‌ام دور نشو، چرا که بی تو خورشید بر هیچ ساحلی نمیتابد. چشمان جورج از شادی برق میزد. طوری تمام خاطرات احساسیش را با جزئیات به یاد میآورد که گویی همه چیز چند روز قبل اتفاق افتاده باشد. با ذوقی وصف ناشدنی ادامه داد: از جبران خلیل جبران زیاد برای هم شعر می‌خواندیم. گفتم برایم جالب است که یک نفر بتواند آنقدر تو را به وجد بیاورد. اشک در چشمان جورج حلقه زد و گفت بله، انگار فقط او بود که میتوانست من را به وجد بیاورد. اما متاسفانه رفت و من را در این دنیای بیدر و پیکر تنها گذاشت. آن دختر برای من فراتر از زیبایی دنیوی بود. هنوز هم خاطره دو چشم مشکیش را که در صورت بلوریش برق میزد به یاد میآورم. انگار چشمانش هر روز جلوی من است. 20 سال است که عشق او را با خود یدک میکشم. جورج لحظه‌ای سکوت کرد، سپس به روبرو خیره شد و گفت بعد از اینکه لیلای من رفت گریه‌های شبانه را تجربه کردم و این بغضی که هنوز هم در گلویم خانه ساخته و از من جدا نمی‌شود هدیه همیشگی او به من است. با صدای آهسته گفتم او هم همینقدر تو را دوست داشت؟ جورج شاید هم بیشتر. ما مکمل هم بودیم. در طول دوران دانشگاه این عشق روز به روز عمیق‌تر می‌شد. ساعتها با هم حرف می‌زدیم و هر کلامی بر عشق ما می‌افزود. حرف‌هایمان تمامی نداشت. به محض دیدن یکدیگر واژگان جاری می‌شدند. او بود که من را به حرف در می‌آورد، وگرنه من ذاتاً آدمی درونگرا و کم حرف بودم. گفتم حق با توست. از دست دادن کسی که دوستش داشته ای می تواند هویتت را تغییر دهد. عشق از دست رفته زجرت می دهد و به زانو می اندازدت. این حرفا را که می زدم به یاد عشق از دست رفته خودم می افتادم و اینکه چقدر آرزو داشتم یک بار دیگر او را ببینم. اشک در چشمانم جمع شده بود. جورج هم سکوت کرده بود. اشکی که از گوشه چشمانش جاری بود در زیر نور ماه برق می زد. چند لحظه بعد صدایش را صاف کرد و گفت شهر درونم ویران شد. هیچ وقت تصورش را هم نمی کردم که این رنج بتواند سالها مثل خور درونم را بخورد و من را فرسوده سازد. گفتم الان چه؟ آیا با کسی در رابطه هستی؟ جورج: نه، بعد از او تنهایی را ترجیح دادم. آنقدر او را دوست داشتم که وقتی کنارش بودم نمیفهمیدم کی شب می شود و کی روز. زمانی که قرار بود به دیدارش بروم برای اینکه چند لحظه بیشتر با او باشم تمام مسیر را می دویدم. لبهایش آنچنان شرابی در خود داشت که وقتی از آن می نوشیدم تشنه‌تر می شدم. اولین بار که بوسیدمش غرق در شوق و لذت در ملکوت می چرخیدم و چند دقیقه‌ای طول کشید تا به خود آیم و او مات و مبهوت از من پرسید چه اتفاقی برایت افتاده؟ و من در جوابش ساکت فقط به لبهای یاقوتیش می نگریستم. نمی توانستم حرفی بر لب بیاورم، انگار که مست باشم و یا اینکه روحم را از من گرفته باشند. با عشق او صبح را به شب می رساندم و شب را به صبح. با عشق او می خوابیدم و بیدار می شدم و حتی در خواب با عشق او زندگی می کردم و در رویا می دیدم که با هم خانواده‌ای تشکیل داده ایم و بچه‌هایمان دورمان می گردند. گفتم شما که آنقدر در کنار هم خوشحال بودید چه شد که یکدیگر را از دست دادید؟ جورج: قصه‌اش طولانی است. در واقع به محض فارغ التحصیل شدن غیبش زد. برای چند هفته او را ندیدم. وقتی که دوباره دیدمش بی اختیار به سمتم دوید و مرا محکم در آغوش فشرد. انگار دلتنگی به او هم اثر کرده بود. هر دو اشک می‌ریختیم. شانه‌هایم می‌لرزید. شجاعتم را جمع کردم و بدون آن که از قبل برنامه ریزی کرده باشم آهسته کنار گوشش زمزمه کردم آسیه، با من ازدواج می‌کنی؟ ساکت در آغوشم لم داده بود و جوابی نمی‌داد. گفتم نمی‌توانم بدون تو زندگی کنم، نجاتم بده. صورتش را از کنار صورتم دور کرد. دستانم را در دستهایش گرفت و لبخندی بر لب آورد. سپس دستانم را رها کرد و آهسته از من دور شد و رفت.
حرکتش را به عنوان جواب مثبتی قلمداد کردم که از طرف دختر خجالتی داده شده است. اما باید کاملا مطمئن می شدم. شب برای اطمینان از برداشتی که کرده بودم به او تلفن زدم. پشت تلفن گفت من حرفی ندارم اما باید خانواده‌ام را راضی کنی. نمیدانستم چرا آنقدر تردید دارد. از او خواستم که از پدرش اجازه خواستگاری را بگیرد و روزی برای این کار تعیین شود. شب قبل از خواستگاری چنان اضطرابی داشتم که نمیتوانستم چیزی بخورم. تا صبح خوابم نبرد و صبح وقتی که در آینه نگریستم احساس کردم که رنگ به رخساره ندارم. به آسیه زنگ زدم و شرح حالم را برایش گفتم. خندید و این شعر را برایم خواند. دوستت دارم و هراسانم دقایقی بگذرند که بر حریر دستانت دست نکشم و چون کبوتری بر گنبدت ننشینم و در مهتاب شناور نشوم. سخنت شعر است، خاموشیت شعر و عشقت آذرخشی میان رگهایم چنان سرنوشت. این چند بیت بود که به من آرامش داد و روحم را غرق در صفا کرد. اما چه حیف. صدای جورج بغض‌آلود شد و لحظه ای سکوت کرد. نمیخواستم او را مجبور به حرف زدن کنم. دستی روی شانه اش گذاشتم و گفتم با سیگار موافقی؟ گفت بله موافقم. سیگاری برایش آتش زدم. لبخند تلخی بر لب آورد. چای آوردم و با هم نوشیدیم. جورج لحظه ای سکوت کرد و نگاهش را به سیگاری که در دست داشت انداخت و چند پک عمیق به آن زد. گویی که میخواست تمام غمهای جهان را با آن ببلد. به آسمان خیره شد. دود سیگار را از دهانش بیرون داد و گفت به جای که پدر و مادرم که هیچ کدامشان در آن مرحله مهم زندگی با من نبودند، از برادران بزرگم خواستم که همراه من به خواستگاری بیایند. خانواده آسیه از من و برادرم به گرمی استقبال کردند. پدرش راجع به پدر، مادر، برادران و تحصیلات من سوالاتی پرسید و گفت پسرم در این که تو مرد برازنده‌ای هستی شکی نیست، اما برای خانواده ما مهم است که بدانیم دامادمان به چه دینی باور دارد. مکسی کردم و گفتم من مسیحیم. پدرش با شنیدن این کلمه یکه خورد اما به روی خودش نیاورد و بحث را عوض کرد. نیم ساعت بعد بلند شدیم و از منزل بیرون رفتیم. وقتی به خانه رسیدیم بلافاصله با آسیه تماس گرفتم اما او تلفن را جواب نمیداد. تا 3 روز بعد هم تماسهای من را بی پاسخ گذاشت. نمیدانستم چه اتفاقی افتاده. آیا خانواده‌اش من را برای دامادیشان نامناسب دانسته‌اند و یا خودش منصرف شده؟ بالاخره شب 4 آسیه به من زنگ زد و گفت پدر و مادرم با ازدواج ما مخالف هستند. گفتم چرا؟ آسیه با صدای بغض‌آلودی گفت برای اینکه تو مسیحی هستی. گفتم مگر به آنها نگفته بودی؟ گفت نه. گفتم خب حالا چاره چیست آسیه؟ باید یهودی شوی. گفتم باید یهودی شوم برای چه آسیه؟ تنها چاره همین است. گفتم این کار که امکان ندارد آسیه. مگر من را نمیخواهی؟ گفتم چرا آسیه؟ پس تنها راه همین است. گفتم چه راه حل عجیبی؟ چرا با آنها صحبت نکردی؟ آسیه چرا این حرف را میزنی؟ اصلا تو چه میدانی که در خانه ما چه گذشته؟ من 3 روز تمام هیچ چیز نخوردم تا بتوانم رضایت پدر و مادرم را بگیرم و آنها هم این کار را مشروط به یهودی شدن تو کردند. با شنیدن این حرف حالم دگرگون شد. فهمیدم که خانواده‌اش از یهودی‌های متعصب هستند و به هیچ وجه قبول نمی‌کنند که دخترشان با مردی غیر یهودی ازدواج کند و اگر پافشاری آسیه نبود حاضر نبودند که بار دیگر با من روبرو شوند. به هر حال شرطی که آنها گذاشته بودند چیز ساده ای نبود. وقتی که این سخن را شنیدم احساس کردم که مغولان با اسب‌هایشان بر من تاختند و استخوان‌هایم را لگدکوب کردند. تمام بدنم درد می‌کرد. و هرچه فکر می‌کردم نمی‌توانستم دینی را که با آن رشد کرده بودم کنار بگذارم. باور به مسیح در تک تک سلول‌های بدنم همچون روحم رشد کرده بود، اما بدون آسیه هم نمی‌توانستم زندگی کنم. او گرمابخش روحم بود و فکر از دست دادنش قلبم را می‌آزرد. میخواستم بدون آنکه دینم را تغییر دهم به هر نحو شده پدرش را راضی به این کار نمایم. بنابراین آدرس محل کار پدرش را پرسیدم و نزد او رفتم، اما هرچه اصرار کردم بیفایده بود. پدر آسیه گفت گاهی برای به دست آوردن باید چیزهایی را از دست داد. مردد بودم. از یک سو نمیخواستم زیر بار تغییر دین بروم و از سوی دیگر نمیخواستم آسیه را از دست بدهم. چند روزی در فکر بودم. نمیتوانستم تصمیم بگیرم تا اینکه بعد از 2 هفته آسیه به من زنگ زد و برایم شعری خواند که قلبم را آتش زد. هنوز به درود نگفته ای دلم برایت تنگ شده.
چه بر من خواهد گذشت اگر زمانی از من دور باشی؟ هر وقت که کاری نداری انجام دهی تنها به من بیندیش. من در رویای تو شعر خواهم گفت، شعری درباره چشم هایت و دلتنگی. دستان جورج می‌لرزید و لب‌هایش برش داشت. طوری مشتش را گره کرده بود و انگشتانش را به کف دستان می‌فشرد که برجستگی رگ‌های دستش کاملاً مشخص بود. آنقدر که احساس کردم هر لحظه ممکن است بترکند و خون همه جا را فرا گیرد. جورج ادامه داد: آن روز دیوانه‌وار در کوچه، خیابان، پارک و هر جایی که با آسیه رفته بودیم قدم زدم و خاطره‌هایم را مرور کردم. بین دو راهی مانده بودم. در یک سو فرشته محبوبم بود و در سوی دیگر دینی که با آن بزرگ شده بودم. علاوه بر عذاب وجدان به خاطر تغییر دینم، صورت برادرانم که به سختی توانسته بودند با حمایت جامعه مسیحی گاراژی دست و پا کنند و در آن به کار مشغول شوند، پیش چشمانم نقش می‌بست، چرا که تغییر دین من توانست آینده آنان را نیز خدشه‌دار کند. چند روزی با خود کلنجار رفتم و نهایتاً ماجرا را برای برادر بزرگترم که حال پریشان من را دیده بود تعریف کردم. دستی بر شانه‌ام زد و گفت: هر کاری که فکر می‌کنی درست است را انجام بده و نگران ما و حرف مردم نباش. این سخن برادرم به من آرامش داد و خیالم بابت آنان راحت شد، اما هنوز نمی‌توانستم وجدان خود را برای تغییر دین راضی کنم. به کلیسا رفتم و در پیشگاه مسیح زانو زدم و دعا خواندم. به دنبال چاره‌ای بودم. نمی‌دانم چقدر گذشت تا وقتی که کشیش آنجا به سراغم آمد. او که استیصال من را دیده بود کنارم نشست و گفت: جوان، خوش آمدی. کاش بتوانم کمکی به شما کنم. انگار از چهره‌ام فهمیده بود که درمانده‌ام. اول دچار تردید شدم، اما بعد همه اتفاقات را برایش شرح دادم. گفت: عشق سبب تعالی روح می شود و به همین دلیل است که خداوند آن را در وجود انسانها قرار داده و تو فرزندم. اگر فکر می کنی در کنار عشقت آرامش داری و به درگاه خداوند نزدیک تر می شوی، این کار را انجام بده. صحبت کشیش عقده‌هایم را گشود. نمیدانم چرا، اما تا حد زیادی خیالم آسوده گشت و در مورد تغییر دین تصمیمم را گرفتم و به آسیه با این شعر خبر دادم: جانم از آتش فشانها گذر می کند، با خویشتن در جنگم، از خود عبور می کنم، تو آن سوی من ایستاده ای و لبخند می زنی و لبخند تو آنقدر بقا دارد که به خاطرش از آتش بگذرم. من طلا خواهم شد، می دانم. تازه آن موقع بود که بعد از چندین شبانه روز راحت خوابیدم و فردای آن روز با راهنمایی خاخامی که آسیه معرفی کرده بود مراحل یهودی شدن را یک به یک پیمودم. اول باید مختون می شدم که این کار را با رفتن به بیمارستان انجام دادم. در این لحظه فرصت را مناسب دیدم که لبخندی بر لبان جورج بنشانم. رو به او کردم و گفتم: جورج، پس تو هم ختنه شده ای؟ لبخندی بر لب آورد و گفت: بله. گفتم: به به، مبارکا باشه، کو ببینم. خندید و گفت: دست بردار دکتر. گفتم: چیه بابا؟ میخوام ببینم اون دکتری که عملت کرده کار بلد بوده یا خراب کرده. جورج: خودم قبلا بررسی کردم، کارش خوب بوده، نگران نباش. گفتم: حالا از ما گفتم بود. خندیگه بلندی کرد و دستش را بر پشت دستم زد و گفت: قول میدهم اگر مشکلی داشتم حتما خبرت کنم. گفتم: راستی شنیدی یه نفر میره ختنه میکنه، بعد بهش میگن باید دامن بپوشی، برمیگرده میگه نامردا مگه چقدرشو بریدید؟ جورج قاه قاه خندید. کمی بعد از او پرسیدم: مرحله دوم چه بود؟ جورج: مرحله دوم یهودی شدن، غسل میکواه، غسلی که باید در یک لحظه تمام بدنم را زیر آب قرار می دادم. البته آبی با شرایط خاص. گفتم: تصور می کنم مانند همان غسل ارتماسی خودمان باشد. جورج: بله. گفتم: بعد چه شد؟ جورج: بعد از مراسم غسل طبق رسوم یک دعا را روی کاغذ نوشتم و بین سنگ‌های معبد سلیمان گذاشتم و تصمیم داشتم که هدیه‌ای را هم بعد از عروسی به معبد اهدا کنم. گفتم: مرحله سوم چه بود؟ جورج: مرحله سوم حضور در یک مراسم و اعلام براءت از هر دینی بجز دین یهود بود. گفتم: آن را هم انجام دادی؟ جورج: بله، مشکلم از همانجا شروع شد. گفتم: چطور؟ جورج: آن روزی که قرار بود در حضور 3 خاخام 3 بار به حقانیت دین یهود شهادت دهم، هنگام مراسم لرزه بر اندامم افتاد و از اینکه 3 بار مسیح بودن عیسی را انکار کرده بودم احساس گناه می کردم.
اما به خاطر آسیه حاضر بودم هر کاری انجام دهم. آن روز علاوه بر آن 3 خاخام، آسیه و پدر و برادرش هم حضور داشتند. اضطراب تمام وجودم را فرا گرفته بود، اما بالاخره تمامی جملاتی را که خاخام‌ها گفتند تکرار کردم و در آخر میبایست تأکید میکردم که دین یهود را با تمام وجود و به خاطر عشق به خدا قبول کردم. اما موقع گفتن این جمله زیر لب و به آهستگی کنار گوش آسیه گفتم و به خاطر عشق آسیه. هنوز جمله آخرم تمام نشده بود که ناگهان برادر آسیه با چهره خشمگین و برافروخته به سمتم آمد و فریاد زد: شنیدم که چه گفتی. سپس به سمت میز رفت و کتاب تورات را برداشت و صفحه‌ای از آن را باز کرد و به پدرش نشان داد. سپس رو به من کرد و با ابروان گره خورده گفت: تو نمیتوانی یهودی شوی، چون کتاب تورات یهودی شدن تو را قبول نمی کند. و ادامه داد: خداوند نمیپذیرد کسی به خاطر منفعت مادی یا معنوی یهودی شود و من خودم با گوشهای خودم شنیدم که گفتی به خاطر عشق آسیه یهودی میشوی و تو با این کار برای خدا شریک قرار داده ای. همان لحظه بود که حس کردم زیر پایم خالی شده، زبانم بند آمده بود و مات و مبهوت به اطرافم مینگریستم که ناگهان یکی از خاخام‌ها گفت: حرف ایشان صحیح است پسرم، تنها دلیل برای یهودی شدن باید عشق به خداوند یگانه باشد، نه چیز دیگر. سکوت کردم، نمیتوانستم چیزی بگویم. وقتی به خود آمدم دیدم که همه از کنیسه بیرون رفتند و کسی جز من و نگهبان در آنجا حضور ندارند. آن روز خودم را به مراتب تنهاتر و بیکستر از همیشه پیدا کردم. از اینجا رانده و از آنجا مانده بودم. نه به آسیه رسیده بودم و نه دیگر مسیحی بودم. از اینکه مسیح را انکار کرده بودم از خود منزجر بودم و از اینکه به عشق خود دست نیافته بودم دلم شکست. داشتم دیوانه می شدم. به هیچ جای این دنیا تعلق نداشتم. عذاب وجدان گلویم را می فشرد. کنار رودخانه رفتم تا خود را غرق کنم، اما شهامتش را نداشتم. کمی طول کشید تا خودم را بیابم. چندین بار سعی کردم با آسیه تماس بگیرم، اما بیفایده بود. به درب منزلشان رفتم، اما راهم ندادند و مرا تهدید کردند که پلیس خبر می‌کنند. بیچاره و سرگردان تا نیمه شب در خیابان راه رفتم. وقتی که به منزل رسیدم، از نیمه شب گذشته بود. از فرط خستگی روی تخت افتادم و به خواب رفتم و در خواب نوری دیدم که به من نزدیک و نزدیکتر می‌شد تا اینکه تمام فضا را پر کرد. در میان آن نور چهره زیبا و آرام مسیح را دیدم. به پایش افتادم و زانوانش را بوسیدم و چندین بار از او طلب مغفرت کردم. اما مسیح به جای آنکه از من عصبانی باشد، دستش را روی سرم گذاشت و با مهربانی نوازشم کرد و دستم را گرفت و بلند کرد و گفت: از اینکه مرا انکار کرده ای ناراحت نباش. من خود یهودی به دنیا آمده ام. مختونم و هیچگاه یهودیت را رد نکرده ام، بلکه تأکیدم بر آن بوده که مردم در اصل دین تعمق کنند و از توجه به ظواهر بپرهیزند. لحظه‌ای بعد احساس کردم که تبدیل به بره‌ای شدم و مسیح مرا می‌نوازد. سپس از من دور شد و من به دنبالش به راه افتادم، اما هرچه می رفتم به اون نمی رسیدم. سپس از خواب بیدار شدم و نگاهی به اطرافم انداختم و در شوق رویایی که دیده بودم غرق شدم. دیگر مثل قبل غصه‌دار نبودم و می دانستم هر کاری که کرده ام به خاطر عشق بوده و مسیح عاشقان را می بخشد. از جلوی تمثال مسیح که روی میز داشتم تسبیحی برداشتم و آن را در دست چرخاندم و ذکر گفتم و از خدای خود طلب مغفرت کردم. جورج دوباره ساکت شد. وقتی که احساس کردم می توانم سوال دیگری از او بپرسم، گفتم: آسیه چه شد، جورج؟ هرچه تلاش کردم او را ببینم بیفایده بود. انگار با خانواده‌اش از آن شهر رفته بودند. چند ماه بعد به طور اتفاقی او را از دور دیدم. اول شک داشتم که خودش باشد، اما نزدیکتر که رفتم دیدم که هموست. بله، فرشته من بود، با همان چشمها و همان نگاه، اما موهایش را پوشانده بود. فهمیدم که ازدواج کرده است. خود را از جلوی چشمانش پنهان کردم. نمیخواستم مرا ببیند و داغ دلش تازه شود. میدانستم که او را مجبور به این کار کردند. از آن به بعد تصمیم گرفتم از هر چه که من را به یاد او میاندازد فرار کنم. برای همین از شهر حیفا که در آن با آسیه خاطره داشتم بیرون رفتم و به توصیه یکی از دوستانم به سوریه آمدم تا مشغول به کار شوم. اوایل با یکی از دوستانم که علوی بود و آشنایان زیادی داشت مشغول به کار تجاری شدم، اما بعد از اینکه او به آمریکا مهاجرت کرد کارم را از دست دادم. در رشته خودم هم به من کار نمیدادند. به سختی اموراتم میگذشت تا اینکه یک روز به طور اتفاقی با یک بهیار آشنا شدم و به کمک او در بیمارستان مشغول به کار گردیدم.
بعد از مدتی به عنوان اسکراب با جراحان مختلف دست شستم و هرچه که یاد گرفتم نتیجه ی محبت و لطفی است که جراحان مختلف به من داشتند. گفتم آخر نگفتی آسیه چه شد؟ جورج: آسیه را دیگر ندیدم، اما شنیدم که 2 سال بعد، درست 2 روز مانده به تولد 27 سالگیش، دچار تشنج بارداری گردیده و فوت کرده است. همیشه این شعر را برایش خوانده‌ام و می‌خوانم. ای دختران اورشلیم، شما را به غزالان و ماد آهوان دشت‌ها سوگند می‌دهم. دلارام مرا که سخت خوش آرمیده بیدار مکنید و جز به ساعتی که خود خواسته از خوابش بر نینگیزید. محبوب جان من آهوی بچه 9 سال است که شیر از پستان ماد غزالان می نوشد. برخیز ای نازنین من، ای زیبای من و به سوی من بیا. بهار نو باز آمده، در سراسر زمین ما آواز قرآن است. بیا که مرا از دیدار روی خود شادمان کنی. جورج نگاهش را به دور دستها دوخت و در افکار خود غوطه‌ور شد. سیگاری روشن کردم و به سمتش گرفتم. برای اینکه ذهن او را منحرف سازم پرسیدم: جنگ داخلی لبنان را به یاد داری؟ جورج نگاهی به من کرد و گفت: بله به یاد دارم. جنگ بدی بود. گفتم: اصلا جنگ برای چه شروع شد؟ جورج: آن موقع من سن و سال زیادی نداشتم، اما می‌دانستم اختلافات بین مسلمانان و غیر مسلمانان همیشه وجود داشته. آنچه که این وضعیت را تشدید کرد حمله چریک‌های آزادی بخش فلسطین به اتوبوسی در شهر حیفای اسرائیل بود که موجب کشته شدن 37 نفر گردید. بعد از آن بود که ارتش اسرائیل به جنوب لبنان حمله کرد. بعد از شروع حمله اسرائیل، مسیحی‌ها مارونی لبنان علیه مسلمانان با اسرائیل متحد شدند. اما آنچه که آتش جنگ را شعله‌ور کرد، قتل بشیر جمیل بود. گفتم تا آنجا که می‌دانم بشیر جمیل به دست یک مسیحی کشته شد، نه یک مسلمان. جورج: بله، به دست یک مسیحی سوری، اهل سوریه کشته شد. فردی که معتقد بود مسیحیان سوریه و لبنان باید با هم متحد شده و یک کشور را تشکیل بدهند. او این کار را با گذاشتن بمبی در واحد بالای سر آپارتمانی که بشیر جمیل در آن جلسه داشت انجام داد و بعد هم دستگیر شد. اما وقتی که ارتش سوریه به لبنان حمله کرد او را آزاد کردند. گفتم: فکر می‌کردم که جنگ داخلی لبنان قبل از حمله اسرائیل به لبنان شروع شده باشد. جورج: بله دقیقاً. خیلی قبل از اینکه اسرائیل به لبنان حمله کند، لبنان دچار جنگ داخلی شده بود. گفتم: البته دهه 70 دهه شلوغی بود. هرگز گروگانگیری‌ها و هواپیماربایی‌ها را از یاد نمیبرم، اگرچه در آن زمان بچه بودم. جورج: بله، من هم همینطور، به خصوص گروگانگیری در المپیک مونیخ آلمان که توسط جنبش سپتامبر سیاه انجام شد. گفتم: البته بعد از آن اتفاق اسرائیل عملیاتی به راه انداخت به نام خشم خدا که تقریباً تا 18 سال بعد از المپیک مونیخ ادامه داشت و در آن عملیات تمام کسانی که به نوعی در گروگانگیری و کشتن ورزشکاران اسرائیلی دست داشتند یک به یک کشته شدند. جورج: بله، کاملا درست است. گفتم: تا آنجا که می‌دانم در جنگ داخلی لبنان چندین کشتار مسلمانان و مسیحیان انجام شد، مگر اینطور نیست؟ جورج نگاهی به من کرد و سرش را پایین انداخت و گفت: بله، درست است. دیدم علاقه‌ای به صحبت کردن راجع به این موضوع ندارد. بنابراین اصرار نکردم. در همان لحظه احساس کردم که جورج در ذهنش به دنبال موضوعی می‌گردد تا بحث را عوض کند. حدسم درست بود. پرسید: تو از جنبش سپتامبر سیاه چه می‌دانی؟ گفتم: چیز زیادی نمی‌دانم. جورج: نامش جنبش سپتامبر سیاه از واقعی سپتامبر سیاه که در سال 1970 اتفاق افتاد گرفته شده. واقعی که در آن فلسطینیانی که به اردن مهاجرت کرده بودند به خاطر اینکه حاضر نبودند زیر بار حکومت پادشاهی ملک حسین پادشاه اردن بروند، با نیروهای مسلح این کشور درگیر شدند و با دادن کشته‌های بسیار مجبور به ترک اردن و کوچ به جنوب لبنان شدند. بعد از آن تعدادی از شریک‌ها که از شاخه اصلی جدا شده و گروهی به نام سپتامبر سیاه را تشکیل دادند که کارشان عملیات تروریستی بود. البته نیروهای این گروه بیشتر فلسطینیان آواره مسیحی بودند. گروه دیگری هم به رهبری جورج حبش و ودیع حداد تشکیل شد که نام آن را جبهه خلق برای آزادی فلسطین گذاشتند. یکی از علل موفقیت‌های این گروه به کارگیری کارلوس نزوع‌اللهی بود. گفتم: یادم هست که کارلوس خیلی مشهور بود. گهگاه در تلویزیون خبر می‌دادند که او را اینجا و آنجا دیده‌اند. همه بچه‌های همسن ما آرزو داشتند که مانند او زیرک و باهوش باشند و بتوانند از دست پلیس‌ها فرار کنند. جورج: بله، کارلوس آدم زیرکی بود و هنوز هم زنده است. او در ونزوئلا به دنیا آمد.
پدرش یک سوسیالیست دو آتشه بود، آنقدر متعصب که به قول معروف از پاپ کاتولیکتر بود. پدر کارلوس نام سه پسرش را از نام لنین انتخاب کرد. نام یکی را ولادیمیر، دیگری را ایلیچ و سومی را لنین گذاشت. اسم کارلوس در واقع یک نام مستعار بود. کارلوس در چندین عملیات هواپیماربایی و گروگانگیری شرکت کرد، اما در مهمترین عملیات هواپیماربایی حضور نداشت. و شاید همین موضوع باعث شکست هواپیماربایان شد. گفتم کدام عملیات را میگویی، جورج؟ عملیات هواپیماربایی که به نام انتبه مشهور است. گفتم چیزهایی درباره‌اش شنیدم. ممکن است بیشتر توضیح بدهی؟ جورج: در سال 1976 چریک‌های جنبش خلق برای آزادی فلسطین این هواپیما را دزدیده و آن را به فرودگاه انتبه در اوگاندا میبرند. در آن زمان ایدی امین حاکم بلامنازع اوگاندا از هواپیماربایان حمایت میکرد و حتی سربازانش را در اختیار آنان میگذاشت. اما جالبترین قسمت داستان عملیات بسیار عجیب و پیچیده‌ای بود که کماندوهای اسرائیلی با حمله به فرودگاه انتبه انجام دادند و در آن تقریباً تمام گروگانها را سالم آزاد کردند و خودشان فقط یک کشته دادند. جنگجویان جهادی و کمدی الهی. نویسنده کوروش ب. تولید و پخش از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com. محله مسیحیان. یک روز من و یکی از دستیارانم که او هم مسلمان بود از محله مسیحیان عبور می کردیم که ناگهان باران شروع به باریدن کرد و سر و صورتمان خیس شد و به خاطر باران پای دستیارم لغزید و جلوی مغازه یک مسیحی بر زمین افتاد و کاسب که مردی میان سال بود به سمتش آمد تا به او کمک کند، اما دستیارم امتناع کرد. مرد مسیحی که این رفتار را دید خود را کنار کشید و به داخل مغازه رفت. من به کمک دستیارم رفتم و او را بلند کردم و زمانی که سر حال شد به او گفتم داستان سگ و عابد را شنیده ای؟ گفت نه. گفتم یک روز سگی در راه با بایزید بسطامی عارف بزرگ هم مسیر شده. راه تنگ بود. بایزید لباسش را بالا کشید و اجازه داد که سگ رد شود. همان موقع بود که سگ به سخن درآمد و گفت اگر خشکم هیچ خللی نیست و اگر ترم 7 آب و خاک میان من و تو صلحی اندازد، اما اگر دامن به خود باز زنی، اگر به 7 دریا غسل کنی پاک نشوی. دستیارم گفت متوجه معنی آن نشدم. گفتم میدانی که سگ در اسلام نجسترین موجود است. یک روز این سگ با بزرگترین عارف همراه می شود و عارف لباسش را جمع می کند تا نجس نشود و به اذن خدا سگ به زبان در می آید و می گوید اگر خشکم که نمی توانم تو را نجس کنم و اگر خیس هستم تو می توانی با 7 بار شستن و یا 7 بار تیمم کردن خودت را به طهارت برسانی، اما اگر خودت را از من برتر بدانی چون قلبت را آلوده کرده ای، حتی اگر با 7 دریا خود را بشویی پاک نخواهی شد. بعد از این حرف اشک در چشمان دستیارم جمع شد. بلا فاصله به مغازه آن مسیحی رفت، با او دست داد و روبوسی کرد. حکم زناکاران. معمولاً هر چند روز یک بار مجازات الهی را برای اشخاصی با گناهان متفاوت انجام می‌دادند و ما مجبور بودیم در آن شرکت کنیم. یک روز فهمیدم که زن و مردی را به جرم زنای محسنه دستگیر کرده اند و آنها را روی 2 الاغ وارونه نشانده و در شهر گردانده اند. در میدان شهر و در میان جمعیت ایستاده بودم که زن محکوم را آوردند. در حالی که وارونه روی الاغ نشسته بود و دستهایش را از پشت سر و پاهایش را به وسیله طنابی که از زیر شکم الاغ رد میشد به هم بسته بودند. لحظه‌ای که وارد میدان شد وقار خاصی را در او دیدم. چشمانش شادمان بود و سرش در اهتزاز. با وجود اینکه میدانست تا دقایق دیگر کشته خواهد شد، بدون شرم و با لبخندی بر لب به مردم مینگریست. انگار میخواست بگوید که از کار خود پشیمان نیستم. 7 شهر عشق را گشتم و از اینکه تا لحظاتی دیگر جانم را به خاطر عشقم از دست میدهم نگرانی ندارم. معلوم بود که از مرگ نمیترسد. انگار رفتن به جهان دیگر از زندگی در این وضعیت شادمانترش میکرد.
چند دقیقه بعد مرد را آوردند. با وجود اینکه مجازات او شلاق بود و قرار نبود بمیرد، سرش را پایین انداخته بود. نمیخواست با مردم چشم در چشم شود. وقتی که علت تفاوت مجازات را از فرمانده پرسیدم، گفت مجازات مرد فقط شلاق است، چرا که همسر او در شهر نبوده و طبق شرع مقدس اسلام اگر همسر مردی در شهر نباشد و یا در دوران قاعدگی به سر ببرد و مرد دچار زنا شود، حکم آن مرد قتل نیست، بلکه فقط شلاق خواهد خورد. اما در مورد زنان زناکار حکم قتل است، در هر شرایطی که باشد. همه در میدان شهر جمع شده بودند. مقداری شن در گوشه‌ای از میدان روی زمین ریخته شده بود تا طبق قانون اسلام خون زن زناکار بر زمین نریزد. 2 نفر از مأمورین زن را از الاغ پایین آوردند و به محل شنها بردند. سپس زانوانش را بستند و او را روی زمین نشاندند و با طنابی ساق پای او را به رانش بستند، به طوری که نتواند از جا برخیزد. به یاد بستن زانوی شتر افتادم که برای جلوگیری از فرار ساق پایش را به رانش می‌بندند. لحظه ای بعد موهایش را که از پشت مقنعه‌اش بیرون زده بود در کلاهی فرو کردند و بالای سرش بستند. مأموران برای اینکه دستشان به موی نامحرم نخورد دستکش به دست داشتند. ناحیه‌ای که قرار بود شمشیر جلاد از آن رد شود فقط با یک پارچه نازک پوشانده شده بود. زن همچون جنینی در رحم مادر مچاله شده در خودش روی شنها نشسته بود و جلاد با شمشیری برنده در دست به سمت او رفت و پشت سرش ایستاد. شیخ حکم را خواند و به محض اتمام قرائت حکم شمشیر جلاد در هوا چرخید و در لحظه ای سر را از بدن جدا کرد. بدن بی سر خم شد و گردن بریده شنها را بوسید و مایه سرخ وفادار بدن شروع به خروج از گردن بریده کرد و ردش در میان شنها گم شد. یکی از مأمورین سر را بالا گرفت و به همه نشان داد. موهای زن از کلاه بیرون آمده و روی صورتش بخ شده بود، اما از میان آن موها 2 چشم عاشق بر مردم نظاره می کرد. چشمانی که اینک فروغ خود را از دست داده و خیره به جهان مانده، اما نصیبش را از عشق برده بود. کمی بعد مسئولان کفن و دفن آمدند تا جنازه را ببرند. گفتند جسدش را به خارج از شهر میبریم چون نمیتوانیم او را در قبرستان مسلمانان خاک کنیم. وقتی علت را جویا شدم گفتند او در لحظات آخر عمر کافر شده و همه اعتقاداتش را نفی کرده و نخواسته که به عنوان یک زن مسلمان بمیرد. کمی بعد مرد را آوردند و شلاقش را زدند و آزادش کردند. سخنرانی شیخ. یک روز که با ابوبشیر به نماز جماعت رفته بودیم، امام جماعت پس از ذکر نام خدا و صلوات بر محمد و دعا برای خلفای راشدین و خلیفه فعلی مسلمین، ابوبکر البغدادی داستانی را تعریف کرد و گفت: دوستان و جوانهایی که امروز برای عبادت به این مسجد آمده اید، همانطور که همه تان می دانید، جوان توبه‌کار در درگاه خداوند خیلی با ارزش است و میگویند یک روز 2 نفر از امت موسی در بیابان سینا با هم همسفر می شوند. یکی از آنها عابدی متدین و مقرب به درگاه الهی بوده و دیگری جوانی لاابالی، و اینها چند روزی که با هم همسفر بودند، عابد متوجه می شود که جوان نه نماز می خواند و نه عبادت می کند. علت را جویا می شود و جوان می گوید: من شخصی گناهکار هستم و به خاطر گناهانم خداوند عبادت مرا قبول نمی کند و دعایم را مستجاب نمی نماید. و عابد می گوید خداوند بخشنده است و هرگز در توبه را به روی بندش نمی بندد. پس بیا با هم دعایی کنیم تا خداوند گناهانمان را ببخشد. و جوان قبول می کند، اما می گوید که من دعا کردن نمی دانم. عابد می گوید پس من دعا می کنم و تو آمین بگو. سپس دست به دعا برمی دارد و می گوید خدایا گناهان ما را ببخش و بیامرز، و جوان آمین میگوید. سپس عابد میگوید آمین را از ته دل بگو، چرا که خداوند اگر بنده‌اش را نادم ببیند گناهش را میبخشد و دعایش را مستجاب میسازد. و دوباره دعا را تکرار میکند و جوان از ته دل آمین میگوید و عابد میگوید حتما خداوند گناهان تو را خواهد بخشید، و به راه میافتند. اما در صحرا از آفتاب در عذاب بودند. عابد دعا میکند و میگوید خداوندا ابری را بالای سرمان قرار ده تا از گزند آفتاب به دور باشیم. و جوان دوباره از ته دل آمین میگوید و بلا فاصله تکیه ابری بالای سرشان قرار میگیرد و آنان را از تابش نور خورشید محفوظ می‌دارد. با هم مسافت زیادی را زیر سایه ابر طی می‌کنند تا به یک دوراهی میرسند و در آنجا مسیرشان از هم جدا می‌شود و هر کدام به راه خود میروند. اما در لحظه جدایی ابر بالای سر جوان قرار میگیرد و سایه‌اش را بر او میاندازد. این سخن شیخ بر بالای منبر با صدای الله اکبر حاضران در مسجد همراه شد.
صدای گریه بعضی از مردم به گوش می رسید. شیخ که وقت را مناسب دید چند دعا برای خلیفه حاضر کرد و سپس چند آیه از قرآن را قرائت نمود. همه آمین گفتند. ابو عایشه مجاهد تاجیک. یکی از روزها که به حیاط بیمارستان رفته بودم، حین قدم زدن چشمم به بعضی از بیمارانم افتاد که برای آفتاب گرفتن به حیاط آمده بودند. صندلی‌ها را دور هم گذاشته بودند و با هم گفتگو می‌کردند. گهگاه صدای خنده‌شان به گوش می‌رسید. جوانی حدود 25 ساله توجهم را جلب کرد. نزدیکتر رفتم. چشمانی میشی داشت و تلاش می‌کرد با عربی دست و پا شکسته برای بقیه بیماران جوک تعریف کند. کنارش نشستم و نگاهی به او انداختم. هیکل خوبی داشت اما پاهایش چماقی بود. اسمش را پرسیدم. جواب داد ابو عایشه. گفتم میبینم که اسلحه در دست داری و به مجاهدین ملحق شده ای. اهل کجا هستی؟ ابو عایشه. من تاجیک هستم. ابو عایشه در حلقه‌ای که تقریباً از 9 نفر تشکیل میشد دقیقاً کنار من نشسته بود. گفتم اگر ناراحت نمیشوی اجازه دارم یک سوال بپرسم؟ ابو عایشه. بفرمایید. گفتم برای دویدن پا به پای مجاهدین مشکل نداری؟ ابو عایشه. ممکن است سرعتم کمتر از آنان باشد اما نه خیلی. گفتم میدانستی که مشکل پاهایت قابل درمان است؟ ابو عایشه. نه نمیدانستم. گفتم البته بهترین نتیجه را وقتی میگیریم که درمان در هفته اول یا دوم زندگی آغاز شود. در آن زمان میتوان با 2 ماه گچگیری کاملا پا را طبیعی کرد اما هنوز هم برای درمان دیر نشده. ابو عایشه. فکر نمی کنم که دیگر نیازی به درمان داشته باشم. گفتم چرا؟ ابو عایشه. دیگر عمرم برای درمان کردن قد نمیدهد. فهمیدم منظورش چیست اما نتوانستم جلوی کنجکاویم را بگیرم. گفتم چرا در بچگی درمان نکردی؟ ابو عایشه. دکتر جان، من در روستا به دنیا آمدم. کسی هم به ما رسیدگی نکرد. دکتر نداشتیم و اگر هم خودمان را به دکتر میرساندیم پول درمان را نداشتیم. همانطور که با او صحبت می‌کردم رویم را به سمت دوستانش کردم و گفتم به ظاهرش می‌خورد پسر زرنگی باشد. آیا همینطور است؟ دوستانش گفتند بله خیلی زرنگ است. لبخندی به صورت ابو عایشه نشست. کنجکاو شده بود. گفت یعنی با یک گچگیری درست میشد؟ گفتم در نوزادی بله، ولی الان اگر بخواهیم آن را درست کنیم باید عمل جراحی شوی. هر وقت بخواهی میتوانم این کار را برایت انجام دهم. ابو عایشه. دکتر شما لطف دارید اما فکر نمی کنم که این کار را انجام بدهم. دیگر فرصتی نیست. ان شاء الله در بهشت هر دو پایم سالم خواهد بود. گفتم ولی اگر پایت را عمل کنی بهتر میتوانی بجنگی، مگر برای جهاد نیامده ای؟ ساکت شد. احساس کردم روی نقطه حساسی دست گذاشتم. کمی منمن کرد. فهمیدم دلش میخواهد حرف بزند. خودم را برای صحبت‌هایش مشتاق نشان دادم. بعد از لحظه‌ای تأمل با صدای ملایمی گفت دکتر راستش را بخواهید این وضع همیشه برایم غیر قابل تحمل بوده. لحظه‌ای مکث کرد و سپس ادامه داد میدانید دکتر جان، شاید خانواده و کسانی که در روستا بودند به رویم نمی آوردند و چیزی نمی گفتند، اما وقتی که برای کار کردن به شهر می رفتم مورد تمسخر قرار می گرفتم. دستی به شانه‌اش زدم. می‌خواستم آرام بگیرد و حرف دلش را بزند. انگار منتظر بود عقده دلش را بگشاید و حرفی که سالها در قلبش سنگینی کرده برای کسی بگوید. لحظه‌ای بعد دوباره شروع به صحبت کرد و گفت وقتی که برای کار روزمزد به شهر می‌رفتم مجبور بودم با چند نفر دیگر کنار خیابان در انتظار کارفرما بمانم، اما تا زمانی که کارگر سالمی در آنجا بود هیچ کارفرمایی من را برای کار انتخاب نمی‌کرد. هیچ کس هم به من کار ثابت و همیشگی نمی‌داد. چند ثانیه‌ای سکوت کرد. همانطور که روی صندلی نشسته بود، قنداق تفنگش را روی زمین گذاشت. آرنج‌هایش را روی زانوانش قرار داد. با هر دو دست لوله تفنگ را گرفت و گفت: همیشه کدورتی از خدا در قلبم داشتم و شاکی بودم که چرا سالم به دنیا نیامده‌ام، تا اینکه یک روز مادرم به من گفت: تو فرد خاصی هستی. خداوند تو را مخصوصاً اینطور آفریده تا آزمایشت کند. و یک روز روحانی روستا رو به من کرد و گفت که به دنبال سلامتی روحت باش نه جسمت و از خدا سعادت ابدی طلب کن. حرفای روحانی در من اثر کرد و بارها از خداوند به خاطر ناسپاسیم طلب مغفرت کردم، اما هنوز به خاطر کفر گفتنهایم خودم را گناهکار می‌دانستم. باید کار بزرگی برای پروردگارم انجام می‌دادم تا مرا ببخشد و به سعادت ابدی برساند.
از آن به بعد سعی کردم خودم را وقف مردم کنم و هر که میتوانستم کمک میکردم. برای بازسازی مسجد هم داوطلب شدم و بدون مزد کار کردم. اگر جایی هم سر کار میرفتم، با آن وضع کار همیشه نیمی از دستمزدم را صرف فقرا و یا مسجد میکردم و نیم دیگر را برای خانواده ام میگذاشتم، علل خصوص مادرم. همیشه از اینکه حق مردم فقیر خورده میشد ناراحت بودم. دلم میخواست کاری کنم. در احادیث خوانده بودم که در زمان پیامبر بیت المال را بین همه به تساوی تقسیم میکردند و برای همین بود که وقتی خلیفه اعلام جهاد کرد وظیفه خود دانستم به خاطر خدا و به خاطر مردم فقیر دعوتش را لبیک بگویم. حال اگر پیروز شدیم که حکومت اسلامی را درست میکنیم، اما اگر قبل از تشکیل حکومت الله بر روی زمین کشته شوم به بهشت میروم و چون پروردگار مهمان ناقص را دوست ندارد قطعاً در محضرش با پاهای سالم خواهم نشست. حرفایش تاثیرگذار بود. مشخص بود که برای جنگ و شهادت آمده، اما در عمق صحبتهایش آتشی از تمایلش به داشتن بدنی سالم نمایان بود. پرسیدم متأهل هستی؟ ابو عایشه: نه دکتر جان. گفتم چرا؟ ابو عایشه: به خاطر اینکه هر جا به خواستگاری میروم وقتی پاهایم را میبینند به من زن نمیدهند. گفتم میدهند، نگران نباش، مگر چند بار امتحان کرده ای؟ ابو عایشه: به اندازه کافی، 4 بار. گفتم 4 بار که چیزی نیست، چرا بیشتر امتحان نمی کنی؟ ابو عایشه: چرا امتحان کنم؟ راستش دختر نمیدهند، اگر هم بدهند آن دختری را که من میخواهم نمیدهند. لحظه‌ای تأمل کرد و گفت البته نه آن که توقعم زیاد باشد، دنبال زیباترین دختر هم نیستم، اما به خاطر این نقص بدنی نباید من را مجبور کنند که با دختری عقب افتاده ازدواج کنم. گفتم چطور؟ ابو عایشه: یک بار پدرم با خوشحالی به منزل آمد و گفت برایت دختری پیدا کردم که با او ازدواج کنی. وقتی که تحقیق کردم متوجه شدم دختری که پدرم میگوید عقب افتادگی ذهنی دارد. قبلا هم 1 بار ازدواج کرده و به خاطر بچه دار نشدن طلاقش داده‌اند. میگفتند مادرش در 45 سالگی آن دختر را زاییده و به خاطر سن بالای مادر بچه‌اش عقب افتاده شده، ولی پدرم به خاطر 1 قطعه زمین که به عنوان جهیزیه قرار بود از پدر دختر بگیرد میخواست من را وادار به ازدواج با آن دختر نماید. صدای لرزانش را صاف کرد و گفت دیگر از من زن گرفتن گذشته، میدانم اگر شهید شوم با بهترین ها ازدواج خواهم کرد. یکی از جوانهای حاضر در جمع خندید و گفت البته در بهشت 70 حوری در انتظارش هستند. جوان دیگری با لبخند گفت چه کسی گفته 70 تا؟ 70,000 حوری منتظرش هستند. یکی دیگر از آنها گفت وای چگونه وقت میکنیم؟ یکی دیگر که آب از لب و لوچه‌اش روان بود با لبخند گفت آخر در بهشت مگر کار دیگری هم داریم؟ همه با هم خندیدند، اما ابو عایشه ساکت بود. کمی بعد در صحبت‌هایش فهمیدم که نامش در لیست داوطلبان استشهادی است و باید منتظر باشد تا 146 نفری که قبل از او اسمشان در لیست است کارشان را انجام دهند تا نوبت او برسد. میان صحبت‌هایمان گفتم من به تاجیکستان سفر کرده‌ام، کشور زیبایی است. شما متعلق به کدام منطقه آن هستید؟ ابو عایشه: استان گورنو بدخشان. گفتم بله، آنجا هم رفتم. منطقه‌ای کوهستانی است، دریاچه زیبایی هم دارد. لبخندی زد و در تایید حرف من سر تکان داد. گفتم ابو عایشه نامی است که اینجا صدایت می‌کنند؟ اسم اصلی چیست؟ ابو عایشه: رستم. گفتم چگونه سر از اینجا درآوردی؟ ابو عایشه: در تاجیکستان برایمان کار نبود، برای همین مجبور شدیم با چند نفر هم محلی به روسیه برویم، اما آنجا هم به سختی کار پیدا میشد و برای 1 لقمه نان که به ما میدادند مرتب تحقیرمان میکردند. سرش را بالا آورد و گفت روزها خیلی نجات پرست هستند، دائما من و دوستانم را مسخره میکردند، اگر کسی هم جوابی به آنها میداد او را میزدند، پلیس هم توجهی نمیکرد. گفتم چطور؟ ابو عایشه: در روسیه پلیس به مشکلاتی که برای مهاجران پیش میآید زیاد اهمیت نمیدهد. وقتی عده‌ای نجات پرست ما را میزدند پلیس نمیآمد، یا اگر هم میآمد اجازه میداد تا ما کتکمان را بخوریم. بعد با کسانی که ما را زده بودند کاری نداشتند، ما را دستگیر میکردند و به پایگاه پلیس میبرد و استنطاق میکرد. میخواستند بدانند که قانونی وارد کشور شده ایم یا خیر. اصلا کاری نداشتند که ما الان کتک خورده ایم، صدمه دیده ایم و پولمان دزدیده شده است. گفتم نگفتی چگونه به سوریه آمده ای؟ مستقیم نگاهم کرد و گفت داستانش طولانی است، فقط بدانید که تا به اینجا رسیدیم دردسرهای زیادی را متحمل شده ایم. ابتدا از مسکو به ترکیه رفتیم و بعد از طریق مرز پیاده به سوریه آمدیم. گفتم حتما عبور از مرز برایت دشوار بوده.
ابو عایشه: بله، ولی عشق به خدا یاریم میداد تا سختی‌های راه را تحمل کنم. دوست داشتم زیر پرچم خلیفه باشم. ان شاء الله اسلام دوباره سرفراز خواهد شد و تمام مناطقی که در صدر اسلام تحت قدرت خلیفه مسلمین بوده دوباره به زیر پرچم اسلام در خواهد آمد و در آن موقع منطقه ما هم جزو ایالت خراسان دولت اسلامی محسوب خواهد شد و ما نیز السابقون السابقون اولئک المقربون خواهیم بود. بهادر مجاهد قرقیز. بهادر هم در جمع نشسته بود. میدانستم قرقیز است. چند روز پیش به خاطر انسداد ناقص روده او را بستری کرده بودم و بیماریش با درمان مراقبتی بهبود یافته بود و قرار بود مرخص شود. بهادر رستم را می شناخت و حرفایش را تایید می کرد. رو به او کردم و گفتم: بهادر، تو چگونه به اینجا آمدی؟ بهادر: داستان من هم تقریباً مانند داستان رستم است. ما در روسیه با هم آشنا شدیم و در واقع در تمام اتفاقاتی که برای رستم افتاده من با او همراه بودم. گفتم: تو هم به وسیله روس‌ها اذیت شده ای؟ بهادر: خیلی بیشتر از رستم. قبلا برایتان گفته بودم که چاقو به شکمم خورده، اما هیچ وقت نگفتم چگونه. چاقو را در روسیه به من زدند. رودم از چند جا سوراخ شد. بعد از عمل هم حدود 1 هفته در بیمارستان بستری بودم. در همان لحظه بهادر آستین لباسش را بالا کشید. چند جای چاقو را نشانم داد و گفت: به خاطر ضربات متعدد چاقو مجموعاً 70 بخیه روی بدنم خورد. شکمم را هم که خودتان بهتر می‌دانید. می‌دانستم انسداد ناقص دستگاه گوارش او در اثر چسبندگی روده ها ایجاد شده که جزو عوارض پارگی روده است. اگرچه این بار با تخلیه معده و روده ها و تزریق سرم وریدی مشکلش حل شد، اما هر لحظه ممکن بود که دوباره دچار این عارضه شود و برای همین به او توصیه کرده بودم که غذای باددار و نفاخ نخورد. گفتم: با این تفاسیر حتما دل خونی از دست روس‌ها داری. اصلان مجاهد چچنی. یکی از حاضران سرش را جلو آورد و گفت: چه کسی دلش خون نیست؟ او را می شناختم. نامش اصلان بود. جوانی حدوداً 30 ساله، چچنی با پوستی سفید و ریشی حنایی رنگ که کلاه کوچکی را همیشه روی سرش می گذاشت. از او پرسیدم: چطور؟ اصلان: دکتر جان، من در 2 جنگی که در چچن رخ داد، پدرم، 2 تن از عموهایم و داییم را از دست دادم. 7 ساله بودم که بمباران روس‌ها را دیدم. در جنگ اول چچن روس‌ها 50,000 نفر را فقط با بمباران کشتند. در روستاها هم مردها را می‌کشتند و به زنها تجاوز می‌کردند. و تا وقتی که واسایف در بیمارستان روس‌ها اقدام به گروگانگیری نکرد، آنها بمباران را قطع نکردند. به هر حال در آن جنگ ما پیروز شدیم، اما 3 سال بعد روس‌ها دوباره حمله کردند و این بار 100,000 نفر را کشتند و 2 برابر همین تعداد را معلول کردند. گفتم: بله، تا حدودی در جریان هستم. اصلان: دکتر جان، می دانید که مردم ما از زمان استالین تحت فشار بودند؟ پدر بزرگم 8 ساله بود که به وسیله رژیم استالین مجبور شد با خانواده‌اش به سیبری مهاجرت کند و تا 13 سال بعد اجازه برگشت به آنها ندادند. گفتم: فکر نمی کنی اگر گروگانگیری در بیمارستان، مدرسه و سینما اتفاق نمی افتاد، همراهی جهان با مردم چچن و داغستان بیشتر بود؟ اصلاً چاره ای نبود، مگر ما چقدر توان مقابله با 2مین ارتش قدرتمند دنیا داشتیم. یلتسین تمام نیروی هوایی روسیه را واداشته بود تا چچن را با خاک یکسان کند و میگویند از جنگ جهانی دوم و بمباران شهر درستن آلمان دنیا هرگز چنین بمبارانی را به خود ندیده. هر کسی هم که زنده می آمد و از شهر فرار می کرد توسط کماندوهای روسی کشته می شد. در ضمن باید بگویم که کشتار مردم در گروگانگیری مدرسه و سینما توسط کماندوهای روسی انجام شد، نه نیروهای ما. مکسی کوتاهی کرد و ادامه داد: اما در مورد سربریدن‌های داغستان باید بگویم افرادی که این کار را کردند عده‌ای مزدور بودند و همه زیر نظر یک مأمور کاگب کار می‌کردند و بعد از آن واقعه و بریدن سر مردم همه توانستند به راحتی از مرز عبور کنند و به روسیه پناه ببرند و این کار را به این دلیل کردند که روسیه توجیه قانونی و بین‌المللی برای قتل عام مردم ما داشته باشد. گفتم: عجب، این موضوع را نمی‌دانستم.
اصلان لحظه‌ای سکوت کرد و بعد دوباره ادامه داد: به هر حال کشورهای قدرتمند بمباران می‌کند. مردم ضعیف که هواپیما و توپ ندارند مجبورند بمبگذاری و یا گروگانگیری کنند. گفتم: آخر جریان چچن چه شد؟ اصلان وقتی که مجبور به تسلیم شدیم دولت روسیه عفو عمومی داد، اما بعداً مجاهدانی را که زنده دستگیر کرده بودند گوش بریدند و کشتند و در چاله‌هایی که خود مجاهدان با دستان خود کنده بودند دفن کردند و تنها خبرنگاری را که این جنایت سربازان روس را منعکس کرده بود در آپارتمانش کشتند. سلیمان، مجاهد بوسنیایی. حرفای اصلان خیلی تاثیرگذار بود و من را به فکر فرو برد. ناگهان صحبت‌های فرد دیگری از جمع توجهم را به خود جلب کرد. سلیمان بود. او را هم می‌شناختم. همه به او ریش قرمز می‌گفتند. از اهالی بوسنی بود. سلیمان: دکتر جان، جنایات روس‌ها تنها به مرزهای خودشان محدود نمی‌شود. قطعاً می‌دانید. سرب‌های تحت حمایت روسیه که عامل راه‌اندازی جنگ بوسنی بودند، جنایات هولناکی را در آنجا مرتکب شدند و به 30,000 زن تجاوز کردند و نزدیک به 10,000 مرد اسیر را در سربرنیتسا به قتل رساندند و طولانی ترین محاصره تاریخ را بر شهر سارایوو اعمال کردند. سلیمان درست می گفت. من خودم در سارایوو همه این جنایت ها را با چشم خود دیده بودم. میخواستم چیزی بگویم که با حاضرین همدردی کرده باشم. گفتم: البته این حرکات از روس‌ها عجیب نیست. روس‌ها همیشه حامی سرب‌ها بودند. اصلا جنگ جهانی اول به خاطر حمایت روسیه از صربستان شروع شد. در واقع بعد از اینکه یک جوان سرب ولیعهد امپراتوری اتریش را در سارایوو به قتل رساند، اتریش به صربستان حمله کرد و روسیه در حمایت از سرب‌ها به اتریش اعلام جنگ داد و بعد از آن متحدین دو طرف با هم وارد جنگ شدند. اما روس‌ها در انتهای جنگ جهانی دوم در زمان اشغال برلین به 200,000 زن تجاوز کردند و تا خاتمه جنگ مجموعاً 2 میلیون بار به زنان آلمانی تجاوز شد. به بعضی از این زنان تا 70 بار تجاوز شده بود. در این میان حتی به زنان زائو نیز رحم نکردند. صحبت‌هایم که تمام شد نگاهی به ساعتم انداختم. داشت دیر میشد. حتما در این فاصله خونی که برای بیمار درخواست کرده بودم حاضر شده بود. از جمع خداحافظی کردم و به اتاق عمل رفتم. avogebook.com دوزخ طبقه ششم. اسیران شیعه. چند روز بعد 2 اسیر زخمی را با دستهای بسته و پاهای متورم به بیمارستان آوردند. از صحبت‌هایشان فهمیدم که برای به دست آوردن اطلاعات آنان را شلاق زدند. هر دو را به اتاق عمل برده و بافت‌های مرده کف پایشان را جدا کردم و پانسمان نمودم. تصورم این بود که در چند روز وضع پاهایشان بهتر خواهد شد. اما این مسئله را به فرمانده و یا معاونش اطلاع ندادم. می‌خواستم تا هر زمان که ممکن است آنها را نگاه دارم تا کمتر شکنجه شوند. در تمام مدت بستری دستانشان با دستبند به تخت بسته شده بود. به علاوه از صحبت‌هایی که میشد فهمیدم که قرار است آنان را مبادله کنند، اما چند روز بعد خبر دادند که مبادله کنسل شده و حدس زدم که چون شیعه هستند آنها را خواهند کشت. باید به هر نحوی شده کمکشان می‌کردم. با هر کدام جداگانه صحبت کردم و گفتم تنها راه زنده ماندن این است که تظاهر کنید مذهبتان را عوض کرده اید. یکی از آنها که مسن‌تر بود و عبدالله نام داشت گفت اگر قرار بود مذهبم را عوض کنم که داوطلبانه به جنگ با این کفار نمی آمدم. گفتم مگر تو شیعه نیستی؟ عبدالله: بله من شیعه هستم. گفتم پس حتما با تقیه آشنایی داری. عبدالله: تقیه برای من نیست بلکه برای علماست تا اسلام زنده بماند. من یک مجاهدم و مجاهد تقیه نمی کند. حاضر نیستم برای زنده ماندن اصول دینم را زیر پا بگذارم. من هرگز در زندگی جلوی کسی زانو نزدم و الان نیز این کار را نمی کنم. گفتم اگر این کار را نکنی تو را اعدام خواهند کرد و با اولین گلوله زانوانت خم می شود و دیگر افتخاری نمی ماند. سری تکان داد و گفت به هر حال من حاضر به این کار نیستم. فهمیدم که بسیار مغرور و متعصب است و حرفایم در او تأثیری ندارد. به سراغ اسیر دیگر که جوانتر بود و علی نام داشت رفتم.
او هم در ابتدا مقاومت می‌کرد، ولی در نهایت راضی شد که طبق درخواست من عمل کند. جریان را به فرمانده اطلاع دادم. فرمانده پس از کمی سکوت گفت: سنی شدن به زبان کافی نیست و آن فردی که اظهار می‌کند دوباره به اسلام برگشته باید سوگند وفاداری به خلیفه بخورد و ایمانش را در عمل ثابت نماید. گفتم چگونه؟ گفت باید آن دیگری را بکشد. از این صحبت فرمانده جا خوردم، اما می‌دانستم که اصرارم برای ترحم به عبدالله بی نتیجه خواهد بود، چرا که دستور از بالاتر رسیده بود و باید صبح روز بعد حکم اعدام انجام می‌شد. همان شب هر دو را به بازداشتگاه بردند. از فکر عبدالله بیرون نمی آمدم. به سراغ جورج رفتم و با او مشورت نمودم و از طریق یکی از نگهبانان اطلاعاتی در مورد نحوه انجام کار پرسیدم و فهمیدم که قرار است یک گلوله در کلت 32 گذاشته و به علی بدهند تا با آن عبدالله را بکشد. به سراغ خالد که کارپرداز بیمارستان بود رفتم. خالد در ساعات غیر اداری با اتومبیل وانتش کار میکرد. حدوداً 30 سال داشت و از بچگی به خاطر بیماری فلج اطفال یک پایش کوتاه‌تر بود و میلنگید. اما با این وجود به خوبی با وضعیتش کنار آمده بود و همه به او اعتماد داشتند. از او خواستم که چند بطری آب معدنی پهن پیدا کند و برای عبدالله ببرد و از او بخواهد که آنها را دور پایین شکمش ببندد و نیز از علی بخواهد که گلوله را به زیر ناف و فاصله پهنای 2 انگشت از خط وسط شلیک کند تا اگر گلوله از آب رد شد به ارگانهای مهم داخل شکم آسیب نرساند. صبح روز بعد 2 نگهبان و 1 تک‌تیرانداز علی و عبدالله را به بیرون از بیمارستان بردند و علی پس از کمی تعلل به شکم عبدالله شلیک کرد و موفق و سرفراز به داعش پیوست. در تمام این مدت تک‌تیرانداز از دور مغز علی را از دور نشانه گرفته بود تا اگر نافرمانی کرده و یا بخواهد اسلحه را به سمت هر کدام از نگهبانان برگرداند بلافاصله او را بکشند. بعد از تیراندازی اگرچه عبدالله هنوز زنده بود، نگهبانان داعش اتمام کار را به خالد سپردند و خالد عبدالله را به پشت وانت خود کشید و برای دفن به قبرستان برد و طبق گفته خودش در آنجا به او کمک کرده بود تا زخم دیواری شکمش را پانسمان کند و سپس او را از شهر خارج کرده بود. بعد از آن هرگز از عاقبت عبدالله خبردار نشدم، اما میدانم که علی را به قسمت لوجستیک فرستادند تا در حمل و نقل مواد غذایی با نیروهای داعش همکاری کند. شلاق زدن افسر خاطی. یک روز که با ابوبشیر در دفترش مشغول صحبت بودیم، چند نفر به اتاق ابوبشیر مراجعه کردند. یکی از آنها ابوسلمان، یکی از فرماندهان زیردست ابوبشیر بود. ابوبشیر او را شدیداً مؤاخذه کرد و دستور داد که او را جلوی چشم سربازان زیردستش شلاق بزنند. حکم را بلافاصله در بیرون از بیمارستان اجرا کردند. وقتی که دوباره به اتاق ابوبشیر برگشتیم، استکان چای تازه دمی به دستم داد و گفت: بفرمایید دکتر جان. انگار هیچ اتفاقی نیفتاده بود، اما من که از شلاق خوردن ابوسلمان ناراحت شده بودم با تعلل چای را نوشیدم. نمیتوانستم مستقیم به فرمانده چیزی بگویم، بنابراین بحث را به جای دیگر بردم و گفتم: راستی شما راجع به سامورایی ها مطالعه‌ای دارید؟ ابوبشیر: بله، من عاشق مرام سامورایی ها هستم و به رسم بوشیدو خیلی احترام میگذارم. به نظر من وفاداری مهمترین چیز است. گفتم: درباره اودا نوبوناگا هم مطالعه فرموده اید؟ ابوبشیر: نه. گفتم: اودا نوبوناگا یک سامورایی قدرتمند بود که چیزی با تسخیر کل ژاپن و متحد ساختن تمامی استانهای آن فاصله نداشت، اما ناموفق ماند. ابوبشیر: چطور؟ گفتم: اودا نوبوناگا در حالی که داشت برای مهمترین جنگش آماده میشد، به خاطر تحقیر یکی از افسران زیر دستش مورد تنفر او قرار گرفت. همان افسر در حالی که تمام نیروهای اودا در جبهه بودند، به قصر او حمله کرد و او را مجبور به خودکشی نمود. چهره فرمانده در هم رفت. متوجه شد که منظورم چیست. بعد از چند لحظه مکث گفت: دکتر جان،
اگر منظورتان حکم شلاق آن فرد خاطی است، این کار نه به خاطر نافرمانیش از من بود که من از او گذشتم، بلکه برای این بود که نام حیوانی را روی یکی از سربازان زیر دستش گذاشته بود و او را مورد تمسخر قرار میداد. طبق شرع اسلام من باید دستور میدادم که بر او 40 تازیانه بزنند، اما من نیمی از آن را بخشیدم. گفتم بله، ولی این کارتان او را جلوی سربازانش تحقیر کرد. از این به بعد شما باید مراقب واکنش او باشید. ابوبشیر: نه دکتر جان، درست متوجه نشدید. او فردی مؤمن است. من او را بهتر از شما می شناسم. شما نتوانستید همه مجازات را تماشا کنید و به داخل آمدید. او پس از اتمام شلاقهایش برگشت و دست فرد شلاق زننده را بوسید. او یک مسلمان واقعی است و می داند که حکم خدا در موردش اجرا شده و هرگز از این حکم ناراحت نمی شود. به علاوه طبق قانون اسلام فرد شلاق زننده قرآن را زیر بازویش می گذارد که دستش بیش از حد بالا نرود و علت استفاده از شلاق نه به خاطر صدمه ای است که بر بدن شخص وارد می کند، بلکه به این دلیل است که غرور فرد را می شکند تا بداند که او از هیچ کس دیگر بالاتر نیست و طبق آیه قرآن کسی نزد خدا بالاتر است که تقوای بیشتری داشته باشد. تشخیص فرمانده در مورد مؤمن بودن ابوسلمان درست بود. چند روز بعد شنیدم که او به خط مقدم جبهه رفته و شجاعانه جنگیده و شهید شده. بعضی از همرزمانش میگفتند که حتی وقتی دستش در اثر اصابت گلوله کالیبر 50 قطع شده، باز هم به جنگیدن ادامه داده و چندین گلوله لازم بوده تا او را از پای درآورد. حتی شنیدم که فرمانده در هنگام دفن ابوسلمان بالای سر او ایستاده و در جمع سربازانش با صدای بلند گفته: ابوسلمان فردی شجاع بود و شهید از این دنیا رفت و نزد رسول الله محشور خواهد شد. دوزخ طبقه 7. فرشتگانی که از رود فرات آزاد شده بودند با اسب‌هایی که سری مانند شیر و دمی مانند مار داشتند به آنان حمله کردند و باعث کشته شدن 1/3 از جمعیت آنان شدند. مکاشفات 9:13. جیم جونز و خودکشی دست جمعی. یک روز در اتاق عمل همراه با جورج و بقیه تکنسین‌های مرد مشغول صحبت بودیم. مباحث زیادی به میان آمد. یکی از حاضرین می گفت که بعد از کشف قرص ضد بارداری در دهه 60 میلادی اهمیت بکارت نزد اروپاییان و آمریکاییان به مراتب کمتر از قبل شده و همین موجب بیبندوباری جنسی در این کشورها گردیده است. یکی دیگر از حاضرین راجع به جنبش هیپی ها و کشته شدن شارون تیت، همسر کارگردان معروف رومن پولانسکی توسط گروه چارلز منسون که از هیپی ها بود سخن گفت و بعد راجع به اثر شیوع ایدز در کاهش آزادی جنسی در اوایل دهه 90 میلادی صحبت کرد. نهایتاً بحثمان به جیم جونز و جنبش او و خودکشی جمعی بیش از 9000 نفر از پیروانش رسید. لیلا گفت باورم نمی شود کسی بتواند این تعداد از انسانها را راضی به خودکشی کند. گفتم باورت بشود، چون این اتفاق در واقع خیلی از مردم وقتی به چیزی ایمان می آورند حاضرند به خاطر آن بمیرند. تقریباً هر روز با همکارها درباره اتفاقاتی که در تاریخ رخ داده بود صحبت می کردیم. اما نکته که قابل توجه برای من این بود که هر روزی که می‌گذشت توجه افراد به رخدادهای ناگواری که کنار گوشمان اتفاق می‌افتاد کمتر می‌شد. همه تقریباً به کشتن و کشته شدن آدم‌ها عادت کرده بودند. جنگجویان جهادی و کمدی الهی. نویسنده کوروش ب. تولید و پخش از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com. اجرای حکم لواطکاران. یک روز اعلام کردند که قرار است در میدان شهر چند مورد احکام الهی را اجرا کنند. ابوبشیر از من خواست که او را همراهی کنم. من هم که کنجکاو بودم اعتراضی نکردم و با او به محل اجرای احکام رفتیم و همانجا بود که فهمیدم محکومین دو هم جنسگرا هستند.
رو به فرمانده کردم و گفتم تا جایی که میدانم طبق شرع مقدس اسلام برای اثبات جرم لواط حضور 4 شاهد الزامی است و هر 4 شاهد باید مستقلاً و جداگانه شهادت یکسان بدهند. حال چگونه قاضی این 2 نفر را محکوم کرده؟ آیا 4 شاهد عادل در محل حضور داشتند؟ فرمانده: تا آنجا که میدانم خیر. گفتم پس چطور حکم داده است؟ فرمانده: خودشان اعتراف کردند. گفتم یعنی هر دوی آنها 4 بار اعتراف کردند و اعترافشان نیز دقیقاً یکسان بوده؟ فرمانده: بله، 4 بار اعتراف کردند. ساکت شدم. نمیخواستم بیشتر از این حرف زده باشم، چرا که فرمانده هم نمیتوانست رأی قاضی را عوض کند. ولی برایم روشن بود که اگر هم اعترافی در کار بوده، تحت شکنجه گرفته شده. چند دقیقه بعد محکومان را در حالی که دستانشان از پشت بسته بود آوردند و نماینده دادگاه کیفرخواست را قرائت و حکم صادره را با صدای بلند خواند و مردم شروع به فریاد الله اکبر کردند. در اندک زمانی هر 2 مجرم را به پشت بام ساختمان 4 طبقه‌ای که در کنار میدان بود بردند. نگاهی به مردم انداختم. همه مشتاقانه گردنهایشان را به سمت بالای ساختمان برافراشته بودند و بی‌صبرانه منتظر بودند تا آن 2 مجرم بخت برگشته را ببینند که چگونه از پشت بام به پایین سقوط می‌کنند. انتظارشان دیری نپایید. مأمورین مجرم را لبی بام آوردند و سرشان را به سمت پایین خم کردند تا سنگفرش خیابان را نظاره کنند. انگار که می‌خواستند مجرمین مسیر مرگ خود را به ذهن بسپارند و ترسشان بیشتر شود. شاید اگر من جای آنان بودم، چشمانشان را می‌بستم تا لحظه مرگشان همچون لحظه تولدشان در تاریکی محض اتفاق بیفتد. لحظه‌ای بعد 2 مأمور اجرای حکم پای مجرمین را بالا برده و از پشت بام به پایین پرتشان کردند. پروازشان زیاد طول نکشید. آن 2 جوان مانند 2 گونی سیب زمینی بر زمین افتادند و داستان تمام شد. سر یکی از آنان به سنگفرش خیابان برخورد کرد و صدایی چون صدای ترکیدن هندوانه تازه رسیده در فضا پخش شد و خون سر تا سر پیاده رو را گرفت. اما آن دیگری با کمر بر زمین افتاد. صدای در هم شکستن استخوان‌هایش را شنیدم و بعد صدای ناله‌اش را. هنوز زنده بود و تکان می‌خورد. همهمی مردم شدت گرفت. چند نفر برای خلاص کردن آن جنازه نیمه جان به پایین ساختمان هجوم بردند. اما مأمورین مانعشان شدند. یکی از مأمورین با صدای بلند گفت: ما حکم را اجرا کرده ایم. اگر زنده مانده باشد، تکلیفش را شیخ مشخص می‌کند. هیاهو کمی طول کشید. ناگهان شیخی که قاضی پرونده آنان بود از راه رسید و روی صندلی ایستاد و دستش را به علامت سکوت بالا برد و با صدای بلند گفت: طبق شرع اسلام شخص لواطکار باید کشته شود. آن یکی که مرده کارش تمام است و اگر او را بسوزانیم بر میت جنایت کرده ایم و این کار گناه است. اما آن فردی که هنوز زنده است باید سوزانده شود. هنوز صحبت شیخ تمام نشده بود که چند نفر بازوان و پاهای دربند آن جوان خوش‌سیما را که هنوز زنده بود گرفتند و در چاله کنار خیابان انداختند. یکی از حضار روی او نفت ریخت و با کبریت آتش زد. آتش کم کم شعله‌ور شد و تمام وجود جوان را فرا گرفت. ابتدا لباسهایش را سوزاند و بعد به بدنش سرایت کرد. جوانک فریاد می‌کشید و کمک می‌خواست، اما مردم از او فاصله گرفتند. آتش زیاد و زیادتر می‌شد. کم کم بوی کباب در هوا پیچید. همه قسمت‌های بدن آن جوان به جز سر و صورتش کاملا گر گرفته بود. صدای ناله‌اش یک لحظه قطع نمی‌شد. آن لحظه برای اولین بار در عمرم بود که آرزوی مرگ کسی را می‌کردم. از خدا می‌خواستم که زودتر جانش را بگیرد و نفس‌هایش را قطع کند تا دیگر درد نکشد. بوی مشمئز کننده انسان کباب شده حالم را به هم می‌زد. شاید اگر کسی نمی‌دانست که انسانی در حال سوختن است فکر می‌کرد که تمام کبابخانه‌های مرکز شهر شروع به پخت کباب کردند. همان لحظه بود که از فرمانده خواستم تا با گلوله جان محکوم را بگیرد و به عذابش پایان دهد. اما او نپذیرفت و گفت حکم الهی باید اجرا شود. از فاصله‌ای که با آن محکوم داشتم می توانستم به راحتی چشمانش را ببینم که قرمز شده و در حال بیرون زدن از حدقه است. جوانک تشنه بود و مرتب طلب آب می کرد. کمی بعد زبانه آتش فرو نشست. نزدیکتر که شدم دیدم که هنوز زنده است. اما ناله‌اش قطع شده بود. به جسم چروکیده‌اش نگاهی انداختم. هنوز سرش را می جنباند و از فرط تشنگی زبانش را روی لب‌هایش می کشید.
بطری آبی را که در دست داشتم باز کردم و به سمتش رفتم تا آب را در دهانش بریزم، اما یکی از مأمورین مانعم شد. سپس بالای سر جوانک رفت و نگاهی به شیخ انداخت. شیخ انگشت شستش را به سمت پایین حرکت داد و مأمور فهمید که باید سر جوان را قطع کند. بلافاصله شمشیرش را از نیام کشید و در یک لحظه سر را از بدن جدا کرد. به محض جدا شدن سر، مردم فریاد الله اکبر برکشیدند. همه و شادی به اوج رسیده بود و همه از اینکه حکم الهی اجرا شده بود خوشحال بودند. رو به آسمان کردم. آسمان سرخ رنگ بود. همان لحظه از خدا خواستم یا جانم را بگیرد و یا من را از این محیط خارج سازد تا دیگر شاهد چنین صحنه‌هایی نباشم. خمرهای سرخ. یک روز که با ابوبشیر در حال مباحثه بودیم، متوجه شدم که اطلاعات عمومی خوبی دارد. از او پرسیدم آیا شما درباره خمرهای سرخ چیزی شنیده اید؟ فرمانده گفت بله، چیزهایی شنیدم اما نه زیاد. گفتم خمرهای سرخ گروهی با تفکرات و ایدئولوژی خاصی بودند که در طی حکومتشان بر کشور کامبوج 1/4 جمعیت این کشور را کشتند. البته بیشتر کشته شدگان اقلیت‌ها بودند. اگرچه رهبران خمرهای سرخ تحصیل کردگان کشور فرانسه بودند، اما وقتی که در کشور خود به حکومت رسیدند، مردم باسواد و تحصیل کرده را به بهانه ترویج فرهنگ غربی به قتل می‌رساندند. کشتار به جایی رسید که جان یک انسان را حتی لایق یک گلوله فشنگ هم نمی‌دانستند. آنها را خفه می‌کردند و یا با چاقو می‌کشتند. ادعا داشتند که زندگی مردم فقط باید از طریق کشاورزی بگذرد و کشور به صورت ناسیونالیستی و کمونیستی اداره گردد. البته آنها به خاطر خشونت زیادی که به خرج دادند نتوانستند بیش از 4 سال حکومت کنند. ابوبشیر: چرا آنقدر زود؟ گفتم به دلیل قتل عام اقلیت‌ها، مثلا کشتن ویتنامی‌ها ساکن کامبوج که 10% جمعیت این کشور را تشکیل می‌دادند. در نهایت خشونت آنها باعث شد که ارتش ویتنام مستقیما به کامبوج حمله کند و حکومت آنان را ساقط سازد. ابوبشیر: حال منظورت از این حرفا چیست؟ گفتم منظور خاصی نداشتم، اما به عنوان کسی که تاریخ زیاد خوانده به شما میگویم اگر حکومتی به مردم به خصوص اقلیت‌ها ترحم نکند مضمحل میگردد. میترسم حکومت اسلامی دوام نیاورد و مردم با ایمان از این همه شهیدی که داده اند نتیجه نگیرند. ابوبشیر قیافه جدی به خودش گرفت و گفت دکتر جان میدانید مشکل شما در کجاست؟ گفتم نه. ابوبشیر: مشکل شما در این است که نمیدانید ما برای چه میجنگیم. گفتم برای چه؟ ابوبشیر: ما برای جنگیدن می جنگیم، نه برای حکومت کردن. هدف ما جلب رضایت خداوند است و اگر آیات قرآن را خوانده باشی که میدانم خوانده ای، بیشک خودت به این نتیجه رسیده ای که هدف ما الزاماً پیروزی نیست، ولی اگر پیروز شویم به کام رسیده ایم و حکومت اسلامی را برقرار خواهیم کرد. اما اگر شکست خوردیم و کشته شدیم باز هم پیروزیم، چرا که در راه خدا کشته شده ایم. انتقام. تیم‌های آموزشی و آمبولی هوا. تیم‌های آموزشی که درست کرده بودم به مرور زمان مجرب‌تر می‌شدند و نیز چند پرستار و تکنسین اتاق عمل و مربی آموزش پرستاری که در شهر حضور داشتند شروع به همکاری با ما کردند و دولت اسلامی به آنها حقوق می‌داد. یک روز وارد بخش شدم و شروع به ویزیت بیماران کردم. همانطور که مشغول بودم، حلقه زدن تعدادی از کارآموزان به دور مربیشان توجهم را جلب کرد. ابتدا دقت زیادی نکردم، اما کمی بعد متوجه شدم مربی آنها قادر به پاسخگویی دقیق به بعضی از سوالاتشان نیست. وقتی که چشم مربی به من افتاد، گویی فرشته نجاتش را پیدا کرده باشد. آهسته از میان کارآموزان راهی برای خود پیدا کرد و به سمتم آمد. نزدیکتر که شد با صدای آهسته سلام کرد. با لبخند جوابش را دادم. مربی: استاد، جسارت می‌کنم اما سوالی پیش آمده. فکر می‌کنم شما بهتر از همه بتوانید آن را جواب دهید. اگرچه متوجه شده بودم که موضوع سوالشان چیست، اما به روی خودم نیاوردم. لبخندی زدم و گفتم بفرمایید. مربی: استاد، سوال این است که موقع زدن سرم و لحظه ورود آنژیکوت به رگ آیا لازم است بالای آنژیکوت تا لحظه وصل سرم بسته باشد یا خیر؟ گفتم اگر بسته باشد که خون پس میزند. مربی: اگر باز کنیم هم هوا به داخل رگ می رود. گفتم پس اجازه بدهید که برایتان توضیح بدهم. به نظر می آید شما نگران ورود هوا به رگ و عوارض بعدی آن هستید، درست است؟ مربی: بله. اکنون حلقه کارآموزان دور من تشکیل شده بود و مربی قسمتی از حلقه بود. گفتم
معمولاً هوایی که از طریق آنژیکوت وارد سیاه‌رگ می شود به سمت راست قلب می رود. از آنجا به داخل ریه ها منتقل می گردد و اگر هوایی همراه خون وارد شده باشد در نهایت به وسیله ریه جذب می شود. لحظه ای مکث کردم و ادامه دادم اما امکان این هم وجود دارد که اگر حجم هوای وارد شده زیاد باشد بتواند جلوی ورود خون به قلب را بگیرد و برای چند لحظه فشار خون فرد را پایین بیاندازد. کارآموزان هر کدام خودکاری در دست داشتند و صحبت‌های من را می‌نوشتند. یکی از آنان سرش را بالا آورد و پرسید: حجم خطرناک چقدر است؟ گفتم اگر خطر مرگ را در نظر بگیریم میبایستی به ازای هر کیلوگرم وزن بدن 5 سانتی متر مکعب هوا با سرعت 100 سیسی در ثانیه تزریق شود. یعنی برای فرد 100 کیلویی 500 سیسی هوا باید در طی 5 ثانیه تزریق شود. کارآموز: آقای دکتر، یعنی یک انسان 50 کیلویی باید 250 سیسی هوا وارد رگ‌هایش شود تا فوت کند؟ گفتم بله، اما در زمان 2.5 ثانیه. یکی از کارآموزان: اگر حجم کمتری وارد بدن شود چه اتفاقی می‌افتد؟ گفتم در صورتی که دریچه بیضوی فورامن اواله بین 2 دهلیز بسته باشد معمولاً مشکل خاصی ایجاد نمی‌شود. کارآموز: استاد ممکن است بیشتر توضیح دهید؟ گفتم در دوره جنینی دریچه‌ای بین 2 دهلیز وجود دارد و خون را از سمت راست قلب به سمت چپ قلب می‌فرستد و حین تولد در اکثریت افراد این دریچه بسته می‌شود، چرا که در دوره جنینی ریه فعال نیست و همه اکسیژنی که به بدن می‌رسد از طریق جفت است. در لحظه تولد این دریچه در 70% افراد بسته می‌شود، اما در 30% موارد باز می‌ماند. بنابراین در کسانی که این دریچه باز باشد، هوایی که به سمت راست قلب رفته می‌تواند وارد سیستم سرخرگی شود. در آن صورت حتی اگر 5 سیسی هوا وارد رگ‌های کرونر شود، می‌تواند موجب سکته قلبی گردد و اگر 2 سیسی هوا وارد رگ‌های مغزی شود، می‌تواند سکته مغزی ایجاد کند. بنابراین چون اطلاعاتی نداریم که در چه افرادی این دریچه باز است، باید دقت کنیم هوا وارد نشود. کارآموز: استاد، پس مواقعی که آنژیگوت میزنیم چه کار باید بکنیم؟ گفتم زمانی که آنژیگوت را وارد رگ میکنید، وقتی که آن میله فلزی وسط را بیرون میکشید، لحظه ای دستتان را بالای آنژیگوت قرار دهید تا خون بر نگردد و بعد از خارج کردن هوا از ست سرم آن را به آنژیگوت وصل کنید. این گونه شانس ورود هوا به رگ کم خواهد بود. بعد از جواب دادن به چند سوال دیگر خداحافظی کردم و به اتاقم در بیمارستان رفتم. چند روز بعد در اتاقم مشغول نوشتن مطلبی بودم که ناگهان از صدای پیج بیمارستان کد 99 را شنیدم. سراسیمه خودم را به بخش جراحی رساندم. چند پرستار بالای سر یکی از زخمی‌های داعشی ایستاده بود. گفتم چه شده؟ پرستار: تنگی نفس دارد. برایش اکسیژن هم گذاشتم اما افاقه نمی‌کند. گفتم چه مدت از این حالت او می‌گذرد؟ پرستار: نیم ساعتی می شود. یکی از کارآموزان بالای سرش بود که خبر داد حال بیمار بد شده. نگاهی به بیمار انداختم. تند تند نفس می کشید. رگ‌های گردنش برجسته شده و فشار خونش پایین بود. حدس زدم که می بایست آب یا خون دور قلبش تامپونات جمع شده باشد، اما وقتی که گوشی را روی قلبش گذاشتم صدای آن به خوبی شنیده می شد. متوجه شدم که تامپونات ندارد. نگاهی به ست سرم انداختم و حباب‌های هوا را در آن دیدم. حدس زدم باید هوا داخل رگ‌هایش رفته باشد. سر تخت را حدود 30 درجه پایین آوردم تا سر نسبت به بدن پایین‌تر قرار بگیرد. کمی هم بیمار را به سمت چپ متمایل کردم، طوری که سمت راستش بالاتر از سمت چپش قرار داشته باشد. همانطور که منتظر بودم تا تغییری در وضع بیمار مشاهده کنم، متوجه باتل خالی سرم در سطح زباله بالای سر بیمار شدم. دستکشی پوشیدم و آن را بیرون آوردم. نگاهی به حاضران در اتاق کردم. کارآموز پسری را دیدم که در گوشه اتاق جوری که نسبت به من از همه دورتر باشد ایستاده بود. کمی هراسان به نظر می رسید. باتل خالی را در کیسه پلاستیک تمیزی انداختم و در دست گرفتم. دوباره به آن جوان نگاه کردم. دست پاچه شده بود. فهمیدم که خطایی از او سر زده. حال بیمار که بهتر شد به دفترم رفتم و با تلفن به بخش زنگ زدم و از پرستار خواستم به اتاقم بیاید. چند دقیقه بعد ضربه‌ای با انگشت به در خورد. اجازه ورود دادم. پرستار داخل شد. از او توضیح خواستم. چیزهایی برایم گفت اما اطلاعات جدیدی در آن نبود.
از او خواستم که آن جوان را به اتاقم بفرستد. اجازه گرفت و رفت و چند دقیقه بعد جوانک با دستانی لرزان وارد اتاقم شد و روبروی میزم ایستاد. ابتدا سرم را بالا نیاوردم. کمی او را منتظر گذاشتم. میخواستم دلهره‌اش بیشتر گردد و من هم مطمئن‌تر شوم. امکانات انگشت‌نگاری نداشتم که با آن حرفم را ثابت کنم، اما به راحتی میتوانستم از چهره آن جوان متوجه خطاکاریش بشوم. چند دقیقه‌ای در سکوت گذشت. خودم را مشغول کار نشان دادم. جوانک همچنان ایستاده بود. یک لحظه سرم را بالا آوردم و مستقیم به چشمانش نگاه کردم و گفتم: میدانم چه کار کرده ای. چیزی نگفت. گفتم: کاری با تو ندارم. فقط بگو چرا این کار را کرده ای. لبهایش به لرزش افتاده بود. تند تند عرق کف دستهایش را پاک می‌کرد. از او خواستم که بنشیند. لیوان آبی به او دادم. دستمال را جلویش گرفتم تا عرق صورت و دستهایش را خشک کند. گفتم: راحت باش، صحبت کن، چیزی نمی شود، گزارش نمی دهم. کمی آب نوشید، سپس لیوان را روی میز گذاشت و گفت: این مرد عموی من را کشت. گفتم: کدام مرد؟ جوان: همان کس که می دانید. گفتم: چه موقع؟ جوان: 2 هفته پیش او را از پشت بام به پایین انداخت. گفتم: برای چه؟ جوان: هیچ. عموی من مرد ضعیفی بود. روحیه‌اش با بقیه مردان فرق داشت. گفتند لواط کرده. او را کشتند. گفتم: مگر او را موقع جرم دیده بودند؟ جوان: نه، ولی چون موهایش را مرتب می کرد و ریش هم نمی گذاشت به او حساس بودند. همسایه عمویم که با او سر لج داشته او را لو می دهد و گزارش می دهد که او را با مرد دیگری دیده. پلیس بلافاصله به منزل عمویم هجوم می آورد و او و دوستش را بازداشت می کند و مورد شکنجه و استنطاق قرار می دهد و آنقدر کتکش می زنند که به لواط اعتراف کنند. بعد هم در میدان شهر در ملأ عام او و دوستش را از طبقه 4 یک ساختمان به پایین انداختند. بغض گلوی مرد جوان را گرفته بود. صدایش به سختی در می آمد. اشک در چشمانش جمع شده بود. کمی مکث کرد. لیوان آبش را دوباره پر کردم. کمی نوشید. آرامتر شد و ادامه داد: همین فردی که الان روی تخت خوابیده همسایه عمویم بود. نمیدانم چرا این کار را کرد. خودش هم کاسب بود. اما وقتی که داعش به این شهر آمد برای خوشخدمتی رفت با آنها ملحق شد. بعد هم این بلا را سر عمویم آورد و موقع مجازات نیز خودش او را به پشت بام برد و از آنجا به پایین پرت کرد. اشک از چشمانش جاری شد. دستان لرزانش قلبم را به درد می آورد. می دانستم داستانی که تعریف کرده حقیقت دارد. خودم 2 هفته پیش شاهد این ماجرا بودم و دیدم که چگونه آن 2 مرد را مانند 2 لاشه گوسفند از پشت بام ساختمان 4 طبقه به پایین پرت کردند و سوزاندند. نمیخواستم این جوان را هم به کشتن دهم. تصمیم گرفتم با کسی از این موضوع صحبت نکنم. می دانستم که با کوچکترین اشاره ای از سمت من و یا هر کس دیگر این جوان هم کشته خواهد شد. رو به جوان کردم و گفتم: خیالت راحت، این موضوع را به کسی نخواهم گفت. دستم را روی دست لرزانش گذاشتم و به او اطمینان دادم که رازش پیش من سر به مهر خواهد ماند. راحت تر شد. چند دقیقه بعد اجازه گرفت و از دفترم بیرون رفت. چند روز بعد همان بیماری که هوا وارد قلبش شده بود، همان همسایه عموی آن جوان دچار عوارض مغزی شد. ماهیچه‌های تمام بدنش به جز صورت از کار افتاده بود. دیگر حتی نمیتوانست یک مگس را از خود براند، اما کاملا هوشیار بود. فهمیدم که این بیمار هم جزو آن 30% است که دریچه بیضوی قلبش باز است و هوا از آن عبور کرده و به سیستم سرخرگی رفته و از آنجا به مغز وارد شده و موجب فلجی ماهیچه‌های بدنش گردیده است. آن بیمار 2 هفته بعد به دلیل ذات‌الریه جان خود را از دست داد. همان موقع بود که به یاد شعری از سعدی افتادم که می گفت: ظالمی را خفته دیدم نیمروز، گفتم این فتنه است خوابش برده به. آنکه خوابش بهتر از بیداری است، آنچنان بد زندگانی مرده به. جلاد داعش. یکی از بیمارانی که دوست داشتم پای صحبتش بنشینم ابو احمد بود. او جوانی حدوداً 25 ساله با قدی متوسط و هیکلی پر بود و مانند بقیه مجاهدین ریش بلندی داشت. همه او را به شجاعت و نترسی در اجرای احکام الهی می شناختند. می دانستم که کارش بریدن سر است و همیشه علاقه‌مند بودم که بدانم چگونه یک فرد می تواند به عمد کسی را بکشد. برای همین بعد از اتمام کارهایم به اتاق او رفتم و کنارش روی صندلی نشستم. ابو احمد چاقو را برداشت و از میوه هایی که جلویش بود
پرتقالی را انتخاب کرد و سر پرتقال را در یک لحظه قطع نمود، آنچنان با مهارت که ذره‌ای از گوشت پرتقال در سر قطع شده نبود. بلافاصله چند برش روی پوست پرتقال زد و آن را از گوشت جدا کرد و دست نخورده در بشقابی گذاشت و به من تعارف کرد. بشقاب را از او گرفتم و پرتقال را قاچ زدم و به خودش تعارف کردم. یک قاچ برداشت و در دست گرفت، اما منتظر شد تا من شروع به خوردن کنم و بعد قاچ پرتقال را در دهان گذاشت و بعد از خوردنش شروع به صحبت کرد و گفت: دکتر جان، اگر سرگذشتم را برایت بگویم باورت نمی شود. گفتم: چرا؟ گفت: پدرم مرغ فروشی داشت. وقتی که به سن شرعی رسیدم، پدر از من خواست که در کشتن مرغ‌ها به او کمک کنم. ولی من همیشه از این کار روی گردان بودم. کلاً از بچگی طاقت دیدن خون را نداشتم و زمانی که بال زدن مرغ‌ها و تلاش آنان را برای فرار می‌دیدم، روحم آزرده می‌شد. اولین بار که صحنه کشتن یک مرغ را دیدم، تا چند روز نمی‌توانستم غذا بخورم و برای همین در مغازه کارم محدود می‌شد به پرکندن مرغ و کشیدن و فروختن آن به مشتری. اما یک روز پدرم بیمار شد و من را در مغازه تنها گذاشت. خدا می کردم که مشتری برای خریدن مرغ تازه به مغازه نیاید. نمیخواستم دستم به خون آلوده شود، اما از آنجا که می دانستم بالاخره مشتری به مغازه خواهد آمد و قطعاً مرغ تازه طلب خواهد کرد، نقشه‌ای کشیدم و یک تکه مقوا را زیر کفه ترازو گذاشتم تا دو کفه در یک راستا قرار نگیرند. میخواستم وقتی که مشتری به مغازه می آید به بهانه خراب بودن ترازو از خرید مرغ صرف نظر کند. البته مقوا را زیر قسمتی گذاشته بودم که جای وزنه بود تا اگر مجبور به استفاده از ترازو شدم حق الناس نکرده باشم. متاسفانه حوالی ظهر آقایی به مغازه آمد و اصرار داشت که حتما گوشت گرم و تازه ببرد و هرچه به ترازو اشاره کردم که یعنی خراب است زیر بار نرفت. چاره ای نداشتم. به سمت مرغ‌ها رفتم و یکی را بیرون آوردم و بالهایش را از عقب قفل کردم و زیر پایم روی زمین گذاشتم و با دست چپم سر مرغ را گرفته و با دست راستم چاقو را برداشتم تا سرش را ببرم. اما دستانم از ترس یخ زد و اشک در چشمانم جمع شد. برای اینکه مشتری صورتم را نبیند پشتم را به او کردم و در یک لحظه دل به دریا زدم و چاقو را روی گردن مرغ کشیدم. هنگام بریدن مرغ زیر دستم بال و پر میزد و تکان میخورد. سر که از بدن جدا شد دچار ضعف شدم و فراموش کردم که باید مرغ را چند دقیقه نگه دارم تا خونش تخلیه شود. پایم را از روی بالهایش برداشتم و مرغ در حالی که هنوز جان در بدن داشت بدون سر بیوقفه بالا و پایین میپرید. با دیدن این صحنه چاقو از دستم افتاد و بیهوش شدم و زمانی که چشمانم را باز کردم دیدم که همان مشتری دارد روی صورتم آب میپاشد و میپرسد: خوبی پسرم؟ چرا حالت به هم خورد؟ مگر بار اولت بود؟ جوابی ندادم. یک لیوان آب قند به دستم داد و سپس خودش مرغ را برداشت و بدون کندن پرهایش در پلاستیک گذاشت و پول را روی کفه ترازو نهاد و رفت. اگرچه خودم به کسی چیزی نگفتم، ولی چند روز بعد این خبر به گوش پدرم رسید و از آن به بعد پدرم هیچ وقت اجازه نداد که من سر مرغ را ببرم. من هم به مرور آن اتفاق را فراموش کردم تا اینکه بعد از اعلان جهاد خلیفه به اینجا آمدم. من در یک خانواده مذهبی بزرگ شده بودم و همیشه آرزویم این بود که برای خدا خدمتی انجام دهم. برای جهاد آمدم که بجنگم. نمیدانستم که قرار است چه کارهای دیگری بکنم تا اینکه یک روز صبح وقتی که در خوابگاه بودم فرمانده گروهمان اعلام کرد که باید ضرب الرقاب کنیم، یعنی سر چند نفر را ببریم و از عملیات خود فیلم بگیریم تا موجب رعب دشمنان اسلام گردد. با شنیدن این خبر شوکه شدم. هاج و واج مانده بودم. خودم را خوب می شناختم و می دانستم که حتی کشتن یک مرغ هم برایم سخت است، چه برسد به این که انسانی را بکشم. این موضوع را با هم قطارم در میان گذاشتم، اما او گفت که باید دست از شک‌ها و تردیدها برداری، چرا که اولا کفار از حیوانات پایین‌ترند و انسان به حساب نمی آیند که تو بخواهی برایشان دل بسوزانی. ثانیاً هر کاری که بکنی به دست و اراده خداوند است و تا او نخواهد کاری انجام نمی شود. اول کمی خیالم راحت شد، اما باز دو دل شدم. قلبم راضی نمیشد. این بود که خودم را به خدا سپردم و سجده کردم و از او خواستم که اگر صلاح است من این کار را بکنم، آن را به دست من میسر سازد و اگر صلاح نیست 3 نشانه به من بدهد تا از زیر این کار به هر قیمتی شده شانه خالی نمایم.
بعد از ظهر وقتی که قرار بود برای بریدن سر بروم، هنگام برداشتن خنجری که روی تاقچه بود، نوک آن به آینه گرفت و آن را بر زمین انداخت و شکست. نگاهی به آینه خرد شده انداختم و فهمیدم که این اولین نشانه خداوند است و منتظر 2 علامت دیگر شدم و کمی تعلل کردم، اما خبری نشد. به سمت جاکفشی رفتم و پوتینم را برداشتم و به پا کردم. موقع سفت کردن بند پوتین یکی از بندها پاره شد. آن را علامت دوم حساب کردم و چند دقیقه ایستادم و 3 بار آیت الکرسی را خواندم و منتظر علامت سوم ماندم. در این فاصله چند بار با بیسیم با من تماس گرفتند و گفتند که زودتر خودم را به سالن برسانم. من هم که نشانه سوم را دریافت نکرده بودم، به سالن اسرا رفتم. وقتی که وارد شدم، صحنه فیلمبرداری را دیدم که با نورافکن بزرگی روشن شده و اسیری که قرار بود سر ببرم در گوشه‌ای از سالن نشسته. حدود 30 سال داشت. با علامت فرمانده به سمتش رفتم. از اینکه می‌دیدم سرش را پایین انداخته خوشحال شدم. اینطور احساس شرم کمتری می‌کردم. نمی‌خواستم با او چشم در چشم شوم. با دست پشت پیراهنش را گرفتم و به سمت محل فیلمبرداری کشاندم. قبل از شروع فیلمبرداری باید دستانش را از پشت می‌بستم. موقع بستن یک لحظه بی اختیار دستش را لمس کردم. عرق سردی که در کف دستش نشسته بود با عرق کف دست من یکی شد. عرق دست او از ترس کشته شدن بود و عرق دست من از ترس کشتن. رعشه همه وجودم را فرا گرفت، انگار که روحش با روح من حرف می‌زد. دستم را عقب کشیدم. نمی‌توانستم این انتقال احساس را تحمل کنم. کمی دور شدم. نگاهی به فیلمبردار انداختم که با دست به من اشاره می‌کرد. کارگردان هم حضور داشت و دستوراتی می‌داد. به دستور کارگردان اسیر را روی هر 2 زانو نشاندم و زانویم را پشت کمرش قرار دادم. شانه‌هایش از ترس می‌لرزید. خنجری را که به کمر داشتم از غلاف بیرون کشیدم و در دست راست نگاه داشتم. فیلمبردار دستور داد که کار را شروع کنم. مات و مبهوت مانده بودم که چه باید کرد. کارگردان لحظه‌ای پشت سر فیلمبردار قرار گرفت و با دست به من نشان داد که چه باید کرد. دست چپم را زیر فک اسیر گذاشتم و چانه اش را بالا کشیدم. صورتش خیس عرق بود. به پیشانی براقش که هر لحظه خیس‌تر می‌شد نگاهی انداختم و شرم وجودم را فرا گرفت، اما چاره‌ای نداشتم. دستور فرمانده بود و هر گونه امتناع از آن گناه به حساب می‌آمد. خنجرم را در دست فشردم و آن را به سوی گلوی قربانی بردم، اما نتوانستم ببرم. کارگردان عصبانی شد و فیلمبرداری را قطع کرد. یکی از همقطاران جلو آمد و آیه‌ای از قرآن را از حفظ خواند. زمانی که با کافران روبرو شدید، گردنهایشان را بزنید و چون آنها را سخت فرو فکندید اسیرشان کنید و محکم ببندید و سپس قرآن را باز کرد و آیه دیگری خواند که تقریباً معنی مشابهی داشت. راه برگشتی نبود. نص صریح قرآن به این کار فرمان داده بود و خداوند هم نشانه سوم را برایم نفرستاده بود. بر شک خود غلبه کردم و با پیشانی و دستان عرق کرده تصمیم گرفتم که کار را به انجام برسانم. دوباره زانویم را پشت شانه اسیر گذاشتم و 2 انگشت دست چپم را در بینیش فرو کردم و سرش را به سمت عقب کشیدم و خنجر را روی گردنش نهادم. آماده بریدن بودم، اما هنوز قلبم به شدت می‌تپید و چشمانم سیاهی می‌رفت. کمی تأمل کردم و با خودم گفتم: آیا این من هستم که می‌خواهم سر یک انسان را از تنش جدا کنم؟ انگار همه این صحنه‌ها را در خواب می‌دیدم. منتظر بودم که کسی من را بیدار کند و بگوید که همه چیز یک کابوس بوده است، اما نه، خواب نبودم. فرمانده مرتب از پشت بیسیم دستور می‌داد و در مورد اجرای حکم سوال می‌کرد. اطرافیان هم من را تحت فشار گذاشته بودند، اما دست و دلم می‌لرزید. اندکی تأمل کردم و به فکر فرو رفتم. یکی از همقطاران گفت: نمی‌دانستم که تو آنقدر ترسو هستی، پس آن همه ادعای مسلمانیت کجا رفته؟ به یاد داشته باش که تو این کار را برای خودت نمی کنی. حتی شاید از این فرد متنفر هم نباشی، بلکه او دوست صمیمی تو باشد. تو این کار را برای رضای خدا می کنی و کافر را می کشی تا در این دنیا بیش از این مرتکب گناه نگردد. جوابی ندادم. فکرم را متمرکز کردم و دستانم را به خدا سپردم و بسم الله گفتم و خنجر را فشار دادم. بلافاصله پوست بریده شد. همانطور که خنجرم به عمق بیشتری فرو می رفت منتظر بودم تا به بهانه این کار را متوقف کنم، اما نشانه ای نمیافتم. خنجرم به نای رسید و کمی از آن را برید. صدای خرخر بلند شد. خون با هوای خارج شده از نای آمیخته میشد و به شکل حباب از گردن بیرون میزد. ناخودآگاه دوباره نگاهم به چشمان قربانی افتاد، انگار که میخواست از حدقه بیرون بزند. پاهایش به شدت تکان میخورد. لحظه‌ای بعد
نای کاملا بریده شده بود. دیگر جریان هوا از بینی و دهانش احساس نمی کردم. اما قربانی هنوز از گردن نفس می کشید. چاقو را جلوتر بردم. می دانستم که اگر فقط نای بریده شود هنوز شانس زنده ماندن قربانی وجود دارد، اما اگر شاهرگ را ببرم قطعا خواهد مرد. منتظر نشانه سوم بودم، اما خبری نبود. چاقو را بیشتر فشردم و رگ‌های گردن را قطع کردم. شدت خونریزی آنچنان بود که خون گرم به صورتم می‌پاشید. قربانی را کمی به جلو هل دادم تا خونش به روی صورتم نریزد. خنجرم عمیق‌تر رفته و به استخوان رسیده بود. سفتی آن را زیر تیغه چاقو احساس می‌کردم. دستانم می‌لرزید. ناخودآگاه به خاطر لرزش دست لبه چاقو را از بین استخوان‌های گردن عبور داده و از پشت سر بیرون کشیدم. سر قطع شد. تن بدون سر روی زمین افتاد و شروع به لرزیدن کرد. همان موقع بود که صحنه بالا و پایین پریدن مرغ بدون سر در برابر چشمانم ظاهر شد. سر را که بالا آوردم چشمم به چشم قربانی افتاد. احساس شرمندگی کردم. داشتم از هوش میرفتم که ناگهان پروژکتور روبرویم منفجر شد و سالن فیلمبرداری در تاریکی شگرفی فرو رفت. در دلم گفتم خدایا، حالا که سر او در دست من است، علامت سوم را میفرستی؟ بدنم یخ کرد و زانوانم سست شد. روی زمین نشستم و به سر بریده روبرویم خیره شدم و دستم را روی آن گذاشتم و در غفلت همقطارانم اشک ریختم. آرزو می‌کردم کاش در همان لحظه یک نفر پیدا می‌شد و گردن من را هم قطع می‌کرد. در نور چراغ قوه به دستها و بدنم نگاه کردم. خیس خون بود، انگار که با خون وضو گرفته باشم. بوی خون حالم را به هم می‌زد. برخاستم تا از جنازه دور شوم که ناگهان حالم دگرگون شد و بر زمین افتادم و هر چه را در معده داشتم بالا آوردم. گنداب بود. وجدانم بود که به صورت گندابی متعفن از دهانم خارج می‌شد. کاش می‌شد که همان لحظه روحم را نیز قیم می‌کردم و می‌مردم. نیم ساعتی گذشت تا خودم را بازیابم. بلند شدم و به حمام رفتم. زیر دوش ایستادم و خون را از سر و روی خود شستم. اما روح آلوده‌ام را چه باید می‌کردم؟ صدای بغض‌آلود ابو احمد در این لحظه قطع شد. نگاهی به او انداختم. صورتش خیس اشک و نگاهش خیره به دیوار بود. انگار که هیپنوتیزم شده باشد، انگار که در این دنیا نبود و یا در این دنیا بود ولی در خواب راه می‌رفت. مشت‌هایش را گره کرده بود و دندان‌هایش را به هم می‌فشرد. چند دقیقه‌ای طول کشید تا به حالت عادی برگردد. لیوانی آب به دستش دادم. نوشید و دوباره به گوشه‌ای خیره شد. گفتم مجبور نیستی که ادامه بدهی. گفت نه دکتر جان. شاید گفتنش برای خودم هم بهتر باشد. گفتم هر جور که راحت هستی. چند لحظه‌ای سکوت کرد. فکر کردم که صحبت‌هایش تمام شده. بلند شدم تا اتاق را ترک کنم. دستم را گرفت و به سمت خود کشید. دوباره روی صندلی کنارش نشستم. نمی‌خواستم او را در این حالت تنها بگذارم. گفت دکتر جان، داستان به همینجا ختم نشد. گفتم چطور؟ ابو احمد: چند روز بعد به من اطلاع دادند که مسئول تبلیغات فیلمی را که موقع سربریدن گرفته بودند دیده و گفته که کارش را بسیار خوب انجام داده، به خصوص سخت در این قسمت را که رد کردن چاقو از بین استخوان‌های گردن بوده. گفتند که به دستور فرمانده ناحیه از آن به بعد من باید مجری احکام الهی باشم. همینطور هم شد. مدتی گذشت تا این کار برایم راحت شود، به خصوص بعد از خواندن احادیث و قرآن و دیدن فیلم‌هایی که نشان می‌داد چگونه نیروهای دولتی بر روی زنها و بچه‌های بیگناه مردم بمب شیمیایی و آتش‌زا می‌ریزند. گفتم در این مدت هیچ وقت احساس تأسف کرده ای؟ ابو احمد: بله، یک بار. گفتم کی؟ ابو احمد: همین اواخر، مدتی پیش، وقتی که در حال تدارک جشن تکلیف 15 سالگی پسرم بودم. به من اطلاع دادند که باید سر 2 نفر را ببرم و گفتند که فیلمبردار منتظر است. برای انجام مأموریت به محل فیلمبرداری رفتم. اسرا را دیدم که یک پدر و پسر بودند و زمانی که دیدم پسرک هم سن و سال پسر خودم است دلم سوخت. می‌خواستم به هر طریقی که شده او را از این حکم معاف دارم. به سراغ فرمانده رفتم و گفتم این که یک بچه است. فرمانده گفت نه، بچه نیست، 14 سال دارد و از دید ما یک فرد بالغ به حساب می‌آید. مجاب نشدم و زمانی که فرمانده کراهت من را دید پسرک را جلو کشید و رو به من گفت می‌خواهی به تو ثابت کنم که او مرد شده و دیگر یک پسر بچه نیست؟ ساکت بودم. فرمانده لباس بچه را کمی پایین کشید و بدون آنکه آلت تناسلی او معلوم شود موهای ظاهرش ناحیه تناسلی را به من نشان داد و گفت طبق سنت رسول الله که در جنگ خندق دستور داد تمام یهودیانی که موهای ظاهرشان بیرون آمده گردن زده شوند، ما هم بدان عمل می‌کنیم.
سپس فرمان داد که پدر و پسر را کنار هم روی زمین بنشانند و به من دستور داد که کار را تمام کنم. نمیدانستم کدام یک را اول بکشم. آیا باید پدر را جلوی چشمان پسر میکشتم و یا پسر را پیش دیدگان پدر؟ پارچه‌ای به چشمان هر دو بستم تا لااقل هیچ کدامشان صحنه بریدن سر دیگری را نبینند. اما فرمانده آمد و چشم بندها را باز کرد و گفت بدون چشم بند رعب بیشتری در دل دشمنان اسلام ایجاد می شود. به چشمان درشت پسرک نگاه کردم. هرچه بیشتر خیره می شدم شباهت بیشتری بین او و پسر خودم می یافتم. نمی توانستم این کار را بکنم. چند دقیقه در اتاق قدم زدم و با خود کلنجار رفتم. در یک سو دستور الهی بود و در سوی دیگر وجدانم. ندای وجدانم را ساکت کردم و به سمت پسرک گام برداشتم. سرش را بالا کشیدم و چاقو را زیر گلویش گذاشتم. با التماس نگاهم کرد و اشک از گوشه چشمش جاری شد. چشمهای پدرش هم پر از اشک بود. چاقو را به زمین انداختم و با صدای بلند فریاد زدم: نه، نه، نمیتوانم. از اتاق بیرون رفتم. بلافاصله خبر سرپیچیم از فرمان را به ستاد اعلام کردند و روز بعد من را به خط مقدم فرستادند. چند روز بعد فهمیدم که یک نفر دیگر جای من هر دو را سر بریده. ابو احمد ساکت شد و به انگشتان پایش خیره گشت. برخاستم، دست او را گرفتم، پیشانیش را بوسیدم و از اتاق خارج شدم. 2-3 روزی از آن ماجرا گذشت. ابو احمد راجع به وضعیت پایش از من سوال کرد. گفتم اگرچه بافت زیادی از دست داده، ولی تلاشم را می‌کنم که این پا را برای تو نگاه دارم. پرسید چقدر طول می‌کشد؟ گفتم اگر قرار باشد با عمل فلپ آن را ترمیم کنم، حدود 1.5 ماه. ابو احمد، شانس موفقیت این عمل چقدر است؟ گفتم اگر عفونت پایت خوب شود و بتوانیم عمل را انجام بدهیم، شانس موفقیت بالاست. ابو احمد، اگر عفونت خوب نشود؟ گفتم مجبوریم ساق پایت را قطع کنیم. ابو احمد، در این صورت چقدر طول می‌کشد تا بتوانم راه بیفتم؟ گفتم نهایتاً 1 هفته. لحظه ای تأمل کرد و گفت دکتر جان، ممکن است خواهشی از شما بکنم؟ گفتم بفرمایید. ابو احمد، می‌خواهم پایم را زودتر قطع کنید. گفتم چرا؟ ابو احمد، تحمل ندارم. میخواهم زودتر سر پا شوم. 1-2 روز تأمل کردم تا شاید ابو احمد از این تصمیم منصرف شود، اما نشد. نهایتاً مجبور شدم ساق پایش را از زیر زانو قطع کنم. برایم جالب بود که اصلا سوالی راجع به پای مصنوعی نمی‌کرد. انگار برایش اهمیت نداشت. 2 روز بعد از عمل او را مرخص کردم. بعداً فهمیدم که با همان پای بریده داوطلب عملیات استشهادی شده و با اتومبیل پر از مواد منفجره به یک پاسگاه حمله کرده و آن را متلاشی ساخته. جنگجویان جهادی و کمدی الهی. نویسنده کوروش ب. تولید و پخش از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com. دوزخ طبقه 8. دورویی شیخ. یک روز پس از اتمام نماز جماعت در مسجد، وقتی که برخاستم تا کفش‌هایم را بپوشم و به سمت بیمارستان بروم، احساس کردم کسی صدایم می‌زند. دکتر، دکتر. برگشتم و ابو بشیر و ابو منصور و شیخ حسن که او را در ذهنم شیخ اسق مینامیدم را دیدم که در گوشه مسجد نشستند. ابو بشیر با حرکت دست به من اشاره کرد که به سمتشان بروم. با اینکه اصلاً حوصله‌شان را نداشتم، اما به ناچار جلو رفتم. سلام کردم و در کنار ابو بشیر نشستم. شیخ حسن: جناب دکتر، چند سوال از شما داریم. گفتم در خدمت هستم. ابو بشیر: فردا قرار است در میدان شهر دست یک سارق را ببریم. سوال ما این است که آیا شما در اتاق عمل وسیله‌ای دارید که بتوانیم جلوی خونریزی بعد از قطع دست را بگیریم؟ گفتم بله، وسیله‌اش را داریم، اما مگر جرم فرد چیست؟ گفت دزدی. گفتم جالب است. تا آنجا که می‌دانم در صدر اسلام تعداد کمی قطع دست اتفاق افتاده، زیرا شرایط سختی دارد.
ابوبشیر که از صراحت لهجه من خوشش آمده بود با لبخند پرسید و آن شرایط چیست؟ گفتم تا آنجا که می‌دانم از شرایط آن این است که فرد از محیطی بسته دزدی کرده باشد و چیزی که دزدیده شده از اموال خودش و پدرش نباشد و دزد عاقل و بالغ باشد و مال دزدیده شده بیش از 3.5 گرم طلا باشد، خوراکی هم نباشد. ابوبشیر که از جواب من لذت می‌برد نگاهی به بقیه کرد و لبخندی زد. دهان ابو منصور هم به خنده باز شد، اما شیخ حسن ساکت بود. چند لحظه بعد شیخ حسن به سخن درآمد و گفت: جناب دکتر، قطعاً می‌دانید که ما بدون دلیل کسی را مجازات نمی‌کنیم. گفتم امیدوار بودم که دقیقاً جرم او را بدانم. آن وقت برای همکاری با شما دست و دلم کمتر خواهد لرزید. شیخ حسن: خطای این شخص آن است که به زمین بیت المال وارد شده و مقداری پول و طلا به سرقت برده است. کمی مکث کردم. ظاهراً دلیلی که شیخ بر زبان می آورد دقیق و متقن بود، اما کنجکاوی هم اجازه نداد که ساکت بمانم. گفتم جای طلا را از کجا پیدا کرده؟ ابو منصور: این زمین قبلاً متعلق به خودش بوده، اما دولت اسلامی آن را از او خریده و او دیگر حق ورود به آن را نداشته، ولیکن بدون اجازه وارد شده و طلایی را که در دیواری پنهان بوده دزدیده. نمیدانستم چه جوابی بدهم، ولی خوب میدانستم اغلب املاکی که دولت اسلامی ادعا می‌کند آنها را خریده به زور از مردم غصب شده و بابت آن مبلغ اندکی به آنها پرداخت گردیده است. گفتم یعنی فرد با میل و رضایت خودش ملک را به شما فروخته و هر چه در آن بوده را هم به شما داده؟ شیخ حسن از شنیدن حرف من عصبانی شد و گفت: ما این ملک را خریده ایم. در زمان فروش اشاره به این که می‌خواهد چیزی از آن را برای خود نگاه دارد نکرده، پس حق ورود به آن را نداشته. ترجیح دادم که بیش از آن حرف نزنم. می‌دانستم وقتی شیخ حسن تصمیمی بگیرد آن را عملی می‌کند و صحبت من در او کارساز نخواهد بود. ابوبشیر گفت: جناب دکتر، ما شما را خواستیم تا کمک کنید دست قطع شده خونریزی کمتری کند. گفتم مگر می‌خواهید دست را از کجا قطع کنید؟ شیخ حسن: از مچ. گفتم ببخشید که من جسارت می‌کنم، اما مگر در قرآن نیامده که محل‌های سجده متعلق به خداوند است؟ شیخ حسن: بله درست است. گفتم 7 محل از سجده کف دست‌ها، سر زانوها و 2 انگشت شست و پا و پیشانی هستند. حال چطور می‌خواهید که یکی از مساجد خداوند را از بین ببرید؟ شیخ حسن سر جایش خشک شد. ابروهایش را در هم کشید و حرفی نزد. ابوبشیر به من اشاره کرد که ساکت شوم و حرفم را ادامه ندهم. به حرفش گوش دادم. سپس ابوبشیر گفت: خب دکتر جان، حالا ابزاری دارید که ما بتوانیم از آن برای قطع دست استفاده کنیم؟ گفتم برای بریدن که خودتان لوازم را دارید، وسایل ما ظریف است و به کار شما نمی آید. اما برای جلوگیری از خونریزی تورنیکت داریم، ولی متاسفانه تورنیکت ما استریل است و نمی توانیم آن را از بیمارستان بیرون ببریم. در آن شرایطی که ما داشتیم و باید برای داروهای بیهوشی صرفه‌جویی می‌کردیم، تورنیکت هر روزه مورد استفاده ما بود، چرا که علاوه بر جلوگیری از خونریزی می‌توانستیم از آن برای نگهداری داروی بی‌حسی موضعی در رگ استفاده کنیم و بلاک ناحیه‌ای یا عصبی بدهیم. شیخ حسن که از جواب من مایوس شده بود گفت: تا آنجا که می‌دانم قبلا از روغن داغ برای جلوگیری از خونریزی استفاده می‌کردند و ما هم می‌توانیم از آن استفاده کنیم. گفتم نه، هرگز این کار را نکنید، چون روغن داغ موجب سوختگی می‌شود و سوختگی صدمه بافتی را بیشتر می‌کند و شانس عفونت را بالا می‌برد. ابو منصور: با چاقوی داغ چطور؟ گفتم نه، این کار هم بافت را می‌سوزاند و ترمیم زخم را به تأخیر می‌اندازد، اما می‌توان انتهای رگ‌هایی را که قطع شده با نخ بست و بعد پوست را به هم آورد تا بافت زودتر ترمیم گردد. ابوبشیر: پس می‌فرمایید چه کار کنیم دکتر جان؟ گفتم توصیه می‌کنم با تیوب دوچرخه یا موتورسیکلت بالای محلی را که می‌خواهید قطع کنید با فشار ببندید و به محض انجام کار آن فرد را به بیمارستان بفرستید تا من ترتیب بقیه کارها را بدهم. قبول کردند که چنین کنند.
من هم خداحافظی کردم و به بیمارستان برگشتم. نحوه برخورد با اسرای ایرانی. یک روز که در محوطه بیمارستان مشغول قدم زدن بودم، یکی از مجاهدینی که روش صحیح مومیایی کردن را به آنها یاد داده بودم، نزدم آمد و از من تشکر کرد و گفت که با روش جدید فشار کاریشان بسیار کمتر شده و سرها دیرتر فاسد می شوند. خبر به گوش ابوبشیر فرمانده بیمارستان هم رسیده بود و یک روز من را کناری کشید و به شوخی گفت: تبریک میگویم، انگار حرفه جدیدی پیدا کرده اید. لبخندی زدم و گفتم: مگر چاره دیگری هم داشتم؟ ابوبشیر هم لبخند زد. لبخندش را که دیدم جرأت کردم و پرسیدم: اصلاً چه نیازی به این کارهاست؟ صورتش جدی شد و گفت: برای ایجاد رعب و وحشت در دل دشمنان اسلام. گفتم که البته مفید هم بوده، ولی تا آنجا که میدانم مردم کم کم به دیدن این سرها هم عادت می کنند و دیگر نخواهند ترسید. ابوبشیر نگاهی به من انداخت و گفت: تو از چه ناراحت هستی؟ ما که هموطنان تو را سر نمی بریم. گفتم: چطور ابوبشیر؟ ما اجازه نداریم ایرانیان را بکشیم. اگر موردی هم اتفاق افتاده به خاطر بی اطلاعی بعضی از نیروها بوده. گفتم: مگر در این مورد دستوری دارید؟ ابوبشیر: بله، گفتند اگر در جنگ مقابل ایرانی ها قرار گرفتید آنها را برای مبادله زنده دستگیر کنید، حتی به زخمی هایشان هم خوب رسیدگی کنید، اما مجاهدان اجازه دارند با اسیران غیر ایرانی هر طور صلاح می دانند رفتار کنند. گفتم: جالب است که با مبادله مشکلی ندارید. ابوبشیر: سیاست ما این است، چون در نهایت هدف همه ما یکی است. هموطنان تو به طریقی دوستان ما محسوب می شوند. خودشان هم این را می دانند. گفتم: چطور؟ ابوبشیر: یکی از دوستانم که از فرماندهان ردیف بالای دولت اسلامی است، خود به وسیله یک بازپرس ایرانی از جوخه اعدام نجات داده شده. در واقع اگر آن بازپرس ایرانی نبود، یکی از قضات دمشق به جرم اعلام جهاد بر علیه حکومت قطعاً حکم مرگ او را میداد. گفتم: از اینکه میشنوم یک بازپرس ایرانی چنین کاری کرده خوشحالم، ولی علت آن را نمیدانم. ابوبشیر: راستش خود من هم تعجب کرده بودم، ولی وقتی که بیشتر کنکاش کردم فهمیدم که اداره اطلاعات ارتش سوریه با اطلاعات سپاه ایران هماهنگ است و آنها هر کسی را که تمایلات ضد آمریکایی داشته باشد رها می‌کنند و از او می‌خواهند که به جایی دور از دمشق برود. دوست ما هم با تعهد ریش سفیدهای فامیلش آزاد شد و به رقه تبعید گردید. نماز جماعت. معمولاً هر وقت میسر میشد نماز جماعت را با ابوبشیر به مسجد می رفتیم. یک روز موقع رفتن، درست در همان لحظه که داشتم سوار اتومبیل ابوبشیر می شدم، به من اطلاع دادند که کودکی در بخش است که اسهال و استفراغ شدید دارد و نمی توانند رگ او را پیدا کنند. پیاده شدم و خودم را بالای سر او رساندم و دیدم آنقدر آب بدنش را از دست داده که حتی رگ گردنش هم پیدا نمی شود. مجبور شدم با عمل کت داون برایش رگ بگیرم. همین باعث شد که دیر به نماز جماعت برسم. وقتی که به مسجد رسیدم دیدم که امام جماعت در رکعت 4 نماز است. به جمع پیوستم. وقتی خواستم تکبیرة الاحرام را بگویم، امام جماعت از رکوع 4 بلند شد و برای اینکه در جماعت شرکت کرده باشم نیت کردم و به صورت نیمه نشسته در تشهد آخر به جماعت ملحق شدم. وقتی سلام آخر تمام شد برخاستم، نیت فرادی کردم و 4 رکعت نماز ظهر را به جا آوردم. نمازم که تمام شد گویی که کار عجیبی کرده باشم. ابوبشیر که در صف جماعت بود نزدم آمد و از من خواست که برایش توضیح دهم و من هم به او گفتم که برای ثواب بردن از نماز جماعت حتی میتوان در تشهد آخر به امام جماعت اقتدا کرد و ابوبشیر که این نکته را نمیدانست از اطلاعات مذهبی من متعجب شد و پس از نماز از من خواست که در مسجد بمانم و در جلسه‌ای که با ابو منصور، شیخ حسن و چند نفر دیگر داشت شرکت کنم و برای شروع جلسه از من خواست که صفحاتی از قرآن را بخوانم و من با تجوید آن صفحات را خواندم.
شیخ حسن با شنیدن صوت قرآن من دست در ریش پشتش کشید و گفت مرحبا دکتر، مرحبا، چه صوت و ترتیلی. شما جزو معدود افرادی هستید که شأن نزول آیات قرآن را رعایت می کنید و کاملا می دانید کدام آیات تحکم‌آمیز و کدام پرسشی و کدام انکاری است. قرآن را از کجا آموخته اید؟ گفتم محبت شما به من زیاد است، اما در جواب سوالتان باید عرض کنم که این لطف پروردگار بوده که من را از بچگی به قرائت قرآن علاقه‌مند کرده است. حرفایم به دل شیخ نشست. قصد خودم نیز همین بود. می‌دانستم که فقط از طریق مذهب است که می‌توان به فرد مذهبی نفوذ کرد. کم کم مردمی که در قلمرو حکومت اسلامی زندگی می‌نمودند مثل آنها فکر می‌کردند و عقاید آنها را سرمشق خود قرار می‌دادند. خواب ابو منصور. یک روز صبح ابو بشیر با من تماس گرفت و گفت ابو منصور امیر منطقه ناخوشی دارد و از من خواست که او را در منزلش ویزیت کنم. قبول کردم و با راننده ابو بشیر به منزل ابو منصور رفتیم. ابو منصور که من بعداً به خاطر روحیاتش او را در ذهنم ابو مارد نامیدم، منزل بزرگی داشت. وارد که شدیم 2 محافظ را پشت در دیدم. می‌دانستم برای اینکه از دید هلیکوپترها منزل ابو منصور موقعیت مهمی به حساب نیاید، تفنگ در دست نگرفتند و تنها سلاحشان کلت کمری بود. قبلا مجاهدین برایم گفته بودند که کارهای زیرکانه زیادی برای فریب هلیکوپترها انجام می‌دهند. مثلا لوله فلزی بلندی را در پشت اتومبیلی اسقاطی قرار داده و آن را به وسیله شمع یا چراغ الکلی گرم می‌کنند تا از دید دوربین‌های مادون قرمز هلیکوپترها سلاح به نظر برسد و اما در جایی که از سلاح واقعی استفاده می‌شود آن را و نیز مجاهدی که از آن استفاده می‌کند را با تشک‌های ضد حرارت می‌پوشانند تا از دید هلیکوپترها مخفی بماند. در حیات ابو منصور رفت و آمد زیادی انجام می‌شد. با راننده ابو بشیر از حیات عبور کردیم و به داخل ساختمان رفتیم. ابو منصور که مردی حدوداً 45 ساله با قدی بلند و هیکلی ورزیده و شکمی بزرگ بود، بیحال روی رخت خواب دراز کشیده بود و نفس نفس می‌زد. وارد که شدم، سعی کرد از جا برخیزد و با من دست بدهد. سری خودم را به او رساندم و با او دست دادم و دستی روی شانه اش گذاشتم و مانع بلند شدنش شدم. همونطور که دستش را گرفته بودم، سمت راست او نشستم و بعد از احوال پرسی، نوک 3 انگشت دست چپم را روی مچ دست راستش گذاشتم و نبضش را گرفتم. نبضش طبیعی بود و فقط کمی تند میزد. نگاهی به صورتش انداختم. زیر چشمش کمی گود افتاده بود و قطرات عرق روی صورتش دیده میشد. موهای ژولیده‌اش به پیشانی خیسش چسبیده بود. سبیل نداشت. ریش بلندی داشت که آنها را خضاب کرده بود. با گوشی پزشکی قلب و ریه‌اش و سپس صدای روده‌هایش را گوش دادم و بعد با دست شکمش را معاینه نمودم. مشکل خاصی نداشت. دستگاه نوار قلبی که همراهم بود را به بدن و اندامهایش وصل کردم و نوار قلبش را گرفتم. به غیر از این که در هر دقیقه 7 PVC داشت، بقیه نوار قلبش خوب بود. اما برای اینکه مضطرب نشود به او گفتم که مشکل خاصی ندارد. ابو منصور، یعنی هیچ مشکلی نیست؟ گفتم کمی نبضتان بالاست و در نوار قلبتان حدود 7 انقباض غیر طبیعی در دقیقه دیده می شود که البته تا 5 تای آن قابل قبول است. لبخندی مصنوعی به لب آورد و گفت یعنی نمی میرم؟ گفتم نه، به حمدالله سالم و سرحال هستید، اما باید علت بی‌نظمی در ضربان قلبتان را مشخص کنیم. ابو منصور، می تواند به علت خواب بد باشد؟ گفتم البته خواب بد هم بی تأثیر نیست، چرا که اضطراب را بالا می برد. احساس کردم دوست دارد خوابش را تعریف کند. پرسیدم مگر چه خوابی دیده اید؟ ابو منصور خودش را روی بالش بزرگ پشت سرش بالا کشید، به دیوار روبرویش خیره شد و شروع به تعریف خوابش کرد. در دشتی وسیع هزاران گوسفند داشتم و با لباس چوپانی از آنها مراقبت می کردم. مادر و پدرم از راه دور نزدم آمدند و روی فرشی که برای آنها گسترده بودم نشستند. همه چیز خوب بود، شاد و خرم بودیم.
چند سیخ کباب با گوشت گوسفند برایشان درست کردم و نزدشان بردم. پدرم یک سیخ برداشت و به مادرم داد و خودش مشغول خوردن بقیه کباب‌ها شد. احساس خوبی داشتم. انگار به همه آرزوهایم رسیده بودم. شادی پدر و مادرم، سفره پر از غذا، آواز پرندگان، صدای شرشر آب. در رودخانه‌ای که کنار آن نشسته بودیم، بوی گل‌های وحشی که دشت را پر کرده بود و زمین پر از علف برای گوسفندانم، دیگر چیزی کم نداشتم. احساس کردم در بهشت هستم و با پدر و مادر عزیزم محشور شده‌ام. همه چیز مهیا بود. ناگهان دیدم که گوسفندانم در انتهای دشت شروع به رمیدن کردند. فکر کردم گرگ آمده. چماقم را برداشتم و به آن سو رفتم. اما گرگی در کار نبود، بلکه زنی بود خوش چهره با بالهایی بر شانه و لباسی سفید بر تن. انگار که پای راستش را بر شانه شیر نری نهاده بود. سعی کردم خودم را به او برسانم، اما نمی توانستم. از حدی نزدیکتر شوم. لحظه ای بعد به سمت دیگری از دشت رفت. گوسفندان آنجا نیز رمیدند. به دنبالش رفتم. 8 بار جایش را عوض کرد. گوسفندانم را می دیدم که یک به یک بر زمین می افتند و می میرند. هاج و واج نزد پدر و مادرم برگشتم. دیدم کباب‌هایی که برایشان پخته بودم تبدیل به گوشت خام شده. پدرم ناراحت شد، برخاست و گریبانم را گرفت. میخواست شفیه را از شانه‌ام بردارد، اما من آن را دور گردنم پیچیده بودم. پدرم آن را میکشید و دور میشد. پشتش را به من کرده بود و هرچه دورتر میرفت، شفیه بیشتر کشیده میشد و من احساس خفگی بیشتری میکردم تا اینکه از خواب بیدار شدم. ابو منصور همچنان با حال آشفته به بالشت تکیه زده بود. علائم ترس را در صورتش می دیدم. انگار در این دنیا نبود. لحظه ای دستش را گرفتم. واکنشی نشان نداد. تند تند نفس می کشید. از تنگ آبی که برای من آورده بودند کمی آب را روی انگشتانم ریختم و به صورتش پاشیدم. به خود آمد. لیوانی آب به دستش دادم. لاجرعه سر کشید. میخواستم کمی او را آرام کنم. گفتم احتمالاً غذای پرنمک یا نفخ دار خورده اید. سری تکان داد و گفت دکتر جان، حرف شما درست است، اما این کابوس را چند شب است که در خواب میبینم و وحشت آن خواب از چشمانم رو بوده. باید توصیه هایی به او میکردم. او را از خوردن غذاهای پرچرب، سنگین، نفاخ و پرنمک منع کردم. به خاطر فشار خونش که کمی بالا بود، یک قرص ادرارآور به او دادم و به خاطر نبض غیر عادیش از او خواستم که روزی 1 عدد قرص وراپامیل بخورد. برای اضطرابش 1/3 آمپول کلروپرامازین را عضلانی به او تزریق کردم تا چند ساعتی در آرامش بخوابد. چند دقیقه‌ای گذشت. سعی کردم به محافظش وارد صحبت شوم و علت مشکلاتش را بدانم. محافظش من را به بیرون از اتاق راهنمایی کرد و گفت از وقتی که در عین العرب مجبور به عقب نشینی شده ایم، ابو منصور مرتب کابوس می‌بیند. پرسیدم این زن از کجا به ذهنش وارد شده؟ محافظ: درست نمیدانم، اما تنها چیز جدیدی که در زندگیش اتفاق افتاده خواندن چندین کتاب راجع به تاریخ این منطقه بوده. گفتم کتاب از کجا؟ محافظ: کتاب‌هایی را جمع کرده بودیم که بسوزانیم. یک کتاب مصور هم در آن بود. وقتی که آنها را به ابو منصور نشان دادم، گفت اجازه بده قبل از سوزاندن نگاهی به آن بیاندازم. بعد از اتمام صحبت‌های محافظ از او خداحافظی کردم و با راننده ابوبشیر به بیمارستان رفتم. باید علت کابوسش را پیدا می‌کردم. از ابوبشیر خواستم کتابی را که محافظ ابو منصور گفته بود برایم پیدا کند. همان روز ابوبشیر کتاب را برایم آورد و من آن را مطالعه کردم. فردای آن روز ابوبشیر به دیدنم آمد و نتیجه را پرسید. خواب را کامل برایش تعریف کردم، اگرچه می‌دانستم از بقیه فهمیده تر است، اما برای گفتن برداشت خودم مردد بودم. باید جانب احتیاط را رعایت می‌کردم، ولی در نهایت دل به دریا زدم و گفتم می‌توانم دقیقاً آنچه را که خودم برداشت کرده‌ام بگویم؟ ابوبشیر: بله بفرمایید. گفتم در واقع شکست نیروهای ابو منصور در کوبانی روی روحیه‌اش تأثیر گذاشته، به خصوص که در نیروهای طرف مقابل دختران کرد نقش فعالی داشتند. چند لحظه سکوت کردم و سپس ادامه دادم احتمالاً ابو منصور به خاطر اینکه نیروهایش از زنهای کرد شکست خورده اند ناراحت است.
و در خودش احساس حقارت می کند و آن زن هم که در خواب می بیند ایشدار است. خدای زنی که در این منطقه مورد پرستش بوده و بال و ستاره 8 بر شیر نر از مشخصات اوست. به گمانم آن را در کتاب‌های تاریخی خوانده، اما خام شدن گوشت پخته و پشت کردن پدرش به او در فرهنگ این ناحیه به معنی بدشانسی و بدبیاری است. قطعاً آنها را در بچگی در جایی شنیده است. ابوبشیر که به دقت به حرفایم گوش میداد سرش را پایین انداخت و لحظه ای تأمل کرد، سپس بدون خداحافظی از پیش من رفت. شب حمله یاسر. یک روز وقتی که هنوز 2 ساعت به اذان مغرب باقی مانده بود، احساس کردم که سکوت عجیبی بر بیمارستان حاکم است. سکوتی که باعث می شد صدای قدمهایم در سالن بپیچد. سعی کردم آهسته تر راه بروم تا آرامش بیماران را به هم نزنم. به اتاقم رفتم و بساط چای را به راه انداختم و پشت پنجره ایستادم و به حیاط خیره شدم که ناگهان صدای زنگ تلفن اتاقم بلند شد. گوشی را برداشتم، فرمانده بود. بعد از سلام و احوالپرسی از من خواست به مسجدی که نیروهای آماده رزم در آن مستقر بودند بروم و آنان را معاینه کنم و تأکید کرد که تا اذان مغرب و قبل از اقامه نماز باید همه مجاهدان معاینه شده باشند. وسایل مورد نیازم را برداشتم و با رانندگی جوان و خوش‌سیمایی که فرمانده برایم فرستاده بود به سمت مسجد به راه افتادم. در راه مرد جوان از رشادت‌های مجاهدان برایم تعریف کرد و گفت که آرزوی شهادت در راه خدا را دارد. اندکی بعد به مسجد رسیدیم. مسجد شلوغ بود. کف زمین مسجد را با تعداد زیادی فرش پوشانده بودند و عده‌ای که همگی ظاهری آراسته داشتند در جای جای حیاط و صحن مسجد به نماز و عبادت ایستاده بودند. بعضی در گوشه و کنار با هم صحبت می‌کردند و بعضی دیگر وصیت‌نامه می‌نوشتند. راهنمایم من را به میز و صندلی کوچک ساده‌ای که گوشه مسجد قرار داشت هدایت کرد. بلافاصله شروع به معاینه مجاهدان کردم. همه خوشحال بودند و لبخند می‌زدند. موها و ریش‌هایشان همه آراسته و تمیز بود. بوی عطر می‌دادند. بدن‌هایشان را از مو پاک کرده بودند، انگار که به عروسی خودشان می‌روند. در بین جمع متوجه حضور مردی شدم که به مجاهدان چای و شیرینی تعارف می‌کرد. انگار خادم مسجد بود. او را یاسر صدا می‌کردند. ماهیچه‌های سمت راست بدن و سمت چپ صورتش نیمه فلج به نظر می‌رسید. معلوم بود که بیماری سیپی دارد. اما با این حال برای مجاهدین پیشانی بند می‌بست و آنها را می‌بوسید. تا اذان مغرب همه را معاینه کردم و با جماعت به نماز ایستادم. بعد از نماز شیخ بالای منبر رفت و شروع به سخنرانی کرد. صحبت‌هایش را با آیه‌ای از قرآن آغاز نمود و گفت: و از مؤمنان مردانی بودند که صادقانه به عهدی که با خدا بسته بودند وفادار ماندند و به خاطر آن جان دادند و کسانی نیز در انتظارند. سپس ادامه داد: برادران مجاهد از بین شما کسانی بودند که به فیض شهادت رسیدند و کسانی هستند که آرزوی شهادت دارند. اکنون ای برادران، چیزی که من از شما می‌خواهم این است که نیت خود را پاک و خالص برای خدا نگاه دارید و در موقع جنگیدن هرگز به همسران و فرزندان و دیگر علایق دنیوی خود فکر نکنید. شیخ ادامه داد: برادران مجاهدم، زره علی رضی الله عنه پشت نداشت، چرا که هرگز به دشمن پشت نمی کرد. کسی که رسول الله را منتظر خود بداند به دشمن پشت نمی کند و از مرگ نمی هراسد. بدانید که جان ما در مقابل سرافرازی اسلام هیچ است. ما برای اسلام می جنگیم و در این راه چه کشته شویم چه بکشیم پیروزیم. بدانید که شهدای بدر و احد منتظر شما هستند. از دشمن پروا نکنید، به آنها حمله ور شوید و چون حیدر کرار شجاعانه و با مهارت بجنگید. مطمئن باشید که شما از جانب پروردگار برای این مأموریت انتخاب شده اید و اگر او نمیخواست هرگز چنین سعادتی نمیافتید. اکنون زمان آن رسیده که دوباره پرچم اسلام به اهتزاز درآید و خوشا به حال شما که این سعادت را دارید که برای اسلام بجنگید و در این راه اگر شهید شوید با اولین قطره خونتان که بر زمین میریزد تمام گناهانتان بخشیده خواهد شد و به سعادت ابدی دست خواهید یافت.
اشک در چشمان مجاهدان جمع شده بود. بعضی آشکارا و بعضی سر در گریبان می‌گریستند. شیخ به صحبت‌هایش ادامه داد تا به آنجا رسید که گفت: کاش من هم می‌توانستم با شما بیایم. کاش من هم روزی لیاقت شهادت را پیدا کنم. کاش لااقل بتوانم کفش‌های شما مجاهدان را تمیز نمایم و یا حداقل لیاقت آن را داشته باشم که غلامی شما را کرده و خاک پای شما گردم. برادرانم، من حقیر را خادم خود بدانید و برایم دعا کنید. سپس شیخ با دعایی برای خلیفه حاضر مسلمین خطبه‌اش را تمام کرد. سخنرانی که تمام شد، مجاهدان شروع به مصافحه و معانقه کردند. انگار آخرین شب زندگیشان بود، انگار که آماده مرگ بودند. در این حین در گوشه ای از حیاط چشمم به 2 زن افتاد که به دنبال یکی از مجاهدان آمده بودند. یکی از زنان قامتی خمیده داشت و دیگری صاف و محکم ایستاده بود. چادر به سر داشتند و چهره‌هایشان با نقاب پوشیده بود. حدس زدم که یکی از آنها باید زنی جوان و دیگری پیرزنی باشد. 2 کودک هم با آنها آمده بودند که یکی از آنان دختری حدود 5 و دیگری پسری حدود 8 ساله بود. بچه‌ها به محض دیدن پدرشان به سمت او دویدند و او را در آغوش کشیدند و بوسیدند. در میان جمع خوشحال و سعادتمند مجاهدان تنها کسی که خوشحال به نظر نمی رسید یاسر خادم مسجد بود. گویا به او اجازه شرکت در عملیات را نداده بودند، اما با این وجود پیشانی بندش را بسته بود. پیشانی بندی که روی آن محمد رسول الله نوشته شده بود. این جمله را طوری نوشته بودند که نام الله بالاتر و رسول در وسط و محمد در پایین دیده می شد. یاسر با چشمانی پر از اندوه به مجاهدان می‌نگریست، انگار به حال آنان غبطه می‌خورد، ولی سعی می‌کرد که اندوهش را با لبخندی مصنوعی بپوشاند. بعداً شنیدم که یاسر پنهانی خودش را در یکی از اتومبیل‌های مجاهدان مخفی کرده و به میدان جنگ رفته و وقتی که دیده همه کشته و زخمی شده اند، اسلحه‌ای برای خود یافته و به دشمن حمله برده و به فیض شهادت رسیده است. اما قبل از شهادت پرچم سیاه دولت اسلامی را در سنگر دشمن فرو کاشته است. جنگجویان جهادی و کمدی الهی. نویسنده کوروش ب. تولید و پخش از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com. جورج و مباحثه دینی. یک روز وقتی که تنها در خانه نشسته بودم و دفتر خاطراتم را مرور می کردم، جورج نزدم آمد. حضورش باعث خوشحالیم می شد و از همصحبتی با او لذت می بردم. جورج همیشه موضوعهای جالبی برای بحث انتخاب می کرد. آن روز نیز در طی صحبت‌هایمان بحث به شناخت ادیان کشید. در صحبت‌هایم به او گفتم تو که مطالعات زیاد داشته ای، به من بگو از کی بشر به زندگی بعد از مرگ توجه کرده است؟ جورج: در یک کلام، از وقتی که تمایل به جاودانگی پیدا کرد و ترسید آنچه را که در زندگی به دست آورده از دست بدهد. در واقع انسان همیشه ترس‌های خودش را داشته، اما ترس‌های او در زمان‌های مختلف متفاوت بوده است. در زمانی که انسان غارنشین بوده، مهمترین ترس و نگرانیش پیدا کردن غذا و جای امن بوده است. اما وقتی که توانست کشاورزی کند و سقفی برای خود بسازد، ترس دیگری بر او غلبه کرد و آن از دست دادن سعادت زندگی بود. و همان موقع بود که به دنبال جاودانگی گشت، بنابراین تصمیم گرفت که راهی برای سعادت روحش بیابد. و آن موقع بود که وسایل مرده را با او دفن کرد و حتی اگر فرد توانگر بود، غلامان و کنیزان و اسبایش نیز با او دفن می شدند. گفتم عجب، یعنی انسان زنده را هم با مرده دفن می کردند؟ جورج: بلی، و از این نمونه بسیار است و قدیمی ترین مورد شناخته شده آن ملکه سومری پوآبی است که با تعداد زیادی از خدمتکارانش مدفون گردیده است. گفتم از کی اجساد را مومیایی می کردند؟ جورج: قدیمی ترین مومیایی ها که یافت شده متعلق به مصر است، ولی مومیایی کردن در بقیه نقاط دنیا هم انجام می شده. مثلا سرخ پوست ها نیز چنین می کرده اند.
گفتم راستی مصریان چگونه اجساد را مومیایی می‌کرده اند؟ جورج: مصریان با حفظ ظاهر جسد آنچه در بدن او بود را بیرون کشیده و جداگانه مومیایی می‌کردند و در کوزه‌های سفالی نگاه می‌داشتند. از همه احشاء تنها قلب بود که به سینه برمیگشت و علتش آن بود که بعد از مرگ قلب فرد مرده میبایست در ترازویی با پر مقایسه گردد و اگر سبکتر از پر بود فرد به بهشت میرفت و اگر سنگین‌تر بود نصیب حیوانی شبیه به تمساح میگردید. در واقع این صداقت و راستی شخص بود که سرنوشت او را مشخص میکرد. گفتم پس مصریان نیز به رستگاری روح اعتقاد داشته‌اند؟ جورج: بلی، و برای همین بر روی کاغذهایی از پاپیروس راهنمای بعد از مرگ را می نوشتند و آن را با مرده دفن می کردند تا روح فرد مرده بتواند از آن استفاده کند. گفتم در ادیان مختلف اعتقاد به دنیای بعد از مرگ چگونه است؟ جورج: کل اعتقادات به زندگی بعد از مرگ به دو شاخه اصلی تقسیم می شود. یکی تداوم زندگی به صورت روح ثابت و جسم جدید که به آن تناسخ می گویند و دیگری تداوم زندگی به صورت ماندگاری روح همراه یا بدون جسم اولیه. در تناسخ اعتقاد بر این است که روح در مراحل بعدی زندگی ممکن است در هر موجود زندگی دیگری به این دنیا برگردد که به آن چرخه زندگی یا سامسارا میگویند و این چرخه آنچنان ادامه پیدا می کند تا روح به مقام نیروانا یا پاکی کامل برسد و یا به ناراکا برود و عذاب شود و نیز اعتقاد دارند که نتیجه کارهای خوب و بد ما در زندگی بعدی خودش را نشان می دهد و به این کارما می گویند. اعتقاد به تناسخ را می توانیم در هندوها، بودایی‌ها، تائوئیست‌ها و بعضی گروه‌های دیگر مثل صوفیان ببینیم. در مسیحیت اعتقاد بر این است که روح یک مسیحی گناهکار بعد از مرگ به برزخ می رود و بعد از تحمل 30 برابر زمانی که در گناه گذرانده شانس آن را می یابد که به بهشت وارد شود و مسیحیان هرگز وارد جهنم نمی شوند، اما غیر مسیحیان مستقیما وارد جهنم می گردند. در دین اسلام و زرتشت روح فرد مرده همراه یا بدون جسم مادیش باید از یک پل رد شود که در اسلام به آن پل صراط و در دین زرتشت به آن پل چینوت گفته می شود. در یونان باستان معتقد بودند که روح باید پس از مرگ با قایقی از رود عبور کند و برای همین روی چشمان فرد مرده سکه هایی می گذاشتند تا قایقرانی که او را از این رود عبور می دهد آن را به عنوان دستمزد بردارد و این رسم یونانیان به مسیحیت هم راه پیدا کرده است. گفتم آیا در مسیحیت بهشت و جهنم طبقه بندی شده است؟ جورج: بلی، برزخ، دوزخ و بهشت هر کدام به 10 طبقه تقسیم می شوند. گفتم و جهنم چگونه جایی است؟ جورج: دانته آن را به صورت مخروطی وارونه با قاعده ای حدود 600 کیلومتر در نظر گرفته که قاعده آن در زمین است و نوک آن به قعر زمین فرو می رود و به خاطر فرو افتادن شیطان از آسمان در زمین ایجاد شده. در طرف دیگر زمین در مقابل این فرو رفتگی مخروطی به وجود آمده که در وسط اقیانوس قرار دارد و برزخ را تشکیل می دهد و از قله آن بهشت شروع می شود و به آسمان می رود. در دوزخی که دانته آن را ترسیم می کند افرادی که گناه بزرگتری کرده اند در قسمت عمیق‌تر قرار می گیرند. گفتم کنجکاو شدم که بیشتر بدانم. جورج: دانته در طبقه اول جهنم کسانی مانند سقراط، افلاطون و ارسطو و ابو علی سینا را می‌گذارد و اعتقاد دارد که اینها انسان‌های خوبی بودند ولی مسیح را درک نکرده‌اند. در طبقه دوم افرادی قرار می‌گیرند که به گناه خود معترفند و متکبر هم نیستند مانند کلئوپاترا. شکمپرستان در طبقه سوم، خسیسان و اسرافکاران در طبقه چهارم قرار دارند، اما از آن به بعد مجرمینی هستند که به گناه خود معترف نیستند و یا گناهانشان عظیم‌تر است، مانند صاحبان خشم و غضب که در طبقه پنجم، بدعت‌گزاران که در طبقه ششم و تجاوزکاران که در طبقه هفتم قرار می‌گیرند. دانته
در طبقه هشتم حیله‌گران را می‌گذارد و پیامبر اسلام و علی را جزء این گروه قرار می‌دهد و در طبقه نهم خائنانی مانند قابیل و یهودا قرار دارند و ابلیس در قعر جهنم یعنی طبقه دهم قرار دارد و در آنجا تا گردن در یخ دفن شده است. حال شما بفرمایید که در اسلام چگونه است؟ گفتم در اسلام روح همه بعد از مرگ به برزخ وارد می شود و برای تعیین تکلیف باید تا روز قیامت صبر کند و در آن موقع همه از گور بر می خیزند و هر روحی در کالبد خود قرار می گیرد و آنگاه خداوند آتش جهنم را روشن می کند و بر روی آن پلی است که همه باید از آن عبور کنند و در زمان عبور نامه اعمالشان توسط فرشته ها مورد بررسی قرار می گیرد و بر اساس آن یا از پل عبور می کنند یا به جهنم فرو انداخته می شوند. سرعت عبور از پل بستگی به ایمان دارد و هرچه ایمان بیشتر باشد سرعت بیشتر خواهد بود. فردی که سریعتر از پل عبور کند می تواند در نقطه بهتری از بهشت در نزد پروردگار جای گیرد و اما بهشت در اسلام 8 ناحیه دارد و بهترین قسمت آن جایی است در کنار پروردگار، جایی که پیامبران و یارانشان و اولیاء الله و شهدا در آنجا می نشینند. به طور کلی اسلام مردم را به 3 دسته تقسیم می کند. گروه اول السابقون هستند که اینها به درگاه الهی می روند و نزد پروردگار جای می گیرند. دومین گروه اصحاب یمین هستند که در دیگر نقاط بهشت قرار دارند. اما سومین گروه اصحاب شمالند که به دوزخ می روند و در یکی از طبقات 7 گانه آن جای می گیرند. در طبقه اول کسانی هستند که گناهان سبکی دارند اما در دینشان کمکاری و سهلنگاری کرده اند. این قسمت از دوزخ از بیابانی درست شده که چاه فلق در آن قرار دارد و از دهانه آن آتش بیرون می‌زند. در طبقه دوم دوزخ افراطکاران قرار دارند. به اینها اصحاب سعیر گفته می شود و با آتش و مار و عقرب عذاب می گردند. در طبقه بعدی کسانی هستند که اسیر لذت‌های دنیوی شده‌اند و آخرت را فراموش کرده‌اند. به اینها اصحاب هاویه گفته می شود و در جایی هستند که پوست آنها مرتب با آتش می سوزد و دوباره می روید و باز می سوزد. در طبقه چهارم مردم آزاران، تهمت زنان و حرامخواران قرار دارند. به اینها اصحاب الحطمه گفته می شود چرا که آتش آن جسم انسان را پودر می کند. طبقه پنجم جایگاه متکبران و گردنکشان و بینمازان است و کسانی که از فقرا و مساکین دستگیری نمی کنند. به این گروه اصحاب سقر گفته می شود. طبقه ششم لظی نام دارد که در آن بدتینتان و کسانی که از فرمان خدا روی گردانده اند و سرپیچی کرده اند و نیز کسانی که مال فراوان در زندگی اندوخته و در راه خدا انفاق نکرده اند قرار دارند. پایین ترین طبقه جهنم جهیم نام دارد که مرتدان، کافران و منافقین در آن انداخته می شوند. ساکنان این طبقه روی سنگ‌های گداخته می ایستند و مغز آنها از شدت حرارت به جوش می آید. آتش این جهنم از هیزمی است که از بدن گناهکاران و بت‌ها فراهم شده است. جورج، برایم جالب است بدانم که در اسلام دانشمندانی که مسلمان نشده‌اند در کجا قرار می گیرند. گفتم آنها به 3 گروه تقسیم می شوند. یک دسته آنهایی هستند که از اسلام خبر دارند ولی آن را قبول نمی کنند و اینها به جهنم می روند. گروه دوم کسانی هستند که از اسلام خبر دارند ولی در مورد آن تحقیق نمی کنند. اینها در حد کمکاری خودشان در قیامت بازخواست می شوند. گروه سوم کسانی هستند که اصلاً از اسلام بی اطلاعند. اینها را خدا مورد رحمت قرار می دهد و با توجه به پرهیزکاریشان در همان دینی که داشتند داوری می شوند. جورج کمی تأمل کرد و بعد گفت می دانستی که تا قرن 6 در آموزش‌های مسیحیت برزخ وجود نداشته است؟ گفتم نه، شاید آن را از اسلام واگرفته باشند. جورج لبخندی زد و گفت بلی امکان دارد ولی تا آنجا که می دانم اسلام مربوط به قرن 7 است. خنده هم گرفت. دقیقاً مچم را سر به زنگاه گرفته بود. جوابی نداشتم. تصمیم گرفتم که بحث را به جای دیگری بکشانم. گفتم هرگز ندانستم که یهودیان در مورد بهشت و جهنم چی میگویند.
جورج، دین یهود هرگز تصویر شفافی از جهان پس از مرگ را ارائه نداده است و فقط از آن به عنوان دنیای مردگان یاد کرده. اعتقاد بر این دارند که پس از مرگ روح انسان به سمت خدا می رود و جسمش به صورت موجودی شبح مانند به اعماق زمین وارد می شود و در آنجا می ماند تا زمانی که مسیح ظاهر شود. یهودیان اعتقاد دارند که آدم و حوا به خاطر گناهی که کرده اند از باغ عدن رانده شده اند و معتقدند درودی که از باغ عدن رد می شده دجله و فرات است و برای همین باور دارند که این باغ باید جایی در بین النهرین بوده باشد. مسیحیان هم آن را قبول دارند، ولی مسلمانان اعتقاد دارند که باغ عدن همان بهشت موعود است. گفتم مذهب شینتو به چه چیز اعتقاد دارد؟ جورج، پیروان مذهب شینتو اعتقاد دارند که بعد از مرگ روح به دنیایی می رود که با یک رود از دنیای زندگان جدا شده، دنیایی که در زیر زمین است. در آن دنیای روح به کامی می رسد و وقتی که به کامی رسید می تواند بر روی زندگی افراد زنده تأثیرگذار باشد و برای همین است که ژاپنی ها خود را به مردگان خود نزدیک می بینند و خودکشی را مذمت نمی کنند، در حالی که در ادیان دیگر خودکشی نهی شده است. مأموریت رقه. یک روز به من خبر دادند که باید برای مأموریت به رقه بروم. چاره‌ای به جز اطاعت فرمان نداشتم. وسایلم را پیچیدم و با اتومبیلی که برایم حاضر کرده بودند به رقه رفتم. طبق معمول از اتومبیل سواری استفاده می کردند و راننده و محافظم فقط اسلحه کمری داشتند. اسلحه های بلند را قبلا در صندوق عقب گذاشته بودند. خیلی احتیاط می کردند که توسط هلیکوپترها به عنوان گروه مسلح شناخته نشوند و هدف قرار نگیرند. بعد از چند ساعت به رقه رسیدیم و در آنجا مستقیما به بیمارستان رفتیم. در بیمارستان من را به دکتر محمود معرفی کردند. دکتر محمود جراحی پاکستانی و داوطلب بود که به خاطر احساس وظیفه شرعی به آن منطقه آمده بود. در روزهای بعدی با هم صمیمی‌تر شدیم و برایم گفت که چگونه از پاکستان به ترکیه آمده و از آنجا با چه مکافاتی از مرزهای غیرقانونی رد شده تا به رقه رسیده است. رنگ پوستش کمی تیره بود و موهای فرفری داشت. عینک قطوری هم به چشم می‌زد. قدش از من کوتاه‌تر بود. حدود 35 سال داشت. مشتاق و علاقه‌مند یاد گرفتن بود و قرار بود که در روزهای بعدی به او و گروهش ترمیم رگ‌های خونی را یاد بدهم و من نیز چنین کردم و اول روی پارچه و بعد روی سیاه رگ‌هایی که از پای جسد به دست می‌آوردیم به آنها آموزش دادم تا اینکه نوبت به کار روی فرد زنده رسید و چند مورد را با هم کار کردیم. دوره آموزش 3 روز کار مداوم صبح تا شب بود و محمود و 2 دکتر دیگر که با او کار می‌کردند در این 3 روز کاملاً به روش کار مسلط شدند و ترمیم رگ‌های خونی را یاد گرفتند. در این مدت صبحانه، ناهار و شام را با هم در سلف سرویس بیمارستان صرف می کردیم و این موجب صمیمیت بیشتر ما گردید. بعد از روز سوم که کمی از کارمان کم شد با هم به سراغ کارهای فوق برنامه رفتیم. گشت و گذار در رقه 1 مدرسه نظامی بچه ها. یک روز صبح بعد از ویزیت بیماران با اتومبیل دکتر محمود از بیمارستان خارج شدیم و به گشتزنی در شهر پرداختیم. در اتومبیل خبری از کانال‌های پخش موسیقی رادیو و یا سیدی‌هایی با آهنگ‌های انتخابی نبود. فقط قرآن و اناشید را می‌شنیدیم. کمی که از خیابان‌های شهر عبور کردیم، به مدرسه‌ای پسرانه رسیدیم که در میان دیوارهای بلندی محصور شده بود. قرار بود دکتر محمود چند مریض سرپایی را در این مدرسه ببیند. مریض‌هایی که قبلا روی آنها عمل انجام داده بود. وقتی که از نگهبانی دم در عبور کردیم، چشمم به بچه‌هایی افتاد که گروه در نقاط مختلف حیات دور هم جمع شده بودند. روح پاکشان و شیطنت‌های بچگیشان مرا به یاد زمانی انداخت که همسن و سال آنها بودم و در حیات مدرسه با دوستانم بر سر و کله هم می‌زدیم. چه دوران خوبی بود، ولی مدرسه ما با اینجا تفاوت زیادی داشت. دیوارهای مدرسه ما بسیار کوتاه‌تر بود و ناظم ما برای جمع کردن بچه‌ها تلاش بسیاری می‌کرد. اما در اینجا آنچنان نظم و دیسیپلینی حاکم بود که ناظم تنها با یک سوت همه بچه‌ها را دوان به صف می‌رساند و منظم می‌کرد.
با دکتر محمود کمی در حیاط قدم زدیم و بعد وارد ساختمان شدیم و به اتاق رئیس مدرسه رفتیم. اسمش ابوجندب بود و پس از سلام و احوالپرسی شماره ای را با تلفن روی میزش گرفت و از ما خواست که اندکی منتظر بمانیم. دقایقی بعد صدای تق تق دست بچگانه‌ای از در شنیده شد. ابوجندب اجازه ورود داد. در به آرامی باز شد و پسر بچه‌ای حدود 11 ساله با قدی متوسط و پوستی به رنگ کوچه ها وارد شد. صورتش را آفتاب سوزانده بود. دکتر محمود از او خواست تا نزدیک شود. پسرک در حالی که پای راستش را روی زمین می‌کشید، آهسته آهسته نزدمان آمد و سلام کرد و سپس روی صندلی درست روبروی دکتر محمود نشست و پاچه شلوارش را بالا داد و پانسمان ساق پایش را به نمایش گذاشت. سپس دکتر محمود با قیچی مخصوص پانسمان را باز کرد و زخم را به من نشان داد و گفت: این جوان به هنگام تمرین نظامی قسمتی از گوشت پایش کنده شده، تا حدی که میشد بافت را روی هم آورد، ولی هنوز فاصله دارد. نظر شما چیست؟ نگاهی به زخم انداختم. معلوم بود که تلاش زیادی برای به هم رساندن لبه های آن انجام شده، ولی هنوز باز بود و بافت جوانه‌ای سطحی به اندازه 10.3 سانتیمتر را می پوشاند. گفتم به نظر من جلوی ساق پا خونرسانی خوبی ندارد و بهتر است با فلپ ترمیم شود. دکتر محمود: برای انجام عمل فلپ لازم است که بیمار 3 هفته بستری شود و ما کمبود تخت داریم. گفتم پس بهتر است زخم را با پوست نیمه ضخامت بپوشانیم. دکتر محمود حرفم را تایید کرد و سپس رو به پسر بچه گفت: خوب هستی؟ زخمت را هر روز با سرم میشویی؟ پسر بچه: بله. دکتر محمود: مواظب هستی که ضربه نخورد؟ پسر بچه: بله. ابوجندب: بله دکتر جان، مواظب هست و ما هم کلاس‌های عملیش را محدود کرده ایم. تا دکتر محمود زخم پسرک را می‌بست، چند بیمار دیگر نیز وارد شدند و به صف ایستادند. همان لحظه صدای قرآن از حیاط به گوش رسید. انگار قرار بود مراسمی برگزار شود. به سمت پنجره رفتم و به داخل حیاط نگریستم و صف‌های منظم دانش آموزان را نظاره کردم که همگی دست به سینه و ساکت به صوت قرآن گوش می‌دادند. بچه‌های قد و نیم قد که باید در مدرسه‌ای معمولی تحصیل کنند، اکنون در مدرسه نظامی بودند. چند دقیقه بعد مراسم تمام شد و همه پراکنده شدند. عده‌ای به داخل ساختمان آمدند و عده‌ای در جای جای حیاط دور هم جمع شدند و پارچه‌های برزنتی را بر روی زمین انداخته و روی آن انواع اسلحه را گذاشته و شروع به باز و بستن آن کردند. در قسمت‌های دیگر بچه‌ها ساخت بمب و دفاع شخصی را یاد می‌گرفتند. به نظر نمی‌آمد که هیچ کدامشان بیش از 15 سال داشته باشند. برای لحظه احساس کردم که دیوارهای مدرسه از قبل بلندتر شده و حیاط را در تاریکی فرو برده است. از اینکه می‌دیدم همه در تلاشند تا به بچه‌ها خشونت یاد بدهند، غم در دلم نشست و به یاد سخنی از ایزوپ فیلسوف بزرگ افتادم که میگفت کسی که نقشه می‌ریزد تا به دیگران صدمه بزند، خودش صدمه می‌بیند. صدای قهقهه ابوجندب توجهم را به داخل اتاق جلب کرد. با دکتر محمود صحبت می‌کردند و می‌خندیدند. به سراغ پسری که ساق پایش آسیب دیده بود رفتم و اسمش را پرسیدم. گفت دیاکو هستم آقا. گفتم اهل کجایی؟ برای لحظه ای منومن کرد و چشمانش را بست. سپس زیر لب جواب داد: نمیدانم قربان. ابوجندب که جواب او را شنید گفت اهل اسلام است. کشورش دولت اسلامی است. سپس چند لحظه سکوت کرد و دوباره گفت: این جوان ایزدی است. پدر و مادرش در کفر مرده اند، اما خودش یک مسلمان است و می‌خواهد برای اسلام بجنگد تا بتواند به شهادت خود کفر پدر و مادرش را جبران کند و آنان را از دوزخ برهاند. نگاهی به چهره پسرک انداختم. انگار با تمام وجودش حرفهای ابوجندب را تایید می‌کرد. لحظه ای بعد اجازه گرفت و از اتاق خارج شد. پسر بچه دیگری را آوردند که مفصل شانه‌اش در رفته بود و دکتر محمود نمی‌توانست آن را جا بیاندازد. پسرک را روی زمین خواباندم و بازویش را کشیدم و با نوک کفشم زیر بغل او را فشار دادم و مفصل شانه را بر سر جای خود برگرداندم و بقیه کار را به دکتر محمود سپردم و از اتاق خارج شدم تا پسرک ایزدی را بیابم و با او صحبت کنم.
در راهرو مدرسه او را یافتم که آهسته آهسته به سمت یکی از کلاس‌ها می‌رفت. خودم را به او رساندم و دستی بر شانه‌اش زدم و گفتم: اوضاع خوب است مرد جوان؟ گفت: بله قربان. گفتم: ایزدی هستی؟ گفت: نه، من مسلمانم. پدر و مادرم ایزدی بودند. احساس کردم که می‌خواهد همان صحبت‌های ابوجندب را تحویلم دهد. انگار که مغزش را شستشو داده بودند. دستی بر سرش کشیدم و اجازه دادم که برود. سپس به یکی از کلاس‌های درس نزدیک شدم. داشتند آیات قرآن را مرور می‌کردند و معلم از فضیلت جهاد می‌گفت و نیز یادآور می‌شد که برای ایجاد رعب در دل دشمنان اسلام میبایست سرها را برید و برای اثبات صحبت‌هایش آیاتی از قرآن می‌آورد و می‌گفت که باید انتقام مسلمانانی را که به دست کافران کشته شده‌اند بگیریم. و این آیه را می‌خواند که خداوند عزیز و صاحب انتقام است. در دل گفتم ای کاش این جمله کنفوسیوس را به بچه‌ها یاد می‌دادند که زمانی که به دنبال انتقام رفتی 2 قبر را بکن. به دفتر مدرسه برگشتم. دیدم که دکتر محمود بازوی جوانی که مفصلش را جا انداخته بودیم با باند کشی به تنش وصل کرده. جوان که به جای ناله از درد شانه سر حال و قبراق ایستاده بود در کمال خوشحالی رو به ابوجندب کرد و پرسید: چگونه میتوانم وضو بگیرم؟ ابوجندب با لبخندی که رضایتش را از تعهد دانش آموز به خواندن نماز نشان میداد گفت: به جای وضو با خاک تیمم کن. کمی بعد از دفتر ابوجندب و سپس از مدرسه خارج شدیم. قبل از خروج چشمم به آیه‌ای از قرآن افتاد که با خطی درشت بر دیوار مدرسه نوشته شده بود: هر کس به شما ستمی کرد به اندازه ستمی که به شما کرده بر او ستم کنید. همان لحظه جمله معروف گاندی جلوی چشمم نقش بست: چشم در برابر چشم به کوری کل دنیا می انجامد. گشت و گذار در رقه 2 بازار شهر رقه. کمی بعد از اینکه از مدرسه خارج شدیم، دکتر محمود لیست بچه‌هایی را که قرار بود روی آنها عمل انجام بگیرد را دوباره چک کرد. قرار بود آن روز بعد از ویزیت بچه‌ها به سد رقه برویم، اما قبل از رفتن برای خرید میوه و تنقلات به مرکز شهر رفتیم و بعد از پارک کردن اتومبیل در گوشه‌ای به سوی محل میوه فروشان به راه افتادیم. از میان مغازه‌ها که می‌گذشتیم چشمم به ویترین‌هایی افتاد که پر از لباس مردانه بود. لباس‌های زنانه را در پستوی مغازه گذاشته بودند و فقط به زنها اجازه ورود می‌دادند. در راه ویدیو کلوپی را دیدم که فیلم‌های تایید شده دولت اسلامی را به قاریه میداد و در تلویزیون بزرگی که به دیوار وصل کرده بود فیلم فتح قسطنطنیه را پخش می‌کرد. برعکس همه ویدیو کلوپ‌ها تصویری از بازیگران سینما به در و دیوار آن آویزان نبود. دکتر محمود بسیار از وضع کاسبی در دولت اسلامی راضی بود و می گفت که کاسب‌ها حق ندارند بیش از 10% نرخ خرید بر قیمتشان بیفزایند و اگر خریدار پول نداشته باشد باید جنس را نسیه به او بفروشند و سودی نیز بابت تأخیر در پرداخت از خریدار دریافت ننمایند و دریافت هر گونه سود ربا تلقی شده و مجازات شدیدی دارد. همانطور که به میدان شهر نزدیک می شدیم شلوغی بیشتر می شد. عده‌ای از مردم در جلوی یک کافینت صفی طولانی تشکیل داده بودند و پلیس زنی با چادری مشکی بر سر و کلانشینکوفی در دست صف زنان را مرتب می کرد. چندین پلیس زن و مرد دیگر در جای جای بازار ایستاده بودند و به کسانی که لباس و یا حجاب مناسبی نداشتند تذکر می دادند. همچنان که می گشتیم صدای اذان از مناره مسجد بلند شد و جنب و جوشی در بازار انداخت و همه کاسبان بدون بستن درب مغازه‌شان خود را به اولین صف جماعتی که دیدند رساندند و به نماز ایستادند. ما هم چنین کردیم. برایم جالب بود که هیچ کدام از مردم وضو نمی گرفتند. شاید از قبل وضو داشتند و شاید هم نداشتند و بدون وضو از ترس مأمورین به نماز می ایستادند. هنوز از اتمام نماز جماعت چیزی نگذشته بود که چندین وانت پر از نیروهای داعش وارد میدان شهر شد. بلافاصله حدس زدم که چه خبر است. احتمالاً قرار بود کسی را مجازات کنند. مردم با شور و اشتیاق در جای جای میدان به نظاره ایستادند. لحظه‌ای بعد چند مجرم را از یک اتومبیل ون بیرون آوردند. 3 تن از مجرمین لباس نارنجی رنگ به تن داشتند. معلوم بود که قرار است اعدام شوند.
اما بقیه مجرمین لباس معمولی پوشیده بودند. 2 نفر را به جرم شرب خمر شلاق زدند و دست دیگری را به جرم دزدی از مچ قطع کردند. در تمام این موارد مجرم بعد از اجرای حکم به سراغ مأمور اجرا می رفت و روی او را می بوسید و بدین وسیله رضایت خود را از حکم الهی اعلام می نمود. نوبت به اعدامیان رسید. یکی از آنان جوانی بود حدود 20 ساله، اما 2 نفر دیگر سنشان بالاتر بود. صدای گریه و زاری جمعی از خانواده‌های مجرمین چون سنباده‌ای که بر سطحی زبر کشیده شود گوشم را می‌خراشید و قلبم را می‌آزرد. بوی مرگ به مشام می‌رسید. چهره‌های مجرمین در هم بود و عضلات صورتشان منقبض، اما هیچ کدام اشکی نمی‌ریختند و شاید اشکی نداشتند که بریزند. قرآنی خوانده شد. جوانک را جلو آوردند و جرمش را که فرار از جنگ بود قرائت نمودند. اگرچه حکمش اعدام بود، اما چهره‌ای آرام داشت. آرامشی که قصه ای نقل می کرد، قصه ای که می گفت می میرم اما دستم را به خون بیگناهان آلوده نمی کنم و برای شما ناپاکان نمی جنگم. می خواهم به دیگران خدمت نمایم و نه جان آنان را بگیرم. دستان مجرم قصه گو را از پشت بسته بودند و به سمت محل اعدام می بردند. در وقار کامل گام بر می داشت و هیچ نمی گفت. لحظه ای بعد او را بر روی زانو کنار کنده درختی نشاندند و گردنش را بر آن نهادند. شمشیر جلاد فرود آمد، اما به جای قطع گردن بر پشت شانه محکوم نشست و شکافی بزرگ درست کرد. جلاد خجل از خطای خیش به سرعت شمشیرش را بالا برد و پایین آورد و این بار گردن جوانی را که سودای رفتن در سر می پروراند از بدن جدا کرد. سر جدا شده روی زمین افتاد و غلتید و پلکی زد و به جمع حاضر نگریست. برای لحظه ای احساس کردم که حادث آن خدای مرگ دستم را گرفته و به سوی تارتاروس، آن تاریکی محض در اعماق زمین می‌کشاند و هرچه تلاش می‌کنم که بگریزم سرش سربروس مانعم می‌گردد. چند لحظه بی حرکت ایستاده بودم. نمی‌توانستم هیچ عکس‌العملی از خود نشان دهم. انگار که فلج شده بودم. ساکت و قحط زده به سر قطع شده نگریستم و به چشمانی که بیرمق به مردم خیره شده بود داشت حالم بد میشد که به یک باره دست دکتر محمود را بر شانه خود احساس کردم. با هیجان پرسید: دیدی چه اتفاقی افتاد؟ ساکت ماندم. دوباره پرسید: دیدی که چطور پلک ها باز و بسته شدند؟ گفتم بله دیدم. لبخندی زد و گفت: میدانستی که بعد از قطع سر چشم ها تا 20 ثانیه هنوز قادر به دیدن هستند؟ گفتم نه نمیدانستم. دوباره لبخند زد و گفت: این اولین بار بود که میدیدم سر قطع شده پلک بزند. جوابی ندادم. وقتی که بی‌تفاوتی من را دید دستم را گرفت و به سوی خروجی میدان به راه افتاد. تا زمانی که از میدان خارج شدیم 2 مجرم بعدی را یکی با کلت کمری و دیگری با شاتگان کشتند. صورتی که گلوله شاتگان خورده بود همچون بادکنکی بزرگ متورم شد و چشمانش از حدقه بیرون زد، ولی هنوز بر زانوی خود نشسته بود و نمیافتاد. سرم را برگرداندم. نمیخواستم آن صحنه را ببینم. لحظه خروج از میدان چشمم به تابلویی افتاد که روی آن نوشته بود: ای کسی که به این مکان وارد میشوی تمام امیدهایت را بر زمین بگذار. نمیدانم واقعا این جمله نوشته شده بود و یا من چنین احساس کردم. دیگر دل و دماغ تفریح نداشتم، اما به اصرار محمود با او رفتم. شاید او هم مثل من بود و میخواست ذهنش را از این دنیای پرآشوب دور سازد، ولی متاسفانه عادت بدی داشت که نمیتوانست آن را کنار بگذارد. در بین راه دوباره شروع به تفسیر نحوه‌های کشتن کرد و گفت: هر جور که حسابش را بکنی این روش از دار زدن بهتر است، چه شمشیر باشد چه گلوله. فرد در کسری از ثانیه میمیرد، ولی فردی که بالای دار است ممکن است نیم ساعت زجر بکشد و در این مدت ممکن است در خود ادرار یا مدفوع کند و یا دچار انزال گردد. ساکت بودم و به حرفایش گوش میدادم. گفت: راستی داستان گردن زدن آن بولین ملکه انگلستان را شنیده ای؟ گفتم نه. مگر گردن ملکه را هم زده اند؟ محمود: بله، به دستور شوهرش. در واقع وقتی که هنری هشتم شوهر آن بولین شک کرد که همسرش به او خیانت می‌کند، حکم به قطع گردنش داد و برای آنکه زجر نکشد جلاد مخصوصی را از شهر سنت عمر فرانسه به انگلستان دعوت کرد. گفتم چه جالب، یعنی در انگلستان جلادی وجود نداشته که این کار را بکند؟
محمود: بله بوده، اما این جلاد بسیار حرفه‌ای بوده و مشهور بوده که بدون خطا شمشیرش را به سرعت از گردن عبور می‌دهد. سپس دکتر محمود لبخندی زد و گفت: نه، این که مثل جلاد ما اول شانه را بزند و بعد گردن را. محمود لحظه ای ساکت شد و بعد ادامه داد: گویا ملکه قبل از انجام حکم سکه‌ای به جلادش می‌دهد و جلاد ترفندی می‌اندیشد که چگونه حواس ملکه را از خودش منحرف سازد تا بتواند بدون اضطراب گردن او را قطع کند. گفتم: و چطور این کار را می‌کند؟ گفت: خودش یک طرف ملکه می ایستد و دستیارش را در طرف دیگر ملکه قرار می دهد و برای اینکه پشت گردن ملکه به سمت خودش قرار بگیرد در یک لحظه دستیارش را صدا می کند و می گوید: آن شمشیر را به من بده. ملکه رویش را به سمت دستیار جلاد برمیگرداند و جلاد شمشیری را که پنهان کرده بود بیرون کشیده و گردن ملکه را قطع می کند. گفتم: چه جالب. گفت: تو پیرپوینت را می شناسی؟ گفتم: همانی نیست که آهنگ کریسمس رو سروده؟ دکتر محمود: نه، او پیرپونته. منظور من آلبرت پیرپوینت است که آخرین مسئول اعدام در انگلستان بود. خاطراتش را راجع به اعدام‌هایی که انجام داده نوشته. او از روش پرتاب بلند استفاده می‌کرده که طناب را دور گردن محکوم می‌انداخته و از ارتفاع 1-2 متری پرتش می‌کرده. در این روش مهره گردن در یک لحظه می‌شکند و به خاطر شوکی که به بسط‌النخاع وارد می‌آید، اعدامی در چند لحظه می‌میرد و زجرکش نمی‌شود. البته طول طناب باید بر اساس وزن محکوم دقیقاً محاسبه گردد و اگر این کار به درستی انجام نشود، مانند برزان حسن الترکیتی، همان کسی که همزمان با صدام اعدام شد، ممکن است سر محکوم از بدن جدا گردد. اما در روش بالا کشیدن با جرثقیل یا کشیدن 4 پایه از زیر پا، طناب هر لحظه دور گردن تنگتر می شود و به خاطر فشار آن اول سیاه رگ‌ها بسته می شوند و بازگشت خون از سر را دچار اشکال می کنند و این در حالی است که سرخ رگ خون را هنوز به داخل سر می برد و برای همین است که سر پر از خون می گردد و برای لحظه‌ای صورت قرمز می شود. بعد از سیاه رگ نای بسته می شود و دیگر اکسیژن به ریه ها نمی رسد، ولی هنوز سرخ رگ خون را به سر پمپ می کند. البته خونی که اکسیژن کم است، کم کم سرخ رگ هم بسته می شود و خونی وارد سر نمی شود و البته خونی هم از سر به بدن بر نمی گردد و برای همین است که سر پرخون و پفالود می شود و شروع به استفاده از اکسیژن باقی مانده داخل خون می کند، آنقدر که میزان اشباع اکسیژن را به حداقل می رساند و خون کبود می گردد و این روند حداقل 18 دقیقه طول می کشد و در این مدت هوشیاری فرد به مرور پایین می آید ولی همه چیز را می بیند و احساس می کند. بنابراین در اعدام با این روش فرد محکوم حداقل 60 برابر اعدام با شمشیر زجر می کشد. گفتم: چرا فرد دچار انزال می شود؟ محمود: محکوم به خاطر کاهش اکسیژن در بافت‌هایش دچار انقباض ماهیچه ها می گردد و ادرار مدفوع و یا مایع منی از او خارج می شود. البته نه در همه موارد، اما باید بگویم که به خاطر همین انزال است که در زمان ارسطو اعتقاد داشتند که این نوع مرگ همراه با اوج لذت جنسی است و برای همین شعرا اشعاری برای این لحظه از اعدام ساختند. گفتم: جالب است، نمیدانستم. محمود: گیوتین را میشناسی؟ گفتم: بله، وسیله‌ای است که در انقلاب فرانسه از آن استفاده می شده. محمود: اولا استفاده از آن محدود به انقلاب فرانسه نبوده و تا همین 50 سال پیش هم، یعنی تا دهه 1970 در تمام اروپا از آن استفاده می شده. دیگر اینکه گیوتین نام پزشکی است که آن دستگاه را اختراع کرد و درست 5 سال قبل از انقلاب فرانسه آن را به رعایت لویی 16 پادشاه وقت رساند و پادشاه غافل از اینکه 9 سال بعد گردن خودش و همسرش ماری آنتوانت با همان گیوتین قطع خواهد شد، دکتر گیوتین را مورد تقدیر قرار داد و از او تجلیل کرد. البته حرف شما در مورد انقلاب فرانسه درست است و در آن زمان در طی 4 ماه گردن 20,000 نفر را با گیوتین زدند. حرفای محمود ادامه داشت و حتی برایم گفت که یکی از جلادان داعش برایش تعریف کرده که وقتی داشتند چند نفر را برای بریدن سر می بردند، چون طبق قانون اسلام قبل از بریدن سر باید به قربانی آب داد، بطری آبی را به آنان می دهند تا بنوشند، ولی یک نفر از آنان از نوشیدن امتناع می کند و می گوید من تو دهنی نمی خورم. دکتر محمود بعد از این حرف خنده تلخی کرد و ساکت شد. سد رقه.
کم کم به سد رقه رسیدیم. سدی با تاجی حدوداً 3 کیلومتر که در پشت خود دریاچه زیبایی را پنهان کرده بود. همچنان که بر روی تاج سد قدم برمی داشتیم و هوای تازه استشمام می کردیم با هم حرف می زدیم، اما این بار اجازه ندادم که از بریدن سر صحبت کند. برایش جوک تعریف می کردم و او می خندید. کمی بعد با هم به قلعه جعبر رفتیم، قلعه‌ای که در شبه جزیره‌ای در همان دریاچه قرار داشت و آنچنان که محمود می گفت قبر جد پادشاهان عثمانی در آن قرار داشته و موقع احداث سد دولت ترکیه مقبره را از آن مکان خارج می کند. قلعه جعبر دژ بزرگی بود و جمعیت زیادی در آن مشغول به آموزش نظامی بودند. جنگجویان جهادی و کمدی الهی. نویسنده کوروش ب. تولید و پخش فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com. رقه، گروگان‌های افغان. یک روز دکتر محمود چند فایل صوتی به من داد و خواست که ترجمه آنها را برایش بنویسم. شب وقتی که کارهایم تمام شد به فایل‌ها گوش دادم و متوجه شدم 2 نفر که زبان فارسی را با لهجه کردی صحبت می‌کنند از 3 نفر که فارسی را با لهجه افغانی صحبت می‌کنند بازجویی می‌نمایند. و معلوم بود که از شلاق برای به حرف آوردن آنان استفاده می‌شود. گاهی صدای ناله آنچنان بالا می رفت که قلبم را می خراشید. بازجویان به دنبال اطلاعات خاصی بودند. به خصوص اطلاعاتی راجع به تعداد نفرات گردان و نوع سلاح‌ها و گردان‌های پشتیبان. مجبور بودم که کلمه به کلمه ترجمه کنم. حدس زدم که بدین طریق می خواهند من و یا آن 2 بازجو را راستی آزمایی کنند. ترجمه ها را درست انجام دادم، اما تلاش کردم بعضی اطلاعات حساس را به بهانه اینکه صداها نامشخص است ننویسم و به جای آن نقطه چین بگذارم و یا کلمه نامشخص را مرقوم کنم. صبح روز بعد ترجمه را به دکتر محمود رساندم و گفتم به نظر می آمد که از افغانی بازجویی می کنند. گفت بله، مزدوران افغانی هستند که به خاطر $600 در ماه داوطلبانه خود را به کشتن می دهند. البته بعضی از آنها قاچاقچی حرفه‌ای بودند که در ایران حکم اعدام داشتند و برای اینکه از محکومیتشان بکاهند به اینجا آمدند. گفتم اما این 3 نفر به نظر جوانهای معتقدی می آمدند، چرا که مرتب از شهادت و جنگ به خاطر اسلام صحبت می کردند. گفت بله، اینها فریب خورده اند. دلم می‌خواست به آن جوانهای افغان کمک کنم تا لااقل زنده بمانند و به موقع مورد مبادله قرار گیرند. همان روز با ابوبشیر تماس گرفتم و جریان را به او گفتم و او من را به فردی به نام ابوفیصل المهاجر معرفی کرد و گفت که او مقام بالایی دارد و خلیفه را می‌شناسد. بعد از هماهنگی به دفتر ابوفیصل رفتم. با شناختی که ابوبشیر به او داده بود به گرمی از من استقبال کرد. جریان را گفتم. اول کمی تعجب کرد و بعد پرسید اصرارتان برای چیست؟ گفتم میخواستم کمکی کرده باشم، چرا که افغانها در ایران تحت ظلم و ستم قرار دارند و اغلب مجبور میشوند که برای جنگ بیایند. گفت دکتر جان، مگر شما نمیدانید که همین افغانها 100 نفر از نیروهای ما را کشتند؟ گفتم به هر حال جنگ است، از هر 2 طرف کشته می شود. گفت هر کس به ظالم خدمت کند خودش ظالم است. اینها در خدمت نیروهای بشار اسد مردم را قتل عام می کنند. برای اینکه ذهنتان روشن شود اجازه دهید چیزی را به شما نشان دهم. گفتم من در خدمتم. همانطور که پشت میزش نشسته بود لپتاپش را باز کرد و چند کلیپ را به من نشان داد. در یک صحنه نیروهای دولتی پیرمردی را در گوشه ساختمانی تخریب شده گیر آورده بودند و با سرنیزه به بدنش می‌زدند و نهایتاً سرنیزه را در مغزش فرو کردند و او را کشتند. در صحنه دیگر نیروهای دولتی عده‌ای غیر نظامی را اسیر گرفته بودند و ریش‌هایشان را با دست می‌کندند و تحقیر می‌کردند و در نهایت آنها را به رگبار بستند و کشتند.
گفتم این کلیپ ها از کجا به دستتان رسیده؟ گفت اینها همه جزو غنایم است و آنها را از سربازان دولتی که کشته شده اند به دست آورده ایم. مثلا این کلیپ را ببینید. این جوان مزدور بشار اسد در حالی که اسیران را می‌گیرد و به روی آنها ادرار می‌کند در حال خندیدن است و از خودش فیلم می‌گیرد. اما در کلیپ‌های بعدی می‌بینید که دوربینش به دست مجاهدان افتاده و نیروهای ما از جنازه خودش فیلم می‌گیرند. نگاهی به کلیپ انداختم. دقیقاً همانطور بود که ابو فیصل می‌گفت. در کلیپ‌های بعدی بمب‌های بشکه‌ای و شیمیایی را دیدم که از هلیکوپتر بر روی مردم عادی پرتاب می‌شد و در صحنه‌های دیگر اجساد مردان، زنان و بچه‌های زیادی را دیدم که با بمب شیمیایی به قتل رسیده بودند و نیز بچه‌هایی که با بمب کلرین مسموم شده و آخرین نفس‌های خود را می‌کشیدند. سعی کردم آب دهانم را قورت دهم اما گلویم خشک شده بود. ابو فیصل لیوان آبی برایم ریخت و به دستم داد. لاجرعه سر کشیدم. ابو فیصل: دکتر جان، حالا به خاطر اینکه ابو بشیر سفارش شما را کرده، من تلاشم را خواهم کرد. بهتر است شما درخواستتان را در نامه‌ای برای دفتر خلیفه بنویسید. سپس قلم و کاغذی جلوی من گذاشت. کاغذ را برداشتم و شروع به نوشتن کردم. نامه را با بسم الله الرحمن الرحیم آغاز کردم و کلمه الرحمن را پررنگتر نوشتم که محبت خداوند است برای همه مردم و نه فقط مؤمنین. در زیر آن اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمدا عبده و رسوله را مرقوم نمودم و بعد از آن خدا را به خاطر عزت مسلمین شاکر شدم و سپس از خلفای راشدین به نیکی یاد کردم و در ادامه خواستم مبنی بر زنده نگاه داشتن 3 اسیر افغانی را مطرح نمودم و در انتها یادآور شدم که در اواخر سال 2001 و اوایل 2002 شخصاً در درمان شهید ابو مصعب زرقاوی در بیمارستان مشهد همکاری کردم و نیز گفتم که آن شهید به من لطف داشته‌اند و مرتب این آیه قرآن کریم را برایم می‌خواندند که لا یضرهم من خذلهم فسیکفیکهم الله و در آخر با حمد و ثنای پروردگار نامه را به اتمام رساندم. می‌دانستم که این جمله ابو مصعب زرقاوی رمزی است که بین سران داعش رد و بدل می‌شود و نیز می‌دانستم که همه برای ابو مصعب احترام زیادی قائلند. نامه را در اختیار ابو فیصل گذاشتم و با بدرقه او دفترش را ترک کردم، امیدوار به این که آن اسیران زنده بمانند. آنان را در منطقه دیگر به اسارت گرفته و برای بازجویی به رقه فرستاده بودند، چرا که بهترین بازجویان که اغلب از افسران سابق ارتش بعث عراق بودند در پایتخت دولت اسلامی حضور داشتند. هرگز از سرنوشت آن 3 افغان اطلاعاتی به دست نیاوردم و هرگز نفهمیدم که آیا آنان را مبادله کرده اند و یا خیر. مسجد اویس قرنی. یکی از روزها همانطور که منتظر دکتر محمود بودم تا با هم به گشت زنی برویم، در محوطه بیمارستان شروع به قدم زدن کردم. بیمارستان نسبتاً بزرگ بود و در قسمتی از آن برجکی قرار داشت که مانند برج دیدبانی فرودگاه بالاتر از بقیه ساختمان بود و نیز قسمتی از محوطه برای پارکینگ کارکنان و تردد آمبولانس‌ها در نظر گرفته شده بود. آن روز قرارمان خروج از شهر و تفریح در کنار رودخانه بود. در مسیری که می‌رفتیم توجه هم به ساختمان مخروبه‌ای در کنار جاده جلب شد. دکتر محمود که مسیر نگاهم را دنبال می‌کرد گفت: آنجا مسجد اویس قرنی بوده که اخیراً تخریب شده. گفتم: در عکس‌هایی که قبلاً از این مسجد دیده بودم به نظرم مسجد زیبایی بود. محمود: بله زیبا بود، ولی حکم به تخریب آن داده شد. گفتم: چرا؟ محمود: به خاطر اینکه شیعیان به هر قبری که می‌رسیدند آن را تبدیل به بتخانه و قبله‌گاه می‌کنند. گفتم: به نظر من برداشت شیعیان از زیارتگاه اینطور که شما می‌فرمایید نیست.
محمود: این کارشان بدعت است. به علاوه هیچ کس ثابت نکرده که اویس قرنی در این مکان دفن شده. شاید یکی از دشمنان پیامبر و یا اصلا سگ مرده‌ای در اینجا مدفون باشد. تا کنون چندین بار اتفاق افتاده که در قبر مورد پرستش شیعیان فقط استخوان گاو و یا حیوانی دیگر یافت شود. گفتم بله امکانش هست، اما شیعیان به این نیت مقبره می سازند که تصور می کنند هر کجا نام خدا در آن یاد شود می تواند زیارتگاه باشد، همانطور که قرآن می فرماید به هر کجا که نظر کنید روی خدا را می بینید. محمود: بله شما می توانید در طبیعت به هر کجا نظر کنید و روی خدا را ببینید، ولی شیعیان از این آیه سوء استفاده می کنند. بدین صورت که اول زریحی بر روی یک قبر می‌گذارند و بعد از چندی می‌گویند که معجزه‌ای از آن سر زده و مردم ساده دل را به جای عبادت خداوند و یاری طلبیدن از او به سوی آن زریح می‌کشانند و مجبور می‌کنند که از استخوان مرده‌ای حاجت بطلبند. گفتم به هر حال این مسجدی است که ساخته شده و خراب کردن آن شاید درست نبوده باشد. محمود: مگر رسول الله نبود که دستور تخریب مسجد زرار را داد؟ مگر آن مسجد ساخته نشده بود؟ گفتم بله. محمود: در دوره‌ای حکومت این شهر در دست کفار شیعه بود، ولی امروز در دست ماست و طبق سنت رسول هر کاری درست باشد انجام می‌دهیم. این جمله را که به زبان آورد به یاد شعر قائم مقام فراهانی افتادم که می‌گفت: روزگار است آن که گه عزت دهد گه خار دارد، چرخ بازیگر از این بازیچه ها بسیار دارد. دکتر محمود ادامه داد: شیعیان بدعت گذارند و 15 خدا را می پرستند، اگرچه می گویند که یک خدا داریم و 14 معصوم، ولی عملاً معتقدند که آن 14 معصوم به غیر از خلقت بقیه توانایی های خدا را دارند و این از دید ما شرک است. به علاوه شیعیان در همه چیز زیاده روی می کنند. به طور مثال در اسلام هرگز اجازه نداریم که تزیینی بر قبر نهاده و یا ارتفاع آن را از یک وجب بیشتر کنیم، اما شیعیان بر روی قبرها ذریح می‌گذارند و پولهایی را که میبایست خرج فقرا شود تبدیل به سنگ‌های گرانبها کرده و با آن قبرها را تزیین می‌کنند. گفتم البته نه برای تمام قبور، بلکه برای امامان و صحابه پیامبر. محمود: دقیقاً همین جاست که شیعه زیاده روی می کند و از رسول الله مسلمان تر می شود. مگر حمزه سیدالشهدا نزد خداوند عزیزتر از اویس قرنی نبوده؟ گفتم بله. محمود: زمانی که در حیات پیامبر مردم خواستند بر سر مزار حمزه بروند و از او کمک بخواهند، پیامبر جلوی آنان را میگیرد و میفرماید هرگز نباید از مردگان تقاضای کاری کرد و اگر قرار است دعا کنیم بیایید با هم نزد عمویم عباس که زنده است برویم و از او بخواهیم که با ما دعا کند. گفتم اما این آیه قرآن است که شهدا زنده اند و قدرت شفاعت دارند. محمود: آن شفاعت که در قرآن از آن یاد شده برای روز قیامت است و نه برای این دنیا و این کار که شیعیان که مقبره می‌سازند و از مرده کمک می‌خواهند دقیقاً مانند کار کفار قریش است. زمانی که از آنان پرسیده شد چرا بت‌ها را می‌پرستید، گفتند ما آنان را نمی‌پرستیم بلکه از آنان شفاعت می‌خواهیم. به علاوه در مورد شیعیان باید بگویم که آنان معتقدند امامان مرده قدرتی ماورایی دارند و حتی از آینده بشر باخبرند. گفتم یعنی قبول نداری اگر اذن خدا باشد هر کاری ممکن است؟ محمود: بله قبول دارم، ولی نمی شود بگویی هر کاری به اذن خدا قابل انجام است. مثلا نمی توانی بگویی که یک نوزاد به اذن خدا می تواند کوهی را بر سر انگشت خود نگه دارد. دکتر محمود برای هر صحبت من جوابی قانع کننده داشت. نمی خواستم با او مجادله کنم. همانطور که می رفتیم با اتومبیل از فرعی کنار جاده خارج شد و به سمت رودخانه رفت. کنار رودخانه هوا خنک و خوب بود. ساعتی نشستیم و صحبت کردیم و سپس به سمت مرکز شهر برگشتیم. موقع برگشتن
وقتی که به میدان بهشت رسیدیم، برای اینکه سرهای بریده‌ای که روی پرچین قرار گرفته بود را نبینم، صورتم را برگرداندم. محمود که متوجه ناراحتیم شده بود، سریع مسیر را عوض کرد. چند لحظه بعد با عبور از خیابانی فرعی به مغازه فروش لوازم ورزشی رفتیم و یک جفت گرمکن خریدیم. محمود با سکه‌های دولت اسلامی که به تازگی نشر یافته بود خرید می‌کرد. دستور آمده بود که همه پولهای دیگر را باید با سکه‌های دولت اسلامی آن تعویض کنند. استادیوم رقه. بعد از خریدن لباس ورزشی با اتومبیل به استادیوم شهر رفتیم. جوانان و نوجوانان زیادی آمده بودند. برایم جالب بود که هیچ کدام دوچرخه‌های خود را قفل نمی‌کردند و حتی کیف‌ها و وسایلشان را بدون نظارت روی دوچرخه‌های خود رها می‌کردند و داخل می‌شدند. داخل استادیوم هیچ زن یا دختری نبود. همه مذکر بودند و مشغول ورزش. بر روی دیوارهای دور تا دور زمین فوتبال آیات قرآن نوشته شده بود. همانطور که در استادیوم قدم می‌زدیم، دکتر محمود چند سکه را بیرون آورد و برایم توضیح داد که سکه 1 دیناری 4.5 گرم طلا دارد و ارزشش معادل $120 است و سکه 1 درهمی 3 گرم نقره دارد و ارزش آن حدود $1 است. تصاویر جالبی پشت سکه ها نقش بسته بود که هر کدام نشان دهنده آیاتی از قرآن و یا یکی از شعارهای دولت اسلامی بود. به طور مثال 7 خوشه گندم که به آیه‌ای از سوره بقره اشاره می‌کرد و یا نمادهایی چون نیزه و سپر، درخت نخل، کره زمین و مسجد الاقصی. پرارزش‌ترین سکه دولت اسلامی 5 دیناری بود که ارزشی معادل $600 داشت و کم ارزش‌ترین سکه 10 فلوسی بود با ارزش معادل 6 سنت. همونطور که جلو می رفتیم، توپی با سرعت به پای دکتر محمود خورد و او با پایش آن را به هوا پرتاب کرد و چندین بار زیر آن زد. می‌خواست مهارتش را به من نشان بدهد. کمی بعد جوانی حدود 23-4 ساله به سمت من آمد. به محض اینکه محمود را دید سلام کرد و هر دو یکدیگر را در آغوش کشیدند. سپس دکتر محمود ما را به هم معرفی کرد. اسمش عبدالباسط الصاروت بود و گفت که او دروازه‌بان تیم ملی سوریه بوده که اکنون به رقه آمده و با بچه‌ها تمرین فوتبال می‌کند. ساروت برای من تعریف کرد که خودش جزو نیروهای ارتش آزاد است و برای آموزش بچه‌ها به این ناحیه آمده و گفت که عمو و برادرانش را به خاطر تیراندازی مأمورین امنیتی به تظاهرات مسالمت‌آمیز از دست داده و بعد از آن تصمیم گرفته که به مجاهدان بپیوندد و از این ناراحت بود که آمریکایی‌ها و دولت‌های عربی فقط لاف کمک به آنان را زده‌اند و به جای آنکه موشک ضد هوایی به آنان بدهند، عینک دید در شب داده‌اند و برای همین است که مجاهدان از آنان مایوس شده و به دولت اسلامی میپیوندند تا لااقل با شرافت و بدون وابستگی به غیر مسلمین شهید شوند. ساروت برای من تعریف کرد که در ارتش آزاد اسلحه‌های سبکی که دول غربی می‌فرستاده‌اند در بازار سیاه به فروش می‌رفته و نیز می‌گفت که سران ارتش آزاد با پول کشورهای عربی ثروتمند شده‌اند. مجبور شدیم لباس‌هایمان را در کنار زمین فوتبال عوض کنیم، چرا که اجازه ورود به رختکن را نداشتیم. گویا آن قسمت در اختیار نیروهای امنیتی بود و از آن به عنوان زندان استفاده می‌شد. در راه برگشت با دکتر محمود راجع به بودجه دولت اسلامی صحبت کردم. محمود: بودجه از چندین طریق تأمین می‌شود که مهمترین آن نفت است و آن را به هر کس بخرد می‌فروشند. راه دیگر درآمد جزیه‌ای است که از غیر مسلمانان دریافت می‌شود. قسمتی از بودجه هم از راه فروش غنایم جنگی و گروگان‌ها و مبادله اسرا به دست می‌آید. گفتم میزان جزیه چقدر است؟ گفت تا آنجا که می‌دانم افراد ذکور عاقل و بالغ و آزادی که توانایی مالی داشته باشند 4 دینار و اگر توانایی مالیشان کمتر باشد 40 درهم و اگر ضعیف باشند هیچ. کمی بعد دوباره به خوابگاهمان در بیمارستان برگشتیم. در راه برایم گفت که چقدر از اینکه واکسیناسیون بچه‌ها توسط دولت اسلامی ممنوع شده ناراحت است و آرزو کرد که زودتر دولت مستقر شود تا دانشمندان اسلامی بتوانند خود واکسن بسازند و لازم نباشد که از دول غربی واکسن تهیه کنند.
در چند روز بعدی با دکتر محمود به همه اطراف رقعه سر زدیم. پسر زرنگی بود و همه کار میکرد. حتی یک بار پهلوی گاوی را شکافت و گوساله را از شکمش بیرون آورد. چند روز بعد مأموریتم در رقعه تمام شد و به القریتین برگشتم. یک روز که طبق روال عادی به بیمارستان رفته بودم، احساس غریبی همه وجودم را فرا گرفت. احساسی که آرام و قرار را از قلبم میرو بود، اما دلیلش را نمیدانستم. در آن روزها کاهش تعداد مجروحان جنگی نشان دهنده دور شدن خط حمله از ما بود. ابوبشیر چندین بار به من گفته بود که نیروهایی که آموزش داده ام توانستند سهم مهمی در درمان مجروحان داشته باشند. شنیدن این خبر به اندازه‌ای که میبایست مرا خوشحال نکرد، چرا که میدانستم مجروحین مداوا شده به زودی به قربانگاه خواهند رفت و خود و دیگران را خواهند کشت. آن روز موقع عمل جراحی ناگهان سر و صدای زیادی از پشت شیشه‌های اتاق عمل بلند شد. پرسجو که کردم گفتند نیروهای انتظامی داعش آمده اند و مسیحیان را دستگیر می کنند. صدای تیراندازی نیروهای داعش و جیغ خدمه و پاهای در حال دویدن فضای بیمارستان را پر کرده بود. یکی از پرسنل سراسیمه به اتاق عمل آمد و گفت دارند دنبال جورج می گردند. همانطور که مشغول عمل بودم به جورج که در آن عمل دستیارم بود نگاهی انداختم، اما او در سکوت کامل بدون هیچ نگرانی زخم را می‌دوخت. دستی پشت دستش گذاشتم و گفتم خودم عمل را تمام می‌کنم. جورج بدون آنکه سوالی کند از در پشتی اتاق عمل خارج شد و پرسنل دیگری جای او را گرفت. نمی‌دانستم در آن لحظه جورج به کجا خواهد رفت و اصلاً نمی‌دانستم که چرا داعشی‌ها به دنبال مسیحیان هستند و حتی نمی‌دانستم که دوباره چه بلایی قرار است بر سرمان نازل شود. عمل را تمام کردم و بعد از آن نزد ابوبشیر رفتم و علت را جویا شدم. ابوبشیر: مگر خبر ندارید جناب دکتر؟ با تعجب نگاهش کردم و گفتم از چه؟ ابوبشیر: یکی از انبارهای مهماتمان که در نزدیکی محل سکونت مسیحیان است دیشب منفجر شده و رئیس انتظامات شهر دستور داده که هر کس در آن نزدیکی زندگی می کند بازداشت شود. به علاوه مشکوکند که مسیحیان اطلاعاتی به بیرون درس داده باشند. آشفته از بیمارستان خارج شدم و به سمت محله مسیحیان رفتم. شهر در آشوب بود. نیروهای انتظامی به خیابان ریخته بودند و مردم از جمله مسلمانان و حتی مقامات اداری شهر و کسانی که با خلیفه بیعت کرده بودند را بازداشت می‌کردند و به سمت مرکز شهر حرکت می‌دادند. کودکی حدود 10 ساله که بازوبند مسیحیان را روی بازوی راست خود داشت دوان دوان از کنارم گذشت. پشت سرش یکی از سربازان داعش به دنبال او می‌دوید، اما پسرک سریع‌تر بود، ولی هنوز به انتهای خیابان نرسیده بود که سرباز دیگری در مقابلش ظاهر شد و پسرک آنچنان وحشت نمود که تعادلش را از دست داد و با صورت در چاله‌ای از گل و لای افتاد و قطراتی از آب را به لباس سرباز پاشید. سرباز او را گرفت و بدون توجه به صورت زخمی و خونیش به سمت دیوار هل داد و قنداق تفنگی نثار شکمش کرد و گفت خدا لعنتت کند کافر کثیف، لباسم را نجس کردی. کمی جلوتر سربازها را دیدم که جلوی مغازه‌ای در محله مسیحیان دختر زیبایی را به زور می‌کشند، اما دخترک تسلیم نمی‌شد. مرد میان سالی در حالی که فریاد میزد با برادرزاده ام چه کار دارید؟ رهایش کنید، به سمت آنان رفت تا مانعشان گردد، اما به ناگاه ضربه محکم لگد سربازی او را نقش بر زمین کرد. هر دو را سوار کامیون کردند و بردند. کمی جلوتر کامیون زندانیان ایستاده بود و اندکی تعلل در سوار شدن موجب شلیک رگبار گلوله در اطراف پای آنان میشد. پسر بچه‌ای 7-8 ساله آنچنان ترسید که خودش را خیس کرد و سربازهایی که او را محاصره کرده بودند به استهزای او پرداختند و پسرک از شرم سرش را پایین انداخت. صدای زجه و ناله زنان و کودکان جای جای محله را پر کرده بود. کاری از دستم بر نمی آمد. هاج و واج مانده بودم. احساس کردم که سرم نبض دارد. میگرنم عود کرده بود. سر و گوشهایم را با دستهایم گرفتم و بر سکوی یک مغازه نشستم. لختی گذشت تا به خود آمدم. وقتی برخاستم همه جا خلوت شده بود. فردای آن روز ابوبشیر و نیروهایش را در بیمارستان در حال تکاپو دیدم. نزدیکتر رفتم و علت را جویا شدم. ابوبشیر:
صبح زود بازرسی به بیمارستان فرستاده‌اند تا بررسی کند که آیا از دفتر بیمارستان مدارکی به سرقت رفته است یا خیر. این حرفش برایم سنگین بود، یعنی آنها به پرسنل بیمارستان مشکوکند. خدا می کردم که چنین نبوده باشد، وگرنه می بایست منتظر عواقب وخیم‌تری برای پرسنل بیمارستان می بودم. اندکی بعد یکی از نیروهای ابوبشیر از اتاق بیرون آمد و چیزی در گوشش گفت که او را به سرعت به سمت دفترش روانه کرد. ابوبشیر بعد از چند دقیقه بیرون آمد و گفت مدارکی از اینجا گم شده است. بلافاصله دستور داد که تمام مدارک اتاقش را به منزلش در مجاورت بیمارستان ببرند. نیروهای انتظامی داعش همه پرسنل بیمارستان به خصوص پرسنل زایشگاه را که در مجاورت دفتر فرمانده قرار داشت یک به یک بازجویی کردند. نهایتاً 5 تن از کارکنان را بازداشت نمودند. چند ساعتی گذشت. برای نماز مغرب به مسجد جامع شهر رفتم و بعد از آن به مقر اصلی داعش سر زدم. عده‌ای مقابل آنجا جمع شده و پیگیر حال زندانیانشان بودند. صدای جمعیت معترض مرتب بیشتر میشد که ناگهان صدای شلیک هوایی همه را ساکت و سپس پراکنده کرد. وقتی به بیمارستان بازگشتم، اتومبیل ابوبشیر را جلوی بخش اداری دیدم. داخل رفتم. ابوبشیر را در حالی یافتم که در اتاقش به دنبال مدارک گم شده میگشت. بعد از سلام و احوالپرسی پرسید از جورج خبری ندارید دکتر؟ اظهار بی اطلاعی کردم. ابوبشیر: وسایل این اتاق را تخلیه کردم. از همکنون این اتاق در اختیار شما خواهد بود. تشکر کردم. دستش را میان دستانم گرفتم و از او خواهش کردم که دستور دهد به زندانیان مرحمت داشته باشند. گفت تلاشم را خواهم کرد و بعد بیمارستان را ترک کرد. نگران بودم و نگرانیم هر لحظه فزونی می‌یافت. همان شب با چند تن از ریش سفیدان شهر تلفنی راجع به زندانیان صحبت کردم. صبح روز بعد تا قبل از ظهر کارهایم را در اتاق عمل تمام کردم و برای نماز به مسجد رفتم. و بعد از نماز دوباره بستگان زندانیان را دیدم که در مسجد به اعتراض پرداختند. امام مسجد شیخ حسن بود که خود قضاوت پرونده انفجار انبار مهمات را به عهده داشت. وقتی که مردم به او نزدیک شدند، محافظش اسلحه را بالا برد تا تیراندازی هوایی کند، اما شیخ جلوی او را گرفت و گفت اینجا مکان مقدسی است و نباید در آن تیراندازی شود. سپس رو به مردم کرد و گفت لطفاً آرام باشید. به شما قول می دهم تا عصر تعداد زیادی از زندانیان آزاد خواهند شد. عصر همان روز عده‌ای از زندانیان آزاد شدند. بعد از نماز مغرب ابوبشیر را برای نهار روز بعد به منزل دعوت کردم. می‌دانستم کباب شتر دوست دارد، اما برای تهیه گوشت شتر باید خالد را می‌یافتم. او همه نقاط شهر را می‌شناخت و به راحتی می‌توانست هر چه را که می‌خواهم برایم فراهم کند. با شماره‌اش تماس گرفتم، اما جواب نداد. تصمیم گرفتم به منزلش بروم. هوا تاریک شده بود و منزل او در گوشه متروکی از شهر قرار داشت. وقتی که به محل رسیدم، چراغ معابر را خاموش یافتم. با اتومبیل تا انتهای کوچه‌ای که خانه‌اش در آن قرار داشت رفتم. زنگ زدم اما پاسخی نشنیدم. از درب نیمه باز منزل وارد شدم. تاریک بود و به سختی می توانستم مسیرم را بیابم. اما صدای قرائت قرآن راهنماییم کرد و به پشت اتاق خالد رساند. از در نیمه باز پاییدم ببینم چه می کند. زیر نور شمع نشسته بود و قرآن می خواند و در بین هر چند آیه تسبیح می چرخاند و دست به آسمان بلند می کرد و با صدای بلند برای حل مشکل مردم دعا می نمود. آهسته در زدم و وارد شدم. میخواست جلوی پایم بلند شود که دستم را بر شانه اش نهادم و گفتم در حضور قرآن بلند نشو. هر دو در جلوی قرآن دو زانو نشستیم. قرآنی را که در جلویش روی رحل قرار داشت برداشت و بوسه‌ای بر آن زد و آن را بست و می‌خواست روی تاقچه بگذارد که آن را از دستش گرفتم و بوسیدم و لحظه‌ای روی سر خود قرار دادم و سپس آن را در مقابل خود باز کردم و صفحات قرآن و کلام خدا را بوسیدم و چند بار صورتم را روی متن آن کشیدم و متبرک نمودم و بعد پیشانیم را به آن زدم و در نهایت آن را بستم و با دست راست خود روی سمت چپ سینه‌ام همانجا که قلب قرار دارد گذاشتم. تازه آن لحظه بود که احساس آرامش کردم. در آن بیغوله تنها چیزی که به من آرامش میداد قرآن بود.
فضا حالتی معنوی داشت. نمیتوانستم این فضا را بدون دعایی از دست بدهم. احساس میکردم که در این لحظه خداوند دعایم را مستجاب میگرداند. با اشتیاق و امید برای بهبود اوضاع و برای مردم شهر و مردم تمام دنیا دعا کردم. سپس قرآن را بوسیدم و روی تاقچه نهادم و بعد با خالد زیر نور شمع موضوع را در میان گذاشتم و او با اشتیاق پذیرفت. کمی با هم دعا خواندیم و بعد به منزل برگشتم. اول وقت صبح روز بعد خالد ران شتری را برایم آورد. نگاهی به آن انداختم. گوشتش عالی بود. از او تشکر کردم و هزینه را پرداختم. خداحافظی کرد و رفت. ابوبشیر برای نهار به منزلم آمد و از کباب شتر لذت برد. حین صرف غذا جویای حال زندانیان شدم. همانطور که غذایش را می‌خورد گفت آن هم به زودی حل می‌شود. گفتم چطور؟ گفت قاضی حکم اعدام 32 نفر را داده است. 19 مسلمان و 13 مسیحی. لقمه در گلویم گیر کرد. پرسیدم کدام قاضی؟ ابوبشیر شیخ حسن. گفتم چه موقع این حکم را داده است؟ ابوبشیر دیروز بعد از ظهر. گفتم شیخ که نماز ظهر و نماز مغرب هر دو را در مسجد خواند. خودم هم آنجا بودم. آخر چه موقع فرصت کرده زندانیان را محاکمه کند؟ ابوبشیر مگر محاکمهشان چقدر طول کشید؟ کلاً همه محاکمه 1 ساعت شد. داشتم از تعجب شاخ در می آوردم که چگونه شیخ توانسته 32 انسان را در 1 ساعت محاکمه کرده و جرم آنان را مشخص نموده و حکم به اعدام آنان دهد. به یاد اعدام‌های خلخالی افتادم که به سادگی در 1 روز 50 نفر را به چوبه دار می سپرد. حالا که حکم اعدام مشخص شده بود مطمئن نبودم که ابوبشیر بتواند کمکی به من بکند. ولی با این حال از او پرسیدم، اما گفت که کاری از دستش بر نمی آید. ساعتی بعد خداحافظی کرد و رفت. فکر محاکمه 32 انسان در 1 ساعت و حکم به اعدام آنان آرام و قرار را از من گرفته بود. به تکاپو افتادم و با چند تن از ریش سفیدان و معتمدین مسلمان و مسیحی شهر تلفنی صحبت کردم. عده‌ای را هم حضوری دیدم و نیز از محمد محضردار شهر که مشاور حقوقی هم بود خواستم دفاعیه‌ای بنویسد. می‌دانستم که به قوانین اسلامی آشناست و دفاعیه‌اش می‌تواند به محکومین کمک کند. از او خواستم که دفاعیه را صبح روز بعد جلوی زندان به من تحویل دهد، اما او اول وقت روز بعد در بیمارستان به دیدنم آمد و دفاعیه را آورد و با هم به زندان رفتیم. اول اجازه ندادند که با زندانیان ملاقات کنیم، اما با پیگیری و چند تماس تلفنی بالاخره موفق شدیم که وارد زندان شویم. محکومین در 2 قسمت مردانه و زنانه در سلول‌های کوچک محبوس بودند و پاهایشان به خاطر ایستادن زیاد و ضربه‌های کابل متورم بود. زنجیرهایی به دست و پایشان بسته شده بود که عذابشان را بیشتر می‌کرد. در زندان جایی برای نشستن و خوابیدن وجود نداشت. بعضی از زندانیان به همدیگر یا به دیوار تکیه داده بودند و بعضی هم سر جایشان پاهایشان را جابجا می‌کردند تا خون را به حرکت درآورند. کف سلول‌ها لکه‌های خونی دیده می‌شد که از پاهای زخمی محکومین بر زمین ریخته بود. زندانیان را در 2 صف زنانه و مردانه از سلول‌ها بیرون آوردند. دست و پای هر چند نفر را با زنجیری به هم بسته بودند که مانع حرکت درستشان می‌شد. به زور پای خود را روی زمین می‌کشیدند و جلو می‌آمدند. سربازی یکی از مردان در زنجیر را هل داد و تعادلش را برهم زد و او را بر زمین انداخت. بقیه مردان نیز پشت سرش بر زمین افتادند. هیچ کدام دیگر توان بلند شدن نداشتند و همانطور که نشسته بودند با دستانی که دیگر قدرتی نداشت شروع به مالش ساق‌های خود کردند. چند تن از زندانیان را خوب می شناختم، به خصوص آنان که پرسنل بیمارستان بودند. بقیه محبوسین هم از مردمی محلی بودند که دولت اسلامی به آنها اتهام جاسوسی و خرابکاری زده بود. دنیس آن جوان بلند قامت و ورزشکار مسیحی که در مسابقه مچاندازی به راحتی در لحظه‌ای دست دیگران را می‌خواباند هم در بین محبوسین بود و اکنون به اندازه‌ای ضعیف شده بود که به سختی دست خود را بالا می‌آورد. صورت‌های زخمی و خونین زندانیان ترحم برانگیز بود. جسم‌هایشان نیمه جان، لب‌هایشان خشک و چشم‌هایشان گود افتاده بود. لکه‌های خون جمع شده بر روی پلک‌هایشان مانع باز شدن آنها می‌شد. حتی اگر هم می‌توانستند پلک‌هایشان را باز کنند، دیگر چشمانشان سویی برای نگاه کردن نداشت. همانطور که در گوشه‌ای ایستاده بودم، نمی‌توانستم و یا نمی‌خواستم با آنها چشم در چشم شوم. از اینکه نتوانسته بودم کاری برایشان کنم، احساس شرم می‌کردم.
بی اختیار این آیه از قرآن بر زبانم جاری شد. فإن مع العسر یسرا و ان مع العسر یسرا. با شنیدن این کلام توجه محبوسین به من جلب شد و نوری در چشمانشان درخشید، انگار امیدوار شده بودند. دفاعیه ای را که محمد نوشته بود برایشان خواندیم و از آنان خواستیم که آن را امضا کنند و آنان بدون آن که کلامی بر زبان بیاورند کاغذ را گرفته و بر پشت یکدیگر آن را امضا کردند. خونی که از دستهای زخمیشان جاری بود بر متن کاغذ نقش می انداخت. ساعتی بعد همه دفاعیه را امضا کرده بودند. آن را گرفتم و ساعت 10 به ملاقات شیخ رفتم. بزرگان و ریش سفیدان شهر هم در جلوی دادگاه به من ملحق شدند. با اجازه قبلی به اتاق قاضی وارد شدیم. شیخ حسن با من و مسلمانان همراه هم دست داد، اما با مسیحیان مصافحه نکرد. چند دقیقه ای صحبت کردیم و بعد شیخ حسن با اشاره دست دستور داد که همه به جز من از اتاقش خارج شوند. سپس رو به من کرد و گفت از من چه انتظار دارید آقای دکتر؟ گفتم میخواستم رحمی به این افراد بکنید. شیخ حسن ولی آنان اعتراف کرده اند. گفتم بله، اما این اعتراف تحت فشار از آنها گرفته شده است. شیخ حسن چاره این نداریم، اگر مجرمین را مجازات نکنیم سنگ روی سنگ بند نمی شود. گفتم رحم و بخشش از شما دور نیست. شیخ حسن دکتر جان، اگر امروز شما را در اینجا پذیرفتم به خاطر سابقه رفاقت و حسن زن من نسبت به شماست، در غیر این صورت اجازه نمی دادم که به اینجا بیایید. اکنون هم تقاضای غیر معقول از من نکنید. گفتم پس چاره چیست؟ شیخ حسن هیچ. مایوسانه سرم را پایین انداختم. شیخ که انگار منتظر چنین لحظه ای بود گفت اما یک راه وجود دارد. گفتم چه راهی؟ شیخ حسن اینکه آن فرد مسیحی که فرار کرده است خودش را معرفی کند. گفتم کدام فرد؟ شیخ حسن همان همکارتان در اتاق عمل، همان کس که مدارک را از دفتر فرمانده دزدیده. گفتم یعنی اگر خودش را معرفی کند این افراد را آزاد می‌کنید؟ شیخ حسن بله قطعاً، ما باید برای این اتفاق کسی را مجازات کنیم. با شنیدن این حرف به فکر فرو رفتم و از او فرصت خواستم. بیرون که رفتم نتیجه را به بقیه گفتم. همه مات و مبهوت شده بودند. ساعتی بعد همه پراکنده شدند. ذهنم درگیر شده بود. نمیدانستم چه کنم. آیا باید جورج را میافتم و او را تحویل میدادم و یا میگذاشتم محبوسین را بکشند؟ در بین دو راهی گیر کرده و در افکار خود غرق بودم. تصمیم گرفتم جورج را بیابم و جریان را به او بگویم و همه چیز را به او واگذارم. به یاد آوردم که جورج خویشاوندی در شهر دارد. نزدیک غروب به آنجا رفتم. درب ورودی شکسته بود و تمام وسایل با ارزش را برده بودند. تنها ساکن آن خانه اشعه خورشید در حال غروب بود. به بنبست رسیده بودم. مرگ را می دیدم که سوار بر اسبی چموش به سوی محبوسین می شتابد. می دانستم که شیخ در روز جمعه آنان را به قتل خواهد رساند. 2 روز بیشتر فرصت نداشتم. جمعه عید مسلمانان است. اما در اینجا به عنوان عیدی سر به مردم هدیه می دهند. روز 4 شنبه و 5 شنبه تلاش‌های من برای یافتن جورج بی اثر ماند. اما صبح روز جمعه جورج با خط بیمارستان با من تماس گرفت. باور نمی کردم که خودش باشد، اما خودش بود و با نگرانی پرسید چه شده است دکتر؟ آیا حقیقت دارد که عده‌ای را گرفتند و می‌خواهند اعدامشان کنند و شرط آزادیشان را برگشت من گذاشته‌اند؟ گفتم بله درست است جورج. آخر چرا من؟ گفتم میگویند تو آن انبار مهمات را منفجر کرده ای و یا اطلاعاتی را از دفتر فرمانده به سرقت برده ای و به کسانی داده ای تا انبار را منفجر کند. جورج من؟ گفتم بله. جورج اما روح من هم از این قضیه بیخبر است. گفتم به هر حال این بهانه‌شان است. جورج میدانم. لطفاً کاری کن و به آنها بگو که من حتما برای محاکمه حاضر خواهم شد. الان کمی از شهر دورم. گفتم از تصمیمت مطمئن هستی؟ جورج بله حتما. بلافاصله بعد از قطع تلفن با ابوبشیر تماس گرفتم و جریان را به او گفتم و از او خواستم که مانع اعدام زندانیان شود. ابوبشیر که می‌دانست جورج دروغ نمیگوید بلافاصله مراتب را به شیخ اعلام نمود و شیخ اعدام را تا جمعه هفته بعد تأخیر انداخت. جنگجویان جهادی و کمدی الهی. نویسنده کوروش ب.
تولید و پخش فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com. یک شنبه نخل. روز شنبه خبری از جورج نشد، اما سحرگاه روز یک شنبه با تلفن همراهش با من تماس گرفت و گفت که پایش صدمه دیده و اکنون در کوههای پشت صورت الیان منتظر کمک من است. سریعاً به سراغ خالد رفتم و از او خواستم که من را همراهی کند. خالد هم دوچرخش را برداشت و با من راهی شد. راه کوهستان ناهموار بود، اما خالد راه را خوب می شناخت. به هر ترتیبی شده از مسیر سنگلاخ عبور کردیم و جورج را یافتیم. کنار تخت سنگی بر زمین نشسته و با پای خود ور می رفت. از دیدنش خوشحال شدم، اما خوشحالیم با غم آمیخته بود. او را سوار دوچرخه کردیم و به سمت شهر به راه افتادیم. از او پرسیدم چه شد که به یک باره تماس گرفتی؟ جورج: در مسیر رفتن از بیراهه به خارج از شهر به وقت استراحت در بین خواب و بیداری و در رویا مسیح را دیدم که رو به من کرد و گفت کجا می روی عزیز من؟ آنجا بود که حدس زدم باید اتفاقی افتاده باشد و من نباید مردم را ترک می کردم. تصمیم گرفتم برگردم، ولی قبل از آن با بیمارستان تماس گرفتم و از تلفنچی ماجرای حکم اعدام را شنیدم و در تصمیم مصممتر شدم. جورج در ادامه صحبتهایش برایم تعریف کرد که روز قبل در یکی از روستاها شاهد ایست قلبی تنفسی جوانی بوده که اسبی او را لگد زده و جورج مجبور شده او را احیای قلبی ریوی کند تا به زندگی بازگردد و از این کار خود خوشحال بود که توانسته جان جوانی را نجات دهد. کم کم به شهر رسیده بودیم. جورج را به خانه ام بردم و زخم پایش را بررسی کردم. شاخه درخت نخلی در آن فرو رفته و آن را دریده بود. شاخه درخت را بیرون کشیدم و پانسمان کردم. از اینکه برگ درخت نخل او را آزرده بود دلم گرفت، چرا که همیشه در نظرم درخت نخل نشانه خیر مقدم و سلامت بوده است، اما انگار برای جورج تقدیر چنین نبود و همه چیز برای او بالعکس اتفاق می افتاد. هفته مقدس. فردای آن روز وقتی که از ویزیت بیمارانم در شهر به خانه برگشتم دیدم که جورج نیست. ذهنم مشغول شد. فکر کردم که او را گرفتند، اما چرا؟ هنوز تا جمعه وقت داشتیم و می توانستم بیگناهی جورج را به اثبات برسانم. مبهوت و سرگردان بودم که چشمم به یادداشت جلوی آینه افتاد. آن را برداشتم و خواندم. خط خودش بود و نوشته بود که به خاطر نیاز فوری یک بیمار به اورژانس بیمارستان رفته است. بلافاصله از منزل خارج شدم و خود را به بیمارستان رساندم و جورج را در بخش اورژانس دیدم. ادامه کار را به عهده گرفتم و از او خواستم که به منزل برود. اگرچه ماسک زده بود، اما پرسنل بیمارستان به خوبی او را می شناختند. خدا می کردم که نگهبانان او را ندیده باشند. کمی بعد به منزل رفتم و خطرناک بودن کاری را که کرده بود به او گوشزد کردم، اما او بدون آنکه چیزی بگوید تبسمی کرد و دستی بر شانه‌ام نهاد و سپس در گوشه‌ای نشست. آن روزها مشکل عمده ما کمبود خون برای تزریق به بیماران بود. سرم نمکی هم کم داشتیم و این می توانست موجب صدمه زدن به کلیه‌ها و مرگ بیماران گردد. از مسئول آزمایشگاه خواستم که با حل کردن 9 گرم نمک به ازای هر لیتر آب مقطر سرم نمکی بسازد و سپس آن را بجوشاند و بگذارد سرد شود و از صافی‌های ریز تزریق خون عبور دهد و داخل شیشه‌های استریل بریزد. با این دستور پرسنل آزمایشگاه روزانه 100 لیتر سرم نمکی برایمان آماده می‌کردند که با آن زخم‌ها را می‌شستیم و اگر لازم می‌شد برای تزریق وریدی استفاده می‌کردیم. کمبود مورفین را هم با به دست آوردن تریاک از اداره منکرات دولت اسلامی و حل کردن و ضد عفونی کردن و عبور دادن مایع آن از صافی حل کردیم. میزان مورفین را نمی توانستیم اندازه بگیریم، اما می دانستیم که هر 100 گرم تریاک 10 گرم مورفین دارد و برای هر دوز مسکن معمولاً 5 میلی گرم مورفین کافی است. برای رفع اتهام از جورج با ابوبشیر تماس گرفتم و با هم دوربین‌های اطراف انبار مهمات را چک کردیم. هیچ ردی از ورود فرد خارجی به آن محل دیده نمی‌شد.
ابوبشیر راهنمایی‌ام کرد که با ابوسهیل که مسئول و متخصص طراحی و ساخت تله‌های انفجاری و اتومبیل‌های انتحاری بود صحبت کنم. ابوسهیل جوانی کوتاه‌قد و لاغرندام بود که ریش بلندی داشت ولی سیبیل‌هایش را از ته می‌تراشید. سنش به 30 سال هم نمی‌رسید و عادت داشت که کلاه پارچه‌ای بر سر بگذارد. با ابوسهیل به محل انفجار رفتیم. دورترین قطعات انفجار را پیدا کرد و با پرچم‌های قرمز علامت‌گذاری نمود و فاصله آنها را تا محل انفجار اندازه گرفت. و سپس یک پهپاد کوچک را به هوا فرستاد و از محیط عکس برداری و فیلم برداری کرد. قرار شد تا روز بعد نتیجه را به من بگوید. پای جورج در روزهای بعدی بهتر شد و می توانست آهسته آهسته راه برود. و در ساعتی که نگهبانان در بیمارستان نبودند به اتاق عمل می آمد و کمکم می کرد. گاهی آنچنان کار می کرد که از ضعف عرق بر پیشانیش می نشست. یک بار هم برای تعویض خون بچه‌ای تازه به دنیا آمده که زردی داشت خون داد. چند بار به او تأکید کردم که مواظب نگهبانان باشد و تا زمانی که آنان در محوطه هستند به اتاق عمل نیاید. اما او از تأکید زیاد من ناراحت می شد و یک بار برگشت و گفت دکتر جان چرا من را از دیگران مخفی می کنی؟ من که آمدم خودم را تحویل دهم تا این ماجرا زودتر تمام شود و زندانیان از بند برهند و پیش خانواده هایشان برگردند. جوابی نداشتم. غصه در دلم لانه کرده بود. هنوز به دنبال کورسوی امید بودم تا او را از مرگ برهانم. نمیخواستم خودم او را تحویل بدهم و نمیخواستم نقش یهودا را برای او بازی کنم. اما جورج ترسی نداشت. روز چهارشنبه از خواب که بیدار شدم، جورج را دیدم که صلیبی از خاکستر روی پیشانی خود کشیده است. تمام آن روز را روزه گرفت و شب از خوردن گوشت امتناع کرد. همان روز چهارشنبه بود که به محض ورود به بیمارستان به دفتر شیخ احضار شدم و شیخ مستقیما جورج را از من خواست و گفت اگر او را طبق قولی که داده ای تحویل ندهید حکم محبوسین را روز جمعه اجرا خواهم کرد. گفتم شیخ بزرگوار کمی فرصت بدهید، من پای حرفم هستم و حتما او را به شما تحویل خواهم داد، اما به نظر نمی آید که او عامل این انفجار باشد. شیخ گفت انبار مهمات که خود به خود منفجر نمی شود. حتما کسی این کار را کرده و اگر ما واکنشی نشان ندهیم پایه های دولت اسلامی ضعیف خواهد شد و مطمئنم شما نمی خواهید که اینطور شود. می خواهید؟ لحظه ای تعلل کردم. می دانستم که به جز جواب نه چیزی نمی توانم بگویم. گفتم نه به هیچ وجه، دولت اسلامی باقی خواهند ماند. دولت الاسلام باقیه. شیخ احسنت دکتر جان، می دانستم که مثل همیشه حق را می گویید، پس لطفاً هرچه زودتر آن مرد را هر کجا هست به من تحویل بدهید. برای جواب دادن کمی مکث کردم ولی می دانستم که نمی توانم شیخ را دست به سر کنم. گفتم بله حتما. ناراحت و غمگین به منزل برگشتم. جورج را که دیدم بدنم شروع به لرزه کرد. برای اینکه با او چشم در چشم نشوم به بیمارستان رفتم و خود را مشغول کردم. غروب چهارشنبه با جورج به منزل یکی از دوستانش رفتیم و آنجا بود که روزه‌اش را افطار کرد. همانطور که سر سفره نشسته بودیم در میان صحبت‌هایش با دوستان صدایش کمی بغض‌آلود شد. بلافاصله لیوانی را پر از آب کردم و به دستش دادم. آن را گرفت و نوشید و در رویم تبسمی کرد. روز پنجشنبه با ابوبشیر نزد ابوسهیل رفتیم و نتایج را دیدیم. طبق برآورد او انفجار از مرکز انبار مهمات شروع شده بود و شعاع انفجار یک دایره کامل را تشکیل می‌داد. در گزارش ابوسهیل نوشته بود که احتمالاً چاشنی مهمات قدیمی خود به خود فعال گردیده و باعث انفجار انبار مهمات شده است. نتایج و گزارش‌ها را از ابوسهیل گرفتم و نزد شیخ بردم، اما او زیر بار نمی رفت و مرتب اصرار می کرد که هرچه زودتر جورج را به او تحویل بدهم و گفت که آخرین روز است. داشتم مایوس می شدم، اما هنوز امید داشتم. نتایج را به دفتر ابو منصور فرماندهی منطقه بردم تا او را مجاب کنم، اما او در دفترش نبود و آدرس او را هم به من نمی دادند. گویا برای سرکشی از نیروها به منطقه رفته بود. مستعسل مانده بودم. بنا به درخواست شیخ باید تا آخر شب جورج را تحویل می دادم، اما نمی توانستم خودم را به این کار راضی نمایم. وقتی که به منزل برگشتم جریان را برای جورج شرح دادم و او با لبخندی گفت من را تحویل بده و خودت را راحت کن، اما قبل از آن اجازه بده که برای دعا به
الیان بروم. چیزی نگفتم و ساکت ماندم. جورج که صورت پریشانم را دید این شعر از خیام را برایم خواند. ای بس که نباشیم و جهان خواهد بود، نی نام ز ما و نی نشان خواهد بود. زین پیش نبودیم و نبود هیچ خلل، زین پس چو نباشیم همان خواهد بود. دوزخ طبقه نهم، خیانتکاران. شامگاه همان روز عده‌ای از دوستان جورج به منزل آمدند و با هم لقمه نان خوردیم. سپس جورج لگنی آب آورد و پاهای همه را شست و دستمال کشید. کمی بعد همه رفتند و ساعت 9 شب من و جورج با هم به کلیسای سنت الیان رفتیم. کلیسا به وسیله نیروهای دولت اسلامی تخریب شده بود، اما هنوز قسمت‌هایی از آن سالم بود. جورج در جلوی درب ورودی کلیسا من را در آغوش گرفت و پیشانیم را بوسید و به داخل رفت. من هم در بیرون کلیسا در تنهایی و احساس گناه خود غرق شدم. نمیدانستم چه کار باید بکنم. چاره ای نبود. با شیخ تماس گرفتم و آدرس را دادم. سکوت حاکم بود. دلتنگی بر من غلبه کرد. میخواستم جورج را در آخرین لحظات آزادیش ببینم. وارد کلیسا شدم. در جلوی تمثال ویران شده عیسی مسیح زانو زده و غرق در عبادت بود. به آرامی به سمتش رفتم. چهرهش در زیر نور شمع درخششی خاص داشت. میخواستم بویش را استشمام کنم. زیر لب زمزمه میکرد و برای مردم و برای بخشش گناهان خودش دعا میخواند. در گوشه ای نشستم و به جورج خیره شدم. در عالم روحانی خودش غرق بود و به هیچ چیز به جز دعا توجهی نداشت. زمان زیادی نگذشت که نیروهای شیخ به کلیسا آمدند. ساعت نزدیک 10 بود. جورج را دستگیر کردند و از او خواستند سوار اتومبیل شود، اما او به خاطر زخم پایش نمی توانست به سرعت آنان حرکت کند. فکر می کردند مماطله می کند و خود را به مریضی می زند. او را به زور کشیدند و به سمت وانت بردند. هیچ مقاومتی نمی کرد. خود را به تقدیر سپرده بود. لحظه ای دستش را به سمتم دراز کرد. به سویش حرکت کردم. اما قبل از آن که خودم را به او برسانم، او را به پشت وانت بالا کشیدند و حرکت کردند. چشمانش را به چشمانم دوخته بود. چشمان خمار و زیبایش در زیر نور ماه می درخشید. کم کم وانت از من دور شد و صورت نورانیش از دیدم محو گشت. تنها و غمگین در کنار خرابه سنت الیان به گشت زنی پرداختم و بی هدف مدتی در آن اطراف قدم زدم. کمی که به خودم مسلط شدم به منزل برگشتم. بلا فاصله به من خبر دادند که بعد از دستگیری جورج، شیخ دستور آزادی گروگانها را داده است و نیز گفته که جورج را همان شب محاکمه می کند. طاقت ماندن در خانه را نداشتم. به محل کار شیخ رفتم. جماعتی در آنجا جمع شده بودند و با هم بحث می کردند. شیخ جورج را مجرم شناخت و حکم اعدام را صادر کرد. اجازه هیچ اعتراضی هم داده نشد. حکم را به دست مأموری دادند که سریعاً به ابو منصور برساند و تایید او را هم بگیرد. پشت سر مأمور به راه افتادم تا بتوانم ابو منصور را ببینم. او که برای تایید آزادی زندانیان به محل کارش رفته بود، همچنان آنجا بود. همراه مأمور وارد دفترش شدم و خواهش کردم که قبل از تایید حکم گزارشات ابو سهیل را بررسی کند. آنها را مطالعه کرد و گفت با توجه به این گزارشات جورج بیگناه است، اما نمی شود حکم شیخ را هم نادیده گرفت. خود شیخ باید حکم را اصلاح کند. سپس زیر حکم دستوراتی نوشت و به شیخ ارجاع نمود. به دفتر شیخ برگشتیم، اما شیخ کسی را راه نمیداد. در مسیر یحیی با من همراه شده بود و هر کجا که می رفتم می آمد. می خواستیم به ملاقات جورج برویم، اما اجازه ندادند. با ابوبشیر تماس گرفتم و از او خواهش کردم که ترتیب ملاقات ما با جورج را بدهد. ابوبشیر هم این کار را کرد. با یحیی وارد سلول جورج شدیم. جورج با من مصافحه و معانقه کرد و سپس به سراغ یحیی رفت و چیزی در گوشش زمزمه نمود.
یحیی کشیش بود. احساس کردم جورج می‌خواهد برایش اعتراف کند. به دورترین قسمت سلول رفتم و به دیوار تکیه دادم. جورج جلوی یحیی زانو زد و یحیی پارچه‌ای روی سر او انداخت و سپس انجیل را بالای سر او گرفت. جورج شروع به صحبت کرد و گفت: در 14 سالگی به همراه برادرانم و پدرم و عده‌ای دیگر به اردوگاه صبرا و شتیلا حمله کردیم و به ما گفته بودند تروریست هایی که اخیراً مسیحیان را کشته‌اند در آن اردوگاه مخفی شده‌اند و باید آنها را پیدا کنیم. این جمله را که گفت چند لحظه‌ای مکث کرد و سپس با بغض ادامه داد: موقعی که به آن اردوگاه حمله کردیم من مسئول بررسی چند خانه شدم و قرار بر این بود که در صورت امن و خالی بودن هر خانه روی درب آن را با اسپری علامت بزنم. کار سختی نبود. خانه ها خالی بودند، اما در یکی از منازل احساس کردم از پشت رخت خوابها صدای نفس زدن چند نفر را میشنوم. رخت خوابها را کنار زدم و کودکی 5 یا 6 ساله را دیدم که از ترس خودش را به مادرش چسبانده است. مادرش هم ترسیده بود. هر دو در گوشه دیوار کس کرده بودند و با دلهره به من مینگریستند. هاج و واج مانده بودم که چه کنم. انگشت اشاره ام را جلوی دهانم آوردم و به آنها علامت دادم که ساکت باشند. سپس رخت خوابها را به حالت اول برگرداندم و از خانه خارج شدم. ساعاتی را در محل گشت زدم و خانه‌های دیگر را بررسی کردم. موقع برگشت دیدم که درب آن منزل باز است. با عجله وارد شدم و دیدم که تمام در و دیوار خانه با گلوله‌های بی هدف سوراخ شده است. سریع رخت خوابها را کنار زدم و بچه را دیدم که در آغوش مادر کشته شده است و خونی که از بدن هر دو جاری بود تمام کف اتاق را می‌پوشاند. مادر هم که در نفسهای آخرش سر پسرک را در آغوش می‌فشرد کمی بعد فوت کرد. مات و مبهوت مانده بودم که چرا به خانه‌ای که من علامت زده ام وارد شده‌اند و اینها را کشته‌اند. همان لحظه متوجه دست کودک شدم که به کیسه‌ای چنگ زده، کیسه‌ای که از گردنش آویزان بود. انگشتانش را دور کیسه حلقه کرده بود و محکم می‌فشرد. کنجکاو شدم ببینم چه چیزی آنقدر برایش مهم بوده که تا آخرین لحظه رهایش نکرده است. آهسته انگشتانش را باز کردم و کیسه را بیرون کشیدم و دیدم که صفحه‌ای تا شده از قرآن در آن است. قلبم آتش گرفت. دیگر تحمل نداشتم. به سمت درب خروجی رفتم، اما موقع خروج برگشتم و نگاهی دیگر بر کودک و مادری که در آغوش یکدیگر جان داده بودند انداختم. وقتی که چشمم به جای پوتین‌های خونیم که روی زمین نقش بسته بود افتاد، قلبم پاره شد. بلافاصله از منزل خارج شدم و درب را بستم و در کمال تعجب دیدم که روی درب منزل هیچ اثری از رنگ اسپری نیست. انگار فراموش کرده بودم که روی آن را علامت گذاری کنم و این اشتباه من باعث کشته شدن آن مادر و فرزند شده بود. تمام صورت جورج خیس اشک بود. یحیی چند بار علامت صلیب را بالای سر جورج کشید و برایش دعا خواند و گفت: هر چه بوده خداوند تو را می بخشد، چرا که تو به عمد این کار را نکرده ای و الان هم که آمده ای تا جان خود را فدای چندین نفر مسلمان و مسیحی کنی، مطمئن باش خداوند به قلبها نگاه می کند و بسیار بیش از آن چه که تو تصور می کنی بخشاینده است. تازه فهمیدم غم نهفته در چهره جورج از چیست. تا کنون تصور می کردم فقط به خاطر عشق از دست رفته‌اش غمگین است، ولی اکنون داستان دیگری را پشت آن اندوه شگرف می یافتم. چند لحظه بعد یکی از سربازها از پشت میله های زندان برای چندمین بار و با صدای نه چندان ملایمی گفت: وقت ملاقات تمام است. باید می رفتیم قبل از آن که ما را به زور بیرون کنند و یا به یحیی به خاطر انجام مراسم مذهبی صدمه بزنند و غمی بر غمهای ما بیفزایند. بار دیگر نزد جورج رفتم و او را در آغوش فشردم. دل کندن آسان نبود، اما چاره ای نداشتیم. در حالی که هنوز به تغییر حکم شیخ امید داشتم، زندان را ترک کردم. میخواستم به بیمارستان برگردم، اما میدانستم که طاقت نمی آورم. همانجا با یحیی در اتومبیل نشستیم. کمی بعد خستگی بر من چیره شد و خواب مرا دره بود. اما با کابوس از خواب بیدار شدم. با اتومبیل جلوی دفتر ابو منصور رفتیم و همانجا منتظر نشستیم. میخواستم صبح زود او را ببینم و از او درخواست کنم که به هر شکلی شده حکم شیخ را عوض کند.
وقتی صدای اذان صبح بلند شد، برای نماز به مسجدی که در آن نزدیکی بود رفتم و سپس به همراه یحیی به دفتر ابو منصور رفتیم. شلوغ بود و جمعیت در هم میلولیدند. مأموری که از دفتر شیخ آمده بود، علاوه بر حکم تایید شده جورج، حکم 3 نفر دیگر را هم که به جرم‌های مختلف باید اعدام می‌شدند، برای تنفیذ نهایی به همراه داشت. عده زیادی از بستگان و آشنایان محکومین به آنجا آمده بودند. حیاط دفتر ابو منصور پر از جمعیت بود. کمی بعد ابو منصور آمد و به سختی از میان جمعیت گذشت و بالای سکوی کنار حیاط ایستاد و رو به جمعیت گفت: از من چه می‌خواهید؟ یک نفر از میان جمع با صدای بلند خطاب ابو منصور گفت: امروز جمعه است و روز عید ما مسلمانان. به حرمت این عید بخششی از خود نشان بده. ابو منصور لحظه ای تأمل کرد. او که نمیخواست سابقه اش نزد مردم خراب شود و او را مردی بیرحم بنامند، گفت: من هیچ کدام از این زندانیان را نمیشناسم، اما به حرمت امروز اجازه میدهم که خودتان یکی را انتخاب کنید تا من حکم او را لغو نمایم. همه ای از جمع برخاست. هر کس سخنی میگفت و نامی را صدا میزد. اما در این میان صدای بستگان یکی از زندانیان از همه کارسازتر بود. مرتب نام او را صدا می‌زدند و آزادیش را می‌خواستند. ابو منصور بلافاصله زیر حکم او کلمه عفو را نوشت و احکام بقیه را تایید کرد و سپس دستان خود را با لیوانی آب شست و گفت: خودتان چنین خواستید. مأمورین که تایید ابو منصور را گرفته بودند بلافاصله به سمت زندان رفتند. جمعیت هم کم کم از محوطه دفتر ابو منصور خارج شدند. دیگر همه چیز تمام و حکم نهایی شده بود و من در حالی که غم تمام وجودم را فرا گرفته بود به سمت ابو منصور رفتم و لحظه ای در چشمانش نگریستم. نگاهش را از من دزدید، اما وقتی که سماجت من را دید برگشت و گفت: ببینید جناب دکتر، ما نمیتوانیم بگذاریم هرج و مرج شود، حتی اگر این ظلم در حق یک نفر صورت گیرد. حتما این ضرب المثل را شنیده اید که میگوید 1 سال زندگی در ظلم بهتر از 1 روز زندگی در هرج و مرج است. هر لحظه از حرفهایش عصبانی تر می شدم، اما بر رفتار خود مسلط شدم و از او خواستم که اجازه دهد لااقل تا زمان اعدام جورج با دوستان و بستگانش باشد. ابو منصور اول تعلل کرد، ولی با اصرار من درخواستم را پذیرفت و کاغذی برایم نوشت. به زندان رفتم و جورج را تحویل گرفتم. 2 مأمور نیز با من آمدند. یحیی هم بود. با هم سوار اتومبیل شدیم. من و یحیی جلو بودیم و من رانندگی می کردم. در صندلی عقب جورج با آرامش همیشگیش بین 2 مأمور نشسته بود و زیر لب ذکر می گفت. گاهی در آینه وسط اتومبیل نگاهم به نگاهش گره می خورد و اشک در چشمانم حلقه می بست. به سمت مدرسه مسیحیان رفتیم. وقتی که رسیدیم 2 نگهبان بیرون مدرسه منتظر ماندند و ما وارد شدیم. بلافاصله بعد از ورود جمعیت با اشتیاق دور ما حلقه زدند. همه می‌خواستند که از جورج به خاطر فداکاریش تشکر کنند. همراه جمعیت به وسط حیاط رفتیم. یحیی نیمکتی را جلو کشید و روی آن رفت و گفت: دوستان، با فداکاری این مرد شجاع دیشب بسیاری از دوستان و آشنایان ما از مرگ رهیدند. فداکاری در مسیحیت بی سابقه نیست و دین ما با شهادت یحیی تعمید دهنده و فداکاری مسیح شروع شد و با از خودگذشتگی قدیسان ادامه یافت. در مسیحیت شهید کم نبوده و امروز شاهد بزرگواری یکی دیگر هستیم و این قطعاً آخرین نخواهد بود. زمان آن رسیده که با هم دست به دعا برداریم و برای رستگاری روح این بزرگ مرد دعا کنیم. جورج سرش را پایین انداخته بود و چیزی نمی گفت. جمعیت شروع به دعا کردند. یحیی ادامه داد: ما امروز از این عزیز به عنوان آخرین لطفی که در حق ما می کند می خواهیم که صلیبی را به دست خود در عبادتگاه تازه ساخته شده مدرسه قرار دهد. سپس با انگشتش انتهای مدرسه را نشان داد. گودی در آنجا کنده بودند. چند نفر صلیب بزرگی را که تازه درست کرده بودند از ساختمان مدرسه بیرون آوردند تا نزد جورج بیاورند. صلیب را روی بازوی کوتاهش بر زمین گذاشتند. نگاهی به آن انداختم و جزئیات را دیدم. انگار که از چوب نخل بود و در انتهای 2 بازوی بزرگ و کوچکش اعدادی به چشم می‌خورد. 350 و 185 سانتی متر.
نگاه جورج به صلیب که افتاد، اشک در چشمانش حلقه زد، نزدیکتر رفت و صورتش را به آن چسباند و زیر لب زمزمه کرد. لحظه‌ای بعد رو به سازنده صلیب کرد و گفت: هدیه‌ای که برای خداوند است باید به بهترین شکل ساخته شود. و کاغذ سنباده‌ای خواست. نجار کاغذ سنباده را به او داد و جورج به آرامی قسمت‌های ناهموار صلیب را سنباده زد و سپس محل اتصال هر دو بازو را 3 بار بوسید و صورتش را با آن متبرک نمود و در نهایت گونه خود را بر آن نهاد و چشم بر آسمان دوخت. اشک‌هایش بر صلیب روان بود. همه منقلب شده بودند و می‌گریستند. هر کسی سر در گریبان خود داشت و دعا می‌کرد. لحظه‌ای بعد جورج صلیب را بر دوش گرفت و به راه افتاد. جمعیت پشت سر او روان شدند. یحیی شروع به خواندن سرودی مذهبی کرد و حاضرین او را همراهی می‌کردند و هللویا می‌گفتند. کم کم به انتهای مدرسه رسیدیم. جورج با کمک چند نفر صلیب را در جایی از پیش تعیین شده قرار داد. یحیی بر سکویی قرار گرفت و گفت: خداوندا، لب‌هایم را بگشا تا زبانم تسبیحت گویند. و ادامه داد: خوشا به حال مسکینان، زیرا پادشاهی آسمان متعلق به آنان خواهد بود. همهمه‌ای در جمع پیچید. یحیی ادامه داد: خوشا به حال ماتم زدگان، زیرا ایشان تسلی خواهند یافت. اشک در چشمانم حلقه زد. به جمع که نگاه می کردم اندوه را می دیدم. همه ناراحت بودند. یحیی گفت: خوشا به حال فروتنان، زیرا ایشان وارثان زمین خواهند شد. خوشا به حال گرسنگان و تشنگان، زیرا ایشان سیر خواهند گشت. بغضی که گلوی یحیی را گرفته بود ترکید و اشکش جاری شد و حق کنان گفت: خوشا به حال رحم کنندگان، زیرا ایشان رحمت خواهند دید. خوشا به حال پاک دلان، زیرا ایشان خدا را مشاهده خواهند کرد. خوشا به حال آشتی دهندگان، زیرا ایشان فرزندان خدا خوانده خواهند شد. خوشا به حال آنهایی که در راه نکویی جفا می‌بینند، زیرا پادشاهی آسمان از آن ایشان است. با گفتن این جمله صدای فغان و شیون در محوطه پیچید. همه اشک می‌ریختند و به جورج می‌نگریستند و برای او دعا می‌خواندند. همه به نیایش مشغول بودند و سر در گریبان خود داشتند که ناگهان درب مدرسه با ضربه محکم وانتی باز شد و نیروهای انتظامی داعش به داخل مدرسه هجوم آوردند و شروع به تیراندازی هوایی کردند. مردم از ترس به این سو و آن سو می‌دویدند. عده‌ای به داخل ساختمان مدرسه پناه بردند و عده‌ای در گوشه و کنار حیاط پنهان شدند. نیروهای داعش جورج را دستگیر کردند و با وانت بردند. وانت دیگری داخل شد و مأمورین با زنجیری صلیب را به پشت آن وصل کردند و در حالی که آن را روی زمین می‌کشیدند از مدرسه خارج شدند. مات و مبهوت مانده بودم. دنیا پیش چشمم تیره و تار شد. نمی‌دانستم چه شده. با ابوبشیر تماس گرفتم و جریان را گفتم و او پس از پیگیری گفت که این کار به خاطر انجام مراسم ممنوعه بوده است. سریع اتومبیل را برداشتم و به سمت منزل ابو منصور رفتم. وقتی رسیدم داشتند جورج را کشان کشان به داخل حیاط می بردند. چند سرباز به جانش افتاده بودند و او را لگدکوب می کردند. صلیب را هم به داخل حیاط بردند. چشم ابو منصور که به صلیب افتاد با صدای بلند رو به جورج گفت: میخواهی مسیح بشوی؟ مگر مسیح به صلیب کشیده شده؟ چرا اینقدر این دروغ را تکرار می کنید؟ چرا اینقدر متظاهر و فریبکار هستید؟ جورج ساکت ایستاده بود و جوابی نمیداد. ابو منصور: حالا به خاطر این دروغی که در سبب نشر آن هستی تنبیهت میکنم. سپس به نگهبانان دستوری داد و خود با محافظانش از منزل بیرون رفت. نگهبانان جورج را به تمسخر گرفتند و یکی از آنان تاجی از سیم خاردار ساخت و روی سر جورج نهاد. خون از سرش جاری شد اما دم بر نمی آورد. چند لحظه بعد شیخ حسن وارد حیاط منزل ابو منصور شد و دستوراتی به نگهبانان داد و آنان میز چوبی کهنه‌ای را به درون محوطه آوردند و پیراهن جورج را دریدند و او را روی میز خم کردند و 2 دستش را با طناب به پایه‌های طرف مقابل میز بستند. زانوهایش را هم با طنابی به هم بستند و طناب را زیر میز عبور داده و از سمت دیگر آن بالا آورده و دور گردنش انداختند. به طوری که اگر پایش را تکان میداد و یا خم می‌کرد، طناب دور گردنش سفت‌تر می‌شد.
اما جورج انگار که در این دنیا نبود. واکنشی به این حرکات نشان نمیداد. فقط مرتب زیر لب زمزمه میکرد. جلاد شهر با شلاقی رشته رشته و چرمی وارد شد. در انتهای رشته های شلاق گویهای فلزی کوچک و در میان رشته ها تکه های تیز استخوان به چشم میخورد. جلاد شلاق را در دست چرخاند و آماده زدن کرد و بعد قرآنی را برداشت که زیر بغلش بگذارد، اما شیخ گفت قرآن نیاز نیست و ادامه داد قرآن را فقط برای شلاق زدن مسلمانان استفاده می کنیم. این فرد که مسلمان نیست، هر طور که دوست داری او را بزن. جلاد که انگار از حرف شیخ خوشحال شده بود لبخندی زد و شلاقش را در هوا چرخاند و با قدرت بر بدن جورج فرود آورد. ضربه های شلاق پوست جورج را می درید و قطرات خون را به هوا می فشاند. پس از چند ضربه خون روی میز را فرا گرفت. قلبم گرفت. نمی توانستم تحمل کنم. در نظرم آسمان تاریک و هوا مسموم شده بود. داشتم خفه می شدم و اینکه خودم جورج را به آنها تحویل داده بودم بر عذابم می افزود. شلاق زدن که تمام شد دیگر توانی برای جورج نمانده بود. دستانش را که باز کردند بلافاصله بر زمین افتاد. بطری آبی را برداشتم و خودم را به او رساندم و خواستم که جرعه‌ای آب به لب‌های تشنه‌اش برسانم، اما نگهبانان اجازه ندادند. لحظه‌ای بعد با لگد او را مجبور کردند که سر پا بایستد و زیر صلیب قرار گیرد و آن را بر دوش کشد. صورت جورج کمرنگ و بیرمق شده بود و توان ایستادن نداشت. با ضربه شلاق نگهبان جورج شروع به حرکت کرد، اما به خاطر ضعفش تا قبل از خروج از منزل ابو منصور دوباره صلیب را بر زمین گذاشت. به محض خروج از منزل مردم به دورش جمع شدند. مردمی که اول کنجکاو بودند کم کم به حال او دل سوزاندند. عده‌ای به او آب تعارف می‌کردند، اما نگهبانان اجازه نمی‌دادند که بنوشد. تا میدان شهر باید مسیری المانند را طی می‌کردیم. 600 متری میشد، حدود 2000 قدم. جورج همچنان با صورت و بدن خونین صلیب را بر دوش می‌کشید. در بین راه لحظه‌ای جلوی یک مغازه ایستاد. مغازه کفاشی بود. می‌خواست بر سکوی جلوی آن بنشیند و لختی بیاساید، اما مرد کفاش فریادی بر سر او زد و او را مجبور به رفتن کرد. پیرزنی از میان جمع مرد کفاش را گفت امیدوارم همیشه سرگردان بمانی که به این مرد فرصت استراحت ندادی. خون روی پلکای جورج را سنگین کرده بود، به حدی که نمیتوانست جلوی خودش را ببیند. گاه پایش در چاله میرفت و بر زمین میافتاد. زنی که برادرش را جورج از مرگ نجات داده بود در غفلت مأمورین جرعه‌ای آب به او داد. با خودم زمزمه می‌کردم که می‌داند که من باید سنگ‌های زندانم را به دوش کشم، به سان فرزند مریم که صلیبش را، و نه به سان شما که دسته شلاق دشخیمتان را می‌تراشید از استخوان برادرتان و رشته تازیانه جلادتان را می‌بافید از گیسوان خواهرتان و نگین به دسته شلاق خودکامگان می‌نشانید از دندانهای شکسته پدرتان. همچنان آهسته آهسته به پیش می‌رفتیم، اما هنوز 100 متر با میدان شهر فاصله داشتیم که جورج توانش را از دست داد و بر زمین افتاد. یکی از کسبه که هیکلی درشت داشت داوطلب شد تا صلیب را حمل کند. من و یحیی هم به کمک جورج شتافتیم تا او را به حرکت درآوریم و مانع شلاق خوردنش شویم. به میدان شهر که رسیدیم، جورج برای بار آخر بر زمین افتاد. دیگر توان بلند شدن نداشت. همانطور که بالای سرش نشسته بودم، گریبانم را گرفت و گفت: دکتر جان، میدانم که میخواهند مرا بر صلیب کشند، اما لیاقتش را ندارم که چون سرورم عیسی مسیح ایستاده بر صلیب بمیرم. لطفاً کاری کن که مرا وارونه بر صلیب کشند. هنوز حرفش تمام نشده بود که نگهبانان 2 دستش را گرفتند و او را به جایی که صلیب بود کشاندند و جورج را روی آن خواباندند و با 2 میخ مچ دستهای او را بر بازوهای کوچک صلیب دوختند و 2 پایش را نیز بر یکدیگر گذاشتند و بر بازوی بزرگ صلیب میخ کوب کردند. موقع فرو کردن میخ بر مچهای جورج، انگشتانش به سمت جلو حرکت کردند. میدانستم که این حرکت واکنش ماهیچه‌های ساعد به فرو رفتن جسم خارجی است و جورج آنان را به عمد حرکت نداده است.
مرتب زیر لب زمزمه می کرد و برای جلادانی که این بلا را بر سرش آورده بودند دعا می خواند. بارها گفت خداوندا آنان را ببخش که نمی دانند چه می کنند. به دستهای جورج نگریستم. به نظرم انگشتانش بلندتر از حالت عادی به نظر می رسید. حدس زدم که میخا تاندونهای دستش را قطع کرده و استخوانهای مچ را از هم جدا نموده است. قبل از به صلیب کشیدن درخواست او را مبنی بر وارونه به صلیب کشیده شدن به مأموران گفتم، اما آنان قبول نکردند. جورج بارها به من گفته بود که محل به صلیب کشیده شدن مسیح در حدود 500 کیلومتری جایی است که ما در آن قرار داریم و نیز برایم تعریف کرده بود که چگونه در اورشلیم بر روی زانوانش مسیر غم را پیموده و در 14 نقطه توقف کرده و به دعا پرداخته است. حوالی ساعت 9 صبح بود که صلیب را به حالت عمود درآوردند و آن را در حفره‌ای که از قبل ایجاد کرده بودند جای دادند. بلافاصله یکی از زنانی که آنجا بود چندین گل سوسن را به پای صلیب ریخت. صلیب که به اهتزاز درآمد، بحث‌های مأمورین شروع شد. یکی از نگهبانان که قدش از بقیه بلندتر بود و غمگین به نظر می رسید پرسید: آیا در اسلام اجازه داریم که کسی را به صلیب بکشیم؟ دیگری جواب داد: بله، البته که می توانیم، ولی تا آنجا که می دانم فقط برای مرتد. نگهبان قد بلند با ناراحتی گفت: اما این فرد که مرتد نیست. و با تعجب به رئیسشان نگاه کرد. رئیسشان گفت: نمیدانم، دستور شیخ است، حتما او بهتر می داند. زمان می‌گذشت. تابش آفتاب بدن برهنه جورج را می‌سوزاند و تشنه‌ترش می‌کرد. چیزی به جز پیراهنش که پاره شده و دور کمرش افتاده بود بر تن نداشت. دهانش خشک شده بود. باید برای خونی که از دست داده و آبی که از بدنش تبخیر می‌شد به او آب می‌رساندم. اجازه گرفتم و اسفنجی را بر سر چوبی زدم و آن را در آب فرو کردم و به نزدیکی دهان جورج بردم تا از آن بنوشد. اما انگار نمیتوانست. شاید هم از نوشیدن امتناع می‌کرد تا با لب تشنه نزد خدای خودش حاضر شود. مردم می آمدند و لحظه ای او را نظاره می کردند و می رفتند. بعضی هم می ماندند و بر حال نظاره او می گریستند. نزدیک ظهر عبور و مرور مردم بیشتر شد. برای نماز جمعه می رفتند. قبل از اذان ظهر 2 محکوم دیگر را آوردند و در میدان شهر گردن زدند. آن 2 محکوم هم قبل از مردن دمی با جورج صحبت کردند و صورتشان غرق در آرامش شد. برای مردم گردن زدن کاری عادی بود، اما به صلیب کشیده شدن برایشان تازگی داشت. کم کم به ساعت 3 بعد از ظهر نزدیک می شدیم. نور خورشید مستقیما به صورت جورج می تابید و چهره او را در آن تاریکی غم نمایانتر می ساخت. خونهای جاری شده از سر و صورتش روی پلکا و گونه اش خشکیده و خون در محل میخا دلمه شده بود. جورج بیحال و بیحالتر می شد. رگهای گردنش برجسته تر از همیشه به نظر می رسید. به سختی نفس می کشید. دیگر رمقی برایش نمانده بود، اما همچنان کلماتی را زمزمه می کرد. ناگهان تند بادی وزید و غبار کویر را به شهر رساند و هوا شروع به تاریکی کرد. مردم نگران شدند، اما جورج آرام زیر لب ذکر می گفت. نگهبان قد بلند که در چهره اش ناراحتی موج می زد، سر نیزه ای را به سلاح خود وصل کرد و در سمت راست جناح سینه جورج فرو برد. بلافاصله حجم زیادی از خونابه به بیرون جهید. حدس زدم که جورج دچار تمپوناد قلبی شده و برجستگی رگ‌های گردنش نیز به همین دلیل بوده است. به محض خروج خونابه جورج چشمانش را باز کرد و با لحن مهربانی گفت: تمام شد. و جان به جان آفرین تسلیم کرد. اندکی بعد نگهبانان آمدند و به همراه خود یک کامیون جرثقیل‌دار آوردند و 2 تسمه از بالا و پایین صلیب در حالی که جورج هنوز به آن متصل بود عبور دادند و آن را با جرثقیل بالا کشیدند. به ناگاه تسمه‌ای که بالای سر صلیب بسته شده بود رها شد و صلیب وارونه در هوا قرار گرفت و جورج به آخرین آرزویش رسید. دقایقی بعد جرثقیل در میان هوای غبارآلود از دیده ها پنهان شد و مردم کم کم پراکنده شدند، اما دوستان جورج همچنان مات و مبهوت در گوشه‌ای ایستاده بودند.
بدون آن که با کسی صحبت کنم به منزل رفتم. وارد که شدم قرص مسکنی خوردم و خود را روی تخت رها کردم. اما به هر کجا که می نگریستم خاطرات جورج و روی خندانش پیش چشمانم زنده می شد. بغض گلویم را فشرد و گریه امانم را برید. به یاد این شعر شاملو افتادم که قلب را شایسته تر آن که به 7 شمشیر عشق در خون نشیند و گلو را بایسته تر آن که زیباترین نامها را بگوید. و شیراهن کوه مردی از این گونه عاشق میدان خونین سرنوشت به پاشنه آشیل در نوشت. روینه تنی که راز مرگش اندوه عشق و غم تنهایی بود. آه اسفندیار مغموم، تو را آن به که چشم پوشیده باشی. با همان حال به خواب رفتم و در خواب دیدم که یهودای اسخریوتی شده ام و عیسی مسیح را در باغ جتسمانی تحویل داده ام و در ازای آن 30 سکه نقره گرفته ام. اما قبل از تحویل بوسه‌ای بر گونه‌اش زد و او گفت آیا به بوسه‌ای پسر انسان را تسلیم می‌کنی؟ از این حرفش شرم تمام وجودم را گرفت، اما با این حال به سربازان علامت دادم و آنان بلافاصله دور مسیح ریختند و او را گرفتند و حرکت پیتر هم برای دفاع از او بی نتیجه ماند و گوش سربازی را که با چاقوی خود قطع کرده بود عیسی مسیح با دستان خودش به حالت اولیه برگرداند. سربازان مسیح را در سیاهی شب بردند و من در تاریکی قلبم تنها ماندم. صبح که شد دیدم مسیح را به غل و زنجیر کشیده‌اند و تاجی از خار بر سرش نهاده‌اند و او را مصلوب کرده‌اند. داشتم دیوانه می شدم. سرگردان شده بودم و نمیدانستم چه کار کنم. کیسه نقره‌ای که به پاس خیانتم گرفته بودم در پر شالم مانند کوه سنگین شده بود و پشتم را خم می کرد. انگار که سنگ آسیابی عظیم بر دوش داشتم. آنقدر پشیمان و شرمنده بودم که دلم می‌خواست همچون قطره‌ای آب در روزنه‌ای از زمین محو گردم و اثری از من باقی نماند. آنقدر دل سوخته بودم که آرزو می‌کردم کاش هرگز مادرم مرا نزاییده بود و کاش هرگز عیسی را ندیده بودم. سکه های نقره همچون سرب گداخته ای بدنم را می سوزاند و قلبم را آتش می زد و مرا از خود بیزار می نمود. دیگر توان تحمل خونبهای عیسی را نداشتم. به محل بزرگان شهر برگشتم و کیسه را به سمت کایفاس گرفتم. اما او رویش را برگرداند. هیچ کس نمی‌پذیرفت که خونبهای عیسی را از من باز ستاند. کیسه را به سمتشان پرت کردم. سکه ها بر زمین ریخت. بلافاصله یکی از کاهنان خم شد و سکه ها را برداشت و در کیسه ای ریخت و گفت با آن قبرستانی خواهیم خرید برای گمنامان. سرگشته و پشیمان به باغی رفتم که در آن مسیح را فروخته بودم. نشستم و زار زار گریستم. با خود گفتم که من یک خائنم، خائنی که لیاقت زندگی را ندارد. آواره و پریشان به حومه شهر رفتم تا خودم را به دره‌ای بیاندازم و از صحنه روزگار محو شوم. اما شهامتش را نداشتم. در بین دو راهی مانده بودم و خود را به تقدیر سپرده بی هدف می گشتم. ناگهان در مقابل خود درخت چنار بزرگی را دیدم و فهمیدم که سرنوشت آن را در سر راه من قرار داده. بلافاصله شالم را باز کردم و از آن تنابی ساختم. بستنی درخت بالا رفتم و شاخه قطوری را انتخاب کردم و تناب را به آن بستم و از انتهای دیگر تناب حلقه ای ساختم و آن را از سرم عبور دادم و به پایین پریدم. چند لحظه بعد در بین هوا و زمین معلق بودم. تمام بدنم بی‌حس شده بود. نمیدانستم زنده ام یا مرده. نمیتوانستم دستانم را حرکت دهم. انگار فلج شده بودم. هیچ کنترلی بر بدنم نداشتم. فقط می توانستم چشمانم را حرکت دهم. انگار مرده بودم. اما اگر مرده بودم چرا همه چیز را می دیدم؟ شب گذشت و روز بعد گرازها و کفتارها بوکشان به سراغم آمدند. ساعتی بعد کرکسها بالای سرم شروع به چرخیدن کردند. می دیدم که کفتارها چگونه پایم را به دندان گرفته و می خورند. کمی بعد کلاغی به سراغم آمد و روی شانه‌ام نشست. می‌خواست چشمانم را بیرون بیاورد، اما وقتی که حرکت آنان را دید پرواز کرد و رفت. شاید این عذاب من بود که با چشمانم متلاشی شدن بدنم را ببینم.
در روز سوم شکمم باد کرده و دستها و پاهایم متورم شده بود. ناگهان شکمم ترکید و روده هایم بیرون ریخت. بوی تعفن در هوا پخش شد. چرک و خون از شکمم سرازیر شده و به پایین میرفت و از روی پاهایم بر زمین میریخت. کفتارها بیشتر شده بودند و از بدنم میخوردند. مردم از نزدیک شدن به من ابا میکردند. تنها شده بودم. آنچه از ساق پایم مانده بود را کفتارها خوردند، اما هر کفتاری که از پایم خورد بلافاصله بر روی زمین افتاد و مرد. آنچنان گوشتم متعفن شده بود که آن مردار خاران نیز تا به تحمل آن را نداشتند. احساس کردم که تک تک ذرات بدنم آلوده به سمی است که از قلبم بیرون زده، سمی که حتی مردار خاران را می‌کشید. کرکس‌ها آمدند و طناب دور گردنم را جویدند و بر زمینم انداختند. کلاغی آمد و چشمانم را خورد. دیگر چیزی در کاسه چشم نداشتم، اما باز همه چیز را می دیدم. حتی خورده شدن چشمانم را. خدایا، این چه زجری بود که می کشیدم. به التماس افتادم و برای گناه خود طلب مغفرت کردم. جورج به سراغم آمد. داشت به من نزدیک می شد که دستش را بر سرم بکشد، اما ناگهان صدای ناقوسی بلند شد و من از خواب پریدم و هاج و واج به اطراف نگریستم. صدای زنگ تلفن بود که در خواب آن را صدای ناقوس پنداشته بودم. تلفن خط اضطراری بود، باید آن را جواب می دادم. بلافاصله خود را به گوشی رساندم و آن را برداشتم. در آن سوی خط پرستار بخش اورژانس بود که از من می‌خواست به خاطر کودکی که گلوله خورده بود سریعا خودم را به آنجا برسانم. دوزخ طبقه 10. وقتی که شیپور 7 به صدا درآمد، صدایی از بهشت گفت که پادشاهی از آن پروردگار است و برای همیشه حکمرانی می کند. مکاشفات 7:10. تمام گناهان بشر. بیمار کودکی بود با خونریزی داخلی. بلافاصله او را به اتاق عمل بردم و جلوی خونریزی را گرفتم و روده‌اش را که پاره شده بود ترمیم کردم. بعداً فهمیدم که کودک برای دیدار پدرش که به حکم شیخ در زندان بوده تلاش می کند از پنجره زندان بالا برود که توسط نگهبان گلوله می خورد. موقع عمل حضور جورج را در کنار خود احساس می کردم. انگار نفسش به من قوت قلب می داد و در انجام عمل یاریم می کرد. پس از اتمام عمل نگاهی به ساعت انداختم. ساعت 1 صبح بود. به سمت منزل روان شدم. در مسیر همه جا چهره جورج را می دیدم و به یاد خوبی ها و خدماتی که برای بیماران انجام داده بود می افتادم. مرتب صورت مظلومش را در بالای صلیب به خاطر می آوردم. چهره‌اش از پیش چشمم محو نمی شد. نه، چگونه می توانستم آن چهره دوست داشتنی را به فراموشی بسپارم؟ نمیدانم ساعت چند بود که به خواب رفتم و صبح که بیدار شدم، وقتی که به بیمارستان رفتم، در زیر کتابخانه اتاقی که ابوبشیر به من داده بود، متوجه تکه کاغذی شدم و موقع بیرون کشیدن آن دیدم که به پرونده‌ای متصل است. پرونده را بیرون کشیدم و مطالعه کردم و متوجه شدم که همان پرونده‌ای است که می‌گفتند توسط جورج به سرقت رفته. بلافاصله آن را در پاکتی گذاشته و برای ابوبشیر فرستادم. بعد از عملهای روزمره‌ام در بعد از ظهر شنبه سری به سردخانه زدم تا جورج را ببینم. مسئول سردخانه غمگین و ناراحت منتظرم بود. با هم در یخچال را باز کردیم و سینی بلندی را که پیکر بیجان جورج روی آن خفته بود بیرون کشیدیم و هر دو در سکوت کامل بالای سرش ایستادیم و به او نگریستیم. چه آرام خوابیده بود. سرم را به احترام پایین انداختم و کمی مکث کردم و سپس خم شدم و بوسه‌ای بر پیشانیش زدم. به آرامشی که در صورتش نهفته بود غبطه می‌خوردم. بغض گلویم را می‌فشرد. مرتب لبخند شیخ زمانی که دستور شلاق و اعدام جورج را داد پیش چشمم ظاهر می‌شد و هر لحظه بر شیطانی که در جسم او حلول کرده بود لعنت می‌فرستادم. مسئول سردخانه تنهایم گذاشت تا هرچه می‌خواهم به جورج بگویم، اما چه چیزی می‌توانستم بگویم؟ من که به جز شرمساریم حرفی برای گفتن نداشتم.
ساعتی بعد یحیی در بیمارستان به سراغم آمد. دنبال این بود که شرایط دفن جورج را فراهم کند. با هم به سمت قبرستان مسیحیان رفتیم تا گوری بیابیم. برای رسیدن به آنجا باید از قبرستان مسلمانان رد می شدیم. انگار قیامت بود، همه جا گور تازه دیده می شد. اجساد اعدامیان را نیز در جایی متفاوت به خاک سپرده بودند. در قسمتی از گورستان درخت سدر کهنسالی را دیدیم و تصمیم گرفتیم که جورج را در زیر آن دفن کنیم. به دنبال قبرکن گورستان را گشتیم. شنیده بودیم که در همان حوالی در کلبه ای زندگی می کند. بالاخره او را یافتیم و از او خواستیم که زیر آن درخت سدر گوری حفر کند. اما او عذرخواهی کرد و کار را به تأخیر انداخت و گفت امروز چندین قبر کنده‌ام و خسته‌ام. و سپس اضافه کرد هرگز در تمام عمرم اینقدر گور نکنده بودم که در این چند ماه کنده‌ام. اجازه دهید لختی بیاسایم و سپس در خدمت شما باشم. راست می گفت. قبر تازه در گورستان زیاد بود و دستان پیرمرد پینه بسته. معلوم بود که دستیاری هم ندارد و همه کارها را خودش به تنهایی انجام می دهد. یحیی داوطلب شد به او کمک کند و کمی بعد با هم به سمت درخت سدر رفتند. من هم به بیمارستان برگشتم. نزدیک غروب دوباره به گورستان رفتم. قبر را دیدم که آماده است. از بالا نگاهی به آن انداختم. انگار چیزی از درون آن من را به خود می کشید. بی اختیار وارد شدم. پهنایش تقریباً 2 برابر شانه‌ام بود و طولش کمی از قد من بلندتر. چه فضای خفه کننده ای. گور جورج بود. گور عزیزترین دوستم. وای چقدر دلگیر است اینجا. لختی در کف گور دراز کشیدم و به فضای روبرو خیره شدم. دیوار بلند قبر زاویه دیدم را محدود کرده بود. فقط قطعه‌ای از آسمان را می دیدم. می دانستم که تا چند ساعت دیگر پیکر عزیزترین دوستم را در این گور خواهند گذاشت. خوش به سعادتش. او پاک و بیگناه از این دنیا رفته بود. اما من چه؟ من که خائن بودم و بهترین دوستم را به دشمن سپرده بودم. به یاد گذشته خود افتادم و با خدای خود شروع به راز و نیاز کردم و از او خواستم که گناهانم را ببخشاید و مرا همچون جورج قرین رحمت خیش سازد و شیفته خود از دنیا ببرد. به یاد این قسمت از دعای ابو حمزه سومالی افتادم که می گفت چرا بر احوال خود اشک نریزم در حالی که نمیدانم مسیرم به کجا می رود و نفس اماره ام را می بینم که فریبم می دهد و روزگار به من پشت می کند. چرا نگریم بر زمانی که بالهای مرگ روی سرم قرار می گیرد؟ چرا نگریم بر لحظه ای که روح از تنم جدا می شود و مرا در تابوتی به سوی قبر می برند و دوستان عزیزم زیر تابوتم شیون می زنند؟ چرا نگریم بر لحظه ای که مرا در قبر می نهند و چرا نگریم بر تاریکی قبرم و بر تنگی لحدم و بر سؤال نکیر و منکر؟ چرا نگریم برای آن روزی که برهنه از قبر بیرون می آیم و خوار و ذلیل بار سنگین اعمالم را بر دوش می کشم؟ گاه به جانب راست خود می نگرم و گاه به جانب چپ، در آن حال که خلایق همه به کاری غیر از کار من مشغولند. اشک در چشمانم حلقه زد و از گونه‌ام جاری شد و به سمت شقیقه هایم رفت. نمیخواستم صدایم در بیاید. نمیخواستم یحیی و گورکن که در همان حوالی بودند صدایم را بشنوند، اما بغضم ترکید و گریه آرامم تبدیل به حقحق شد. کم کم تمام گناهانم از پیش چشمم گذشت. اولین گناهی را که با یاد آوردم در 7 سالگی انجام داده بودم، زمانی که برای تفریح به بیرون شهر رفته بودیم و من یک خیار را از مزرعه‌ای بدون اجازه صاحبش برداشته بودم. وقتی که برادرم موضوع را فهمید مرا سخت سرزنش کرد و من که تا آن زمان نمی‌دانستم آن کار گناه است، از عذاب وجدان بیمار گردیدم و چون نمی‌توانستم در آن مورد با کسی صحبت کنم، بر روی کاغذی نوشتم خدایا من گناه کرده‌ام، چه کنم؟ کاغذ را زیر فرش پنهان کردم، اما مادرم آن را یافت و به پدرم گفت و بعد پدرم کل ماجرا را از برادرم پرسید
و بلافاصله به پیشنهاد مادرم مرا سوار اتومبیل کرد و با 2 ساعت رانندگی به مزرعه‌ای که از آن دزدی کرده بودم رساند و از صاحب مزرعه طلب بخشش کرد و او هم شرط بخشش را این گذاشت که شام مهمانش باشیم و برایمان جوجه کبابی درست کرد و بعد کیسه‌ای پر از خیار در اتومبیل پدرم گذاشت و مرا بوسید و گفت حلال کردم. دومین گناهم را در 10 سالگی انجام داده بودم. وقتی که از گرسنگی و ضعف روزه مستحبیم را شکسته بودم و برای اینکه خداوند گناهم را نبیند سرم را در حوض خالی حیات برده و کیی را خورده بودم. بعد از آن عذاب وجدان تمام وجودم را گرفت. اما مادرم دوباره به نجاتم آمد و گفت قرار نیست در این سن روزه را به تمام بگیری. هرچه بزرگتر می شدم گناهانم عظیمتر می شد. گویی بزرگی گناهان آدمی با سنش رابطه مستقیم دارد. در گناهان بعدیم نه کمکی از مادرم ساخته بود و نه از پدرم و هیچ کس به جز خدا نمی تواند آنها را ببخشد و از عذابم بکاهد. گناهانم بزرگ بود. بزرگترین گناهی که بشر می تواند انجام دهد گناهانی که به خاطر تکبرم دچار شده بودم. بله، تکبر. این همان گناهی بود که ابلیس را به خاطرش از درگاه الهی راندند. ابلیسی که 6000 سال عبادت کرده بود، ولی مگر من در تمام زندگیم چند سال عبادت کرده ام؟ همیشه به خاطر موقعیتی که در آن قرار گرفته بودم تکبر داشتم. آنقدر متکبر بودم که گاهی سخنان به حق زیر دستانم را نیز قبول نمی کردم. گناه دیگرم شرک بود. بارها در سختی ها به جای یاری خواستن از خالق و پروردگارم از دیگران کمک خواسته بودم. شاید این 2 گناه را خدا ببخشد، اما گناهان زبانم را چه کنم؟ به یاد آوردم صورت آن زنی که به خاطر سؤالش او را شرمسار نمودم. زنی که به خاطر سرطان روده اش برایش عمل کولوستومی انجام داده بودم و او در نهایت صداقت از من درباره رابطه زناشویی‌اش و بوی بدی که از بدنش ساطع می شود پرسید و از من کمک خواست. و من به جای راهنمایی درست در جواب لبخندی زدم و به او گفتم از شوهرت بخواه هنگام نزدیکی گیری لباسی بر دماغش بزند و با دهانش نفس بکشد تا بویت را استشمام نکند. هرگز چهرهش را بعد از آن جواب تحقیرآمیزم از یاد نمیبرم. چهره‌ای که شرمسار و خجل چشم بر زمین دوخته بود. در افکار خود غوطه‌ور بودم که صدای یحیی را شنیدم. بالای گور آمده بود و من را صدا می‌کرد. با آستینم صورتم را خشک کردم. برخاستم و دستش را گرفتم و بیرون آمدم و با هم از گورستان خارج شدیم. در راه با ابوبشیر تماس گرفتم و از او خواستم که برای صبح روز بعد اجازه انجام مراسم تدفین را برای ما بگیرد و او با مسئولیت خودش این اجازه را داد. انگار احساس گناه می‌کرد و می‌خواست جبران کند، به خصوص بعد از آن که فهمیده بود چیزی از دفترش به سرقت نرفته است.